سلام و درود هموطنان عزیز، بینندگان گرامی. اینک روز چهارم است که در خوروغ امروز چندم حاضر یک بار دیگر می بخشید. امروز 28م. خب روز چهارم تقریبا هست که اینک مردم خوروغ در میدان در اون سردی جمع آمدند و از حق خود دفاع میکنند و یک کمی خبرهای امیدوار کننده از رسانه های خبری صدا میدهد که طرف جانب مقامات راضی شده است به شروع گفت و شنید با نمایندگان گرد هم اومدگان شهر خوروغ و از ابتدا نشست الکی در بغل سنگ دارند و این طبیعت ایشان از شروع بنده خودم شاید بعد سالهای بعد امضای سازشنامه صلح و رضایت ملی با اون نفرهایی که در اون روز و ساعتها در این خب گفت و شنودها شرکت کردن و موفق به آوردن صلح به تاجیکستان شدن، با آنها سبقت نمی کنم، لیکن بعد از شرطنامه صلحی که امضا شد شاید یکی از شخصانی باشم که تجربه بهترین برای در گفت و شنید با مقامات امروزه تاجیکستان را دارم، چه مقامات قدرتی و چه مقامات حاکمیت دولتی. هنوز از سال 2006 به این سو با این توده گفت و شنید داشتیم و اینها همیشه در بغل سنگ دارن. یعنی منظورم چه است؟ اون چیزی که ما هر روز میگوییم، آن مناسبتی که اینها با مردم خود، نه فقط با بدخشانی، با مردم خود دارن، همیشه در بغل چیز دارن برای از کمین به سر رقیب نه، اینها رقیب میشناسن، لیکن اون جانب مقابل همیشه اینها رو همچون یک شریک میدانست. بعد گفت و شنید ها این را در گفت و شنید خب بین مخالفین اتحاد نیروهای مخالفین تاجیک و رحمانوف شاهد بودیم و در چندین بار پیش از این هم همین فرانت خلقی که بود گفت و شنید که می کردیم از خوروغ سرکرده خوروغ 1992 که در خوروغ گفت و شنید اول شد، اینها همیشه در بغل سنگ داشتند و این روز هم اینها آمدن. بینید دیروز پروکورور ولایت از تلویزیون محلی بدخشان برآمد کرده، خب با لحن شدید مردم را خب اتهامات میبست و باز دین چند پرونده نو رو علیه تظاهر کنندگان گفت که شدیم و این همه برای آمادگی به گفت و شنید به خاطر وزنین‌تر کردن پله ترازوی حکومت بود که در داد و گرفت با گرد هم آمدگان کمترین گذشت ها کرده باشند و اخیراً از رسانه های خبری میشنویم که اینک بلاک پست هایی که در قلمرو ولایت از سال 2018 بعد تأسیس همین ستاد بین اداروی جاری کردن ترتیبات جمعیتی در بدخشان نامش هم بینید تأسیس داده شدند، همون 4 بلاک پست علاوگی که اصلا اونها رو بلاک پست بازرسی دولتی автомобیلی گفتن نشاید، اونها بلاک پست های خب اضطراری یا وضعیت فوق العاده
می شود گفت و اون بلاک پست ها دیگر تبدیل شدن به یک مکانی، به یک واسطه خب پولکار کنی از طرف اون نیروهایی که به اینجا سفربر از مرکز و از دیگر مناطق شدن و چون وضعیت فوق‌العاده اعلان نشده بود، اگر وضعیت فوق‌العاده اعلان میشد این بندگان خدا، اونهایی که در امین بلاک پست ها خدمت میکنند، اونها معاش 2 برابر میگرفتند و 1 سالشون 2 سال، 1 روزشون 2 روز خدمت حساب میشد و از این لحاظ اونها منفیت دار می بودند که خب منفیت دار نمی بودند که عمر این بلاک پست ها میبخشید در این بلاک پست ها یعنی از طمع شاید کار نمی گرفتند، ولی در اون حالت هم یک کمبودی است که اونها منفیت دار می شدند که وضعیت فوق‌العاده در هرچی طولانی تر شود. این را در تجربه حضور نظامیان روسیه در تاجیکستان ما شاهد شده بودیم در سالهای 90. اونها به خاطر اون که بودجه خب مرکزی از بودجه روسیه 2 برابر معاش و تمام خب دیگر چیزها رو گیرن، اونها هر لحظه به یک پروکاسی رو برای می انداختن و به مرکز ثابت می دادن که خب در اینجا وضعیت بحرانی است، وضعیت امنیتی است و وضعیت فوق‌العاده ادامه داده شود و در این حالت، در حالت جاری کردن وضعیت فوق‌العاده باز همین کمبودی می شود که نظامیان منفعت دار بران می شوند که این وضعیت فوق‌العاده هرچی طولانی تر شود و این وضعیت فوق‌العاده اعلان شده در بدخشان که هنوز از 2018 ادامه دارد، در اصل همون وضعیت فوق‌العاده اعلان شده بر این است، فقط در وضعیت فوق‌العاده اعلان شده همون مبلغ ها از بودجه دولت جدا می شود و این خب حربیان منفعت دار برانند که این وضعیت طولانی تر شود و در وضعیت فوق‌العاده اعلان نشده این بندگان خدا در همین پاسگاه ها به طمع شروع میکنند برای خب شکم خود را سیر کردن، چون معاششان ناکفایه است برای از دیگر منطقه ها در اینجا آمده خدمت کردن. از همین خاطر همین بلاک پست ها را گرد هم آمدگان از ابتدا طلب کرده بودند که همین بلاک پست ها کلن برداشته شوند. من حتی طلب میکردم، من امروز اگر در خارج می بودم، اما 3 بلاک پستی که تا سال 2018 هم در قلمرو شهر خاروق موجود بودن اونها را هم برداریم. لیکن اگر اینها امروز میشنویم که نمایندگان تظاهر کنندگان در عوض کدام گذشت های او طرف که اون گذشت ها گذشت هم نیستند، چون اونها همشون ساخته هستند، پرونده های ساخته را از بین برند، اینها یک گذشت علکی کردن طرف مردم که خب اون بلاک پست ها در جایشون باقی مانند، ولی از بینشون نظامیان در اون بلاک پست ها نباشند. در اون بلاک پست ها نظامیان نبودند، نظامیان می بودند. وزارت مدافع خیلی وزارت خب ملکی تر از وزارت کارهای داخلی است، لیکن در همون بلاک پست ها از وزارت مدافع نبود که شما امروز طلب دارید که خب حربیان از اونجا برداشته شوند. اونجا امان بود، امانی که باعث تمام همین بدبختی ها از سال 2010 به این سو در شهر خاروق است. او امان بود، حاضر امان وزارت کارهای داخلی همونش میگد که در اونجا نظامی نیست. مردم باید به طلب پیشتره خود برگردد، باید همین 4 بلاک پست بزمقوف کلن از بین برده شود. من امان بتون زیر یا بتون یا
رای منفرش زیر امان بلاک پست میکندم و از نو می ریختم بتون را که بوی امان پست های نظامی هم در همونجا نباشد که از آن بوی خون می آید از آن بلاک پست ها. از همان بلاک پست ها بوی خون می آید بعد ما اون را کلا ریشه‌کن کردن. ولی اینا آمدن ببینید با همین در بغل با سنگ به گفت و شنید آمدن. این در عصر های میانه دو قوه یعنی دو دولت بین خود درگیر می اومدند و سعی می کردن پیش از شروع گفت و شنید سعی می کردن خب موافقتی بیشتر نظامی را به دست آورند، بیشتر فرض کردیم مرزی اون رقیب خود رو اشغال کنند و برای سودا در گفت و شنید ترازو در جیب بیشتر کارت ها برای سودا داشته باشند. و حکومت مرکزی، حکومت رحمانوف، مقامات قدرتی امروز همین کار را با مردم خود کرده ایستادن، با مردم بیچاره که اونجا سیاستمدارای معاشخور نیستن، اونجا مردم بیچاره که به این هم روزش را به زور میگذراند در اون خنکی ایستادن. از بین خود یک دو آدم باسوادتر را انتخاب کردن که ایشان نیز آدمای صلح خواهند، اونها نیز در عقیبشان ارتشی 5000 نفره را ندارند، اونها نیز در نهادشان هراس از فردا هست، اونها برای از فردای فرزندان خود میترسند و آنها خیلی آماده‌ترند برای یک گذشت ها. و شما لعنتی ها اینجا آمده خب با هر واسطه میخواهید سودا کنید، با مردم خود سیاست میکنید و رهبری این گروه گفت و شنید را نیز با گردن یک زاده بدخشانی نوجوانوف عبدالله ماندن. و اون 2 سال پیش که همین واقعه شد یا 1 سال پیش 2 سال پیش تقریبا میشد همین واقعه در رشقله شد، در اون وقت هم راهبر گروه از طرف حکومت یادگار فیضوف بود که از ابتدا اینها که اصلا بدخشانی رو به یک تین ارزش نمیدانند و همون نوجوانوف رو که امروز پدستاوید کردن دارد همین مقامات، یعنی از عقیب او یعنی او کفالت هایی که او امروز به مردم میتید آیا چقدر ارزش دارند این هم زیر سوال است. لیکن نوابسته از این بگذار نوجوانوف عبدالله را وکالت های خیلی بیش دادن که تمام بزمک و پزمک و نمیدانم که با او تابع می شود. چخیل می شود که رهبری گروه گفت و شنید از طرف حکومت گنرال تعیین شود که او سردار ریاست کارهای داخلی ولایتی است، ولی در برابر او در خب ریاست همان ستاد بین ادارویی که در بدخشان عمل میکند و تمام حاکمیت بدخشان، حاکمیت ملکی بدخشان نیز در دست بزمکوف است. چخیل می شود که بزمکوف از تصمیم های گرفته نوجوانوف اطاعت میکند. شما چخیل این رو میفهمید؟ بزمکوف می آید و تابع نوجوانوف می شود؟ من شبهه دارم بدخشانی های رو
حاضر نام نمیگیرم، بدخشانی های رو میشناختم که خود امین علیشیر میرزانباتوف یک وقت تو معاون رئیس کمیته دولتی امنیت ملی بود، معاون یتیموف بود، ولی زیردستان او اصلا توبه به او نمی بودن، توبه نمی شدن. یعنی او یک لختک بود در اونجا در این وظیفه و باز آمد لختک شد در وظیفه رئیس ولایت که اخیراً نشان دادن. ببینید من مطمئن بودم که چون این بنده خدا از بدنه همین کمیته دولتی امنیت ملی برآمده است، کمیته دولتی امنیت ملی تمام کارها رو میکند که چهره این رئیس از چهره سابق رئیس خیلی خوب شیرین‌تر برای مردم شود، برای مردم خیلی نزدیکتر شود. یعنی چهره او را سیاه نمی کرد باید کمیته دولتی امنیت ملی، لیکن از برخوردی که امروز کردن، همین پدستاوی که امروز علیشیر میرزانباتوف رو همین کمیته دولتی امنیت ملی کرد، نشانگر آن است که این بجز یک وسیله بیش در دست کمیته نبوده است و اصلا این ارزش در نزد این کمیته نداشته است و یگان نفر هم از این شخص در کمیته دولتی امنیت ملی جانبداری نکرده است. یکو به گرم می شد، لطفا می بخشید، گلویم درد می کند، عصبانی که می شوم گلویم به درد می آید. و امروز باز تکرار میکنم که مردمی که همین برنامه رو تماشا دارند و مرا میشنوند و زادگان بدخشانی که امروز در بیرونم و من میشنوند به اون میدان پیغام دهید که اینا هنوز گفت و شنید را شروع نکرده، به فریب کردن مردم دست زدن. نه، او پست های غیر قانونی که از سال 2018 تأسیس داده شدن از بلود کنده شوند، از ریشه کنده شوند و دیگر یگان بار در ولایت چنین پست ها عرض هستی نکنند. این طلب قاطع باید باشد و این طلب بیگذشت باید باشد، بدون گذشت. و ببینید کمیته دولتی امنیت ملی امروز مردم های مظلوم را مجبور میکند که اونها نوارها کنند و مردم را برزیدی در اصل برزیدی مردم تظاهر کننده در شهر خوروغ این نوارها روان شدند. ما شاهد آن بودیم که زیایان بدخشان مقیم دوشنبه شروع کردند مراجعت به مردم بدخشان. امروز یک برادر به من روان کرد، به فکرم نوار دویم ملا عبدالرحیم را که به مراجعت به مردم بدخشان میکند و در این مراجعت ها اینا می آیند و ببینید یک عجیب منطقه دارند این مقامات و کی این را رهبری میکند. این رهبریش معلوم همان فرمای جوابی که بود، این همان ادامه همان فرمای جواب است و رهبریش معلوم است دیگر در دستی که است و کی این را نظارت میکند. و ببینید دوزر من برای خود قید کردم به خاطر اون که همون یگان چی از خاطرم نرود اینم میکشویم. خب حاضر
اینها می آیند و به مردم چی پیام میدن. ببینید پرزیدنت چقدر خدمت های برای مردم بدخشان کرد. همین پیام میدن. خب جدا از بحث اون که آیا پرزیدنت چقدر خدمت به مردم بدخشان کرده است، همچون شخصیت نه همچون پرزیدنت که این وظیفه جانی یک رهبر دولت است که او رو همین مردم از جمله انتخاب کرده است و او از کیسه خود نمی کند، از بودجه دولت که او بودجه هم از همین مردم ستانیده می شود و این به آن مانند است که ما تشکر گوییم و بانکمات رو تشکر گوییم که پول ما رو به ما داده است. یعنی کارت خود رو در بانکمات مانید، از آنجا همون 1000 سومانی از کارتتون سلامت کنید و سر تعظیم کنید به همون بانکمات. تشکر جناب عالی که همین 1000 سوم مرا به من دادی. همین منتداری به همین مانند است. ببینید یک پیام پرزیدنت چقدر خدمت برای مردم کرده است، جدا از بحث اون که کرده است اون خدمت رویانه، این بحث دیگر است، برای این روز نیست. یک انسان، ببینید من یک سوال دارم، یک انسان ببینید تا چه حد، تا چه اندازه به حساب پول گیریم، به حساب نمیدونم آذوقه گیریم، با کدام حساب نباشد، تا چند میلیون، تا چند پود طلا یا تا چند پود فرض کردیم نقره و دیگر جواهرات رو به شما خدمت کند که شما راضی شوید او به خانه شما در آمده فرزند شما رو در پیش چشمتان به قتل رساند و شما بعد این باز به او تشکر گویید که او بسیار خدمت به شما کرده است، اگر او نمی بود فرزندای باقی مانده تان هم می مردند. خب این یک طبیعت غلامیه که در همین زیایان ما تربیت شده است. در دوران شوروی هم ما که جوانان اون وقت جوانان آخری به شوروی بودیم، یعنی از بین رفتن شوروی، هنوز از ابتدای جوانی همون که همه مطمئن بودن که شوروی پابرجا است، ما یک انتی سوویتچیک ها بودیم و با معلمامون بحث میکردیم، با کلان هامون بحث میکردیم و اونها میگفتن که شما به همین حزب کمونیست و دولت شوروی رحمت گوید که اینها ما رو سیر کرده استودن، نان همین خیل ارزانی، نان و همین خیل ارزانی نمیدونم کیمچی بلا و سویت آوردم به ما و تلویزر آوردم به ما و همه امین را به ما مثال میزدن که خب این یک برداشت غلامانه است. غلام هم بر عوضی کارش، بر عوضی کاری 12-14 ساعته شبانه روزیش به جز خوراک و به جز پوشاک و به جز جای خواب دیگر چیزی را نمیگیرید و امون غلام را زن میداد، نکاح میکرد امون خواجهش و امون غلام که فرزند میافت فرزندش مال خواجهش بود، این قانونم بود مال خواجهش. و اینک این جنابان به ما پیشنهاد دارند که ما با همون تفکر غلامی بیاییم و به خواجه خود تشکر بگوییم که از 5 فرزندمون یک فرزند ما را کشت و قتل کرد
و 4 فرزند ما را خوراک کمی بیشتر داد یا خوراکش را کم نکرد و ما باید از این سپاسگزار باشیم به همون خواجه خوب. این چه منطق است؟ حتی در همان دوره غلامداری هم نظام بود، قانون بود. قانون اما غلامدار هم، خواجه غلامان هم تابع قانون بود و گرچند فرزند غلام مال همان خواجه غلام بود، قانون تنظیم میکرد که کی او حق دارد این بچه را به قتل رساند. یعنی این خیلی نه که یک به سرم زد که همین بچه را سر زدن در کار، بعد شمشیر گرفتم و سرش رو اصلا جدا کردم. نه، این جوابگری داشت در اون دوره. امروز این جوابگری ندارد. در خانه ما در آید ما را میکشند. این جنابان، این مادران، این نمیدانم دینا آموزگاران شهر خاروق را گوش کردم از تلویزیون محلی بدخشان. آموزگاران شهر خاروق، شما آوازهای ما را که می دزدیدید، میدانید من به کی میگویم. اگر تماشا کنید، حاضر در بدخشان که چیز نیست، اینترنت نیست، ولی اینترنت میشود، تماشا میکنید. من شما میدانید من مخاطب من کی است؟ شما میدونید. شما که آوازهای ما رو میدزدیدید، او آوازها بودند. اگر امان آوازها رو نمیدزدیدید، شاید به همین روز نمیرسید. شاید وکیلان واقعا مردمی وکیل میشدند، چه در شهر، چه در ولایت، چه در جمهوری، و به همین روز نمیرسیدید. شما بودید که آوازهای ما رو میدزدیدید. او آواز بود، او جان نبود. امروز جان ما را گرفتن. شما از تلویزیون برآمده اظهار همدردی نمی کنید و شما در اونجا می آیید و از آبادکاری های جنابتان گپ میزنید و از دلسوزی های جنابتان و از غمخوری های جنابتان گپ میزنید. با همان 900,000 سامانی معاشتان شما هم همین نظر را داره. یعنی اگر این جنابتان آمد یک حاجتخانه رو لنتش برید، یک دیگر انشاءات را لنتش رو برید، ما دیگر فرزندامون را قربان همین قدمهاش کنیم. ثانیاً اون آبادکاری هایی که شما میگویید، او آبادکاری ها برای ما ارزان نغلطیدن، بسیار نرخ گران داشتند این آبادکاری ها. یکمین آبادکاری کی شد به خاطر بیارید. یکمین 2-3 انشاءات را که در خاروق ساختن، این کاخ جوانان بود، اون طرف انستیتوت تکمیل اختصاص بود، نمیدانم چی دیگر بود، کی همین خوابگاه بود. کی همین آبادکاری ها شدند. در خاطر اگر داشته باشد، سال 2008 بر اثر تسلیم زمین تاجیکستان و جمهوری چین و تسلیم 8 دهه یا 11 دهه ولایت مختار کوهستان بدخشان بر ناحیه های هممرز آن، ما تظاهرات کردیم. از مرکز قشون‌های لاوگی وارد شد. از همان روز در آنجا قشون‌های لاوگی مستقر شدند. وارد شد، مردم به تظاهرات برآمد. خب او وقت از طرف حکومت رئیس همان عملیات مخصوص وزیر کارهای داخلی آن دوره محمد نظر صالحوف بود.
و همون روز ساعت به موافقه رسیدیم. محمد نظر سلیف خودش شخصا در فرودگاه نظارت میکرد که تمام نیروها از خاک نیروهای لاوگی از خاک بدخشان برآورده شوند و او همین بازی که امروز اینها با ما دارند یگانه نفری بود که در همان روز ساعت با مردم بدخشان بازی نکرد و تمام موافقه های به دست آمده را اجرا کرد و پافشاری کرد که واقعا این مردم بیچاره بود است و بسیار بسیار این را اذیت دادند و بعد از همون گرد همایی ها و همون نزدیکی همون درگیری 2012 باید 2008 میشد نزدیک به همون بودیم و با عقل سالم پیروز شد و از آن بحران بیرون شدیم و همین چند انشاءات را برای ما ارزانی داشتند. دویم دفعه آمدن سال 2012 24 قربانی داده جوانان بهترین وطن رو قربان کردیم و بر عوض 24 قربانی چند امارت نوآشیانه چند امارت دیگر و اون نوآشیانه ها را هم باز بین خودشان تقسیم کردن اکثر و همین آبادکاری ها از همین شما میگوید که جناب عالی را تشکر گوید و شکرانه کنید. این خیلی گران غلطید به ما و بعد از آن سال 2014 باز ما را به قتل رساندن و باز چند انشاءات دیگر را با شمول تئاتر و دیگر را در آن سال به نقشه گرفتند و هر دفعه که ما حاضر باز شاید بعد شهادت این جوانان گلگل کفن بیایند و باز تشریف نوبتی را همون را حاضر آماده میکنند باز در پیشش رقص و بازی میکنیم و باز چند انشاءات دیگر را برای خودشون برای بیزنس خودشون میسازند بالای مردم بدخشان منت میگذارند. امروز شما میدانید که در مرکز شهر خوروغ تمام نقطه های که اونجا ارزش متر کوادراتی قیمت‌تر است صاحبش کی است؟ اون زمین هایی که صاحب همین دانشگاه دولتی خوروغشهر زمین زیر دانشگاه دولتی خوروغشهر کی است؟ یک مرور کنید در یابید در تاجیکستان که ما که طلب کرده استودیم از اینجا که در تاجیکستان باید فهرستی یگانه مالکیتی شهروندان از پرزیدنت شروع کرده تا آخرین شهروند فهرست یعنی یک خب ریستر در اینترنت دولتی تأسیس داده شود چه زمین چه مالکیت غیر منقول در آن درج گردد و کی وقتی که شیرزمان و فلیمه در اینترنت در همون خب رایانه چیندید باید تمام دارایی ما برای شما برای هر کسی که خواهد نشان دهد و اگر اونجا نشان دادید که فلان امارت فلان خب فابریکه فلان مگزین فلان زپرافکه صاحبش کی است باید همون اینترنت به شما جواب دهد که اینش صاحبش شمس الله صاحب
اینش صاحبش فلانی، اینش فلانی. ما پارلمان ما، رئیس پارلمان ما، رئیس حکومت ما، رئیس نه، سروزیر ما اصلا از روی حجت رسمی نمیداند که صاحب IRS کی است که از شورای شمال کشور چیز میگیرد، درآمد هنگفت میگیرد. ما صاحبش را نمیدانیم، چه رسد به مبلغ های را. یعنی این در موضوع غمخواری های جنابتان، آنه که شما امروز به ما منت میگذارید، شما بدخشانیان مظلوم را مجبور کردند که شما بیایید و از نوار کنید و مراجعت به مردم کنید که شما اکنون شکرانه امین را کنید، ما 5 فرزند شما را باز در نوبت در این نوبت به قتل رساندیم، 15 نفر شما را معیوب یکم را کردیم، فرزند مرا، فرزند خانه مرا که 9 ساله است تلخکف کردن، امروز شب خواب ندارد، شب خواب کردن نمیتواند و به مانند او چقدر کودکان امروز در خاروخ در همین حالتند، چقدر موی سفیدانه که شاید 20 سال دیگر زندگی میکردند لیکن بر اثر همین جنگ برای یک حالت از میان پایان یک پرکورورچه به سر این مردم آوردید. شما باز امروز در گفت و شنید آمده در بغل یک سورپریز برای مردم دارید. شما باز آمده همون پرکورورچه لعنتی، قضیه همون پرکورورچه لعنتی 2020 خوابانده شده بود. همین خیلی یک بدخشانی افتریتیت به نام یادگار فیض را کردید اونجا کفیل کردید که امروز نوجوان را کردنید به این کفیل، لیکن خودتان همون پرونده را در پروکراتور خواباندید. یک جمله هر روز به اون علاوه میکردید و این شیوه شما قطعی بنده از قدیم شناس هستم. شما چه خیلی این کار را میکنید؟ اصلا حاضر نوجوان باز مطمئن میکنید خیریت که نوجوان خودش از همین مکتب است، او همین بازی های شما را میداند و اگر صمیمی باشد او این را پیگیری خواهد کرد. همین نامردی شما را میداند. یادگار فیض البته همین را درک نداشت که شما اونجا به موافقه میرسید ولی دیل خود را، پرونده خود را ادامه میدید و باز برکنار شدن یادگار فیض به سر کمی اعتماد به نفستان زیاد شدن، شما آمدید و پرونده ها رو باز بالا روی آب برآوردید و خواستید طمع جویی کنید و باعث قتل جوانان بدخشان شده. خب برای همین من از همین منبر استفاده برده از تمام تماشابینانی که مرا میشنوید، مخصوصا زادگان بدخشان، به گفت رحمانوف زیرکی سیاسی را امروز از دست ندهید. امروز پرونده سازی بالای قریب ممکن 200-300 نفر پرونده سازی شده است و اگر ما زیرکی نکرده همین را خنثی نکنیم باز از میدان بیرون شویم، باور کنید که بعد 2 سال یا بعد چند ماه به حواله شما برای بازداشت جنایتکار نوبتی خود پروکورور جنرالی، پروکورور ولایت چی میگوید؟ گوش کنید، تماشا او را کنید.
گوش کنید او چی میگه. او میگه که از طرف خب سرکردگان گروه های جنایت پیشه در شهر خوروغ، این گروه سازمان یافته جنایتی تظاهرات برگزار نموده، تظاهرات غیر قانونی برگزار نموده. یعنی اون چیزی که من چند روز میگم، برای این پروکورورها، برای این کمیته دولتی امنیتی، تمام بدخشانی ها با شمول رئیس ولایت و شهر و ناحیه ها، تمام بدخشانی ها یک گروه متشکل جنایی هستند و به اینها اعتماد نمی شود کرد. اینها گروه متشکل جنایی هستند. به همین خاطر اینها باید در وظیفه های کلیدی در وزارت های، در ساختارهای قدرتی در ولایت نباشند که اینها همشون یک گروه سازمان یافته جنایت پیشه هستند و پروکورور ولایت این را تصدیق کرد. پروکورور ولایت محض همین را گفت که همین گروه جنایت پیشه، گروه سازمان یافته جنایتی در میدان شهر خوروغ تجمع کرده است و طلب دارد که تهدید میکند که همین قدر پرونده بالاتون باز کردیم و تهدید میکند که میدان را ترک کنید. خب و باز دقت کنید، از یک طرف زادگان بدخشان و دیگر مردم را این فرمه جواب مجبور میکند که اونها با گپ‌های ملایم، با منت‌های بالا خاندار بالای این مردم از طرف رحمانوف بیایند و ما را یعنی گویا که نمیدانم توقعشون از این برآمدهایشون چه است. آیا در بین بدخشانی ها یک احمقی پیدا می شود که به همین گفته های شما باور کند؟ و از طرف دیگر خب چیزای کارمندان حفظ حقوق و متصدیان مقامات قدرتی پروکوراتور باشد، کمیته دولتی امنیت ملی باشد، وزارت کارهای داخلی باشد، هر لحظه و هر دقیقه ما را با هزار گناه ها متهم می کنند و مردم را به قرار سود ما را جنایتکار و جنایت پیشه قلمداد می کنند. و در اینجا من حاضر یک مطلبی رو برای شما قرائت می کنم. یک مطلب خیلی جالب است. یک خانم بدخشانی، یک خواهر بدخشانی، ریحان صاحب نظربیک، و در صفحهش این را چین است. این را باید من میخوام همگان این را بشنوند. این خانم چی میگه؟ سخن باید سازنده باشد نه سوزنده. بنخشانم، تن و جانم، پاره تاجیکستانم، در این روزهای وزنین ماتمی برایت صبر جمیل، تمکین سنگین، صلح و آرامی، آسایشتگی میخوام. آرزوی آن را دارم که در سرزمینت همیشه عدالت، حقیقت، ولایت قانون برای همه ناوابسته از مقام رسمی و غیر رسمی تنتنه کند. این روزها در کشور کمی اندر کم آدمان ماندن که از قضیه بدخشان اظهار نظر نکنند. اظهار نظر باید خالصانه، بی‌غرض و سازنده باشد. مطلب اغواانگیز نباشد. کوشش بر آن باشد که طرفها را به هم آورند. قضیه به عمل آمده هر چه زودتر حل خود را یابد. ولی متاسفانه اینترنت و شبکه‌های اجتماعی چنان الهام بخش بعضی نویسندگان گشتند که از پشت کامپیوتر در کرسی‌های براحت نشسته، از اصل قضیه بیخبر، به مردم در میدان سر در گرد تابوت جگربندان جمع شده نصیحت میکنند. آنها را از قوه سیوم و چهارم هشدار میدهند.
از افغانستان یادآور می شوند. از عاقبت‌های جنگ و خونریزی می گویند. نویسنده های گرامی، مقصد نوشتنتان اگر آرامی و آسایشتگی کشور باشد هرزگویی نکنید. مردم را بیشتر به شور نآورید. با گفته هایتان حالت کنونی را وخیم‌تر نسازید. برای ملت خدمت خرسانه نکنید. وقتی به سود و مرافعه جوان شهید شده را جنایتکار میگویید، به جراحت نزدیکان نمک میپوشید. وضعیت را مشکلتر میکنید، میسازید. وقتی به نصیحتگویی میپردازید، در سرلوحتان نام جنگ را در ردیف بدخشان نگذارید. هیچ بدخشانی خواستار جنگ نبود، نیست و امروز هم مردم را فاجعه به سرشان آمده جمع نموده است. تنها و تنها عدالت و ولایت قانون را طلب دارند. وقتی از بدخشان میگویید مردم آن را با مردم دیگر منطقه مقایسه نکنید. با وجود خصوصیت های خاص و نماینده منطقه های گوناگون، ما همه یک ملتیم. شکوفایی تاجیکستان، یک پارچگی کشور، صلح و ثبات این سرزمین آرزوی هر یک ماست. بهترین سخنها از ضمیر قلب این خواهر آورده است. واقعا این درد این مردم را آورده است و اگر ساعتها سخن کنیم این دردها خاتمه ندارند. امروز کمیته مشترک را سازمان دادند. شکرانه میکنیم که با مکالمه شروع شد. هر درگیری عاقبتش مکالمه است. شکرانه میکنیم که مکالمه شروع شد و در این مکالمه آمدن وعده کردند که همین قضیه بی‌غرضانه تحقیق می شود و کمیته مشترکی تفتیشاتی را سازمان میدیم و این قضیه رو تحقیق پورا میکنیم و گناهکاران را به جوابگری میکشیم. خیلی خوب است. گرچنده باوری هم نیست که یگان نماینده مقامات قدرتی برای همون خالی کردن تیرش به جوابگری کشیده شود، باوری هم نیست. لیکن او دیگر شهیدان ما را چیکار میکنید؟ از سال 2012 سر کرده ترور امام نظر را چخیل تفتیش کردید؟ ترور او دو جوانی که در پاسگاه بدور شادمان بیکوف ها واحد و رشید را کی تحقیق میکنید؟ به قتل رسیدن دلیر خوشدلوف و آخان قدموف سیاد کی شروع میکنید؟ به بینام و نشان گم شدن کارمند مقامات حکومت ولایت شاهزاده ایرانوف یا انوروف بود، شاهزاده ایرانوف مسلم کی شروع میکنید؟ و به همین مانند زیاد است. اون خواهری که سال 2018 به فکرم بود در یک ملیسه سرخوش او را زیر کرد با دو کودک در بطنش بوده در کانال رفته جان به جبار سپرد و بر اثر احساسات اون روز که جوانان خستند و به سر این قاتل ریختند، اونها را به جوابگری کشیده. اون کارمندتان را چرا برای جوابگری نکشیده؟ سال 2014 اون درگیری اون زیر تیر تفنگ قرار دادن مردم ملکی
خاروق را که تفتیشات او وقت هم کمیسیون مشترک تفتیشات رو تاسیس دادیم و بنده یکی از اعضای اون کمیس بودم و ما تحقیقات ما گناهکار اساسی رو معین کرد که سابق سردار ریاست کارهای داخلی ولایت گناهکار اساسی بود و حداقل از وظیفه باید سبکدوش میشد و سبکدوش هم کردید. ولی بعد یک ماه رحمانوف با او یک اردن توفه میکند و او را با وظیفه بالاتر با عنوان غیر نوبتی تعیین میکند. همین است گفت و شنید شما، همین است مصالحه شما، همین است اعتماد کردن به شما. کی شما با این مردم همچون با یک ملت مناسبت خواهید کرد؟ کی شما از خیانت دست میکشید؟ این خیانت بزرگترین است که با یک هموطن خود که او از خودت ضعیفتر است، چون تو در دستت بودجه داری، تو به خاطر همین فریبکاری ها معاش میگیری از بودجه دولت، از جیب امانی که او رو به قتل رسوندی و از جیب امانی که امروز در خاروق او رو فریب کردنی. بله تو فریب کردنی، تو صمیمانه به این مکالمه نآمدی، تو از فریب باز کار میگیری و باز مردم رو فریب کرده از میدان جواب میدید. یگانه سلاح مردم جمع آمده همان جمع آمدش هست. او مردم برای طلباتی که پیشکش کرد، طلبات در عموم 5 بند را دارد، ولی در هر بند چند طلبات است و شاید حدود 10-12 طلبات عمومی شوند و تو از همین 10-12 طلبات امروز آمدی باز چند پرونده سازی دیگر کردی برای به سودا دادن اون پرونده و تو میایی و همون پرونده های ساخته را به سودا میزنی بر مقابل همین 12 طلب. ولی از این طرف گذشت بعد تو طلب میکنی 5 بند را اجرا کردی و تو طلب میکنی که اکنون شما هم یک گانچه اجرا کنید. ولی ما چی اجرا کنیم؟ ما بغیر از مردم میدان چی را داریم که اون را اجرا کنیم؟ یگانه بنده که شما از ما طلب میکنید مردم را به خانه‌هاشون جواب دهید. ولی این یگانه سلاح ما است امروز و این سلاح مشروع ما است، سلاح مشروع مردم حقوقش پایمال شده. این تظاهرات است، تظاهراتی که شما اون رو غیر قانونی میگوید، او غیر قانونی نیست. تظاهرات موافقه نشده با حکومت طبق طلبات قانون درباره تظاهرات هنوز تظاهرات غیر قانونی اعلان نمی شود. ها برادر پرکرور، تو کجا ده خوانده ای حقوق رو؟ تظاهرات غیر قانونی، تظاهرات غیر قانونی اگر اونا با سلاح و مهمات جنگی به میدان ریختند و شعار پرتایی میکردند که ما حکومت را میگیریم، ما نظام فلانی میسازیم، ما دولت اسلامی میسازیم، یا ما دولت نمیدانم امارت بدخشان میسازیم یا یگان چیز دیگر، اون وقت این تظاهرات غیر قانونی میشود. تظاهراتی که موافقه با شما نشد او هنوز غیر قانونی شدن نمیتواند. او را غیر قانونی گفتن همین مقدار 5000 نفر را متهم به جنایت کردن است. جناب پرکرور کمی گپ‌های خود را سنجیده زنید.
این خواهری که گفت واقعا درست گفت. سنجیده زنید، سخن سنجیده باید گفت که آشنا بیگانه میگردد. ما که آشنا نیستیم با شما، که آشنا نیستیم مردم با شما، که این مردم اون مردمی که حتی در تابع شما است، اون مردمی که حتی جانبدار یک نوع جانبدار شما است، اون مردمی که حتی به شما آوازهایشان را میدهند، اون مردم با شما نیست، یعنی آشنا نیست. بزرگ ادبیات اینجا میگه که سخن سنجیده باید گفت که آشنا بیگانه میگردد. آشنا بیگانه میگردد. آشنا اگر سخن نسنجیده بگوی آشنا بیگانه میگردد که این مردم برایتان آشنا نیست. شما از ابتدا با این مردم دشمنی دارید، از ابتدا با تعیین شدن در مقام مات قدرتی شما با این مردم از ابتدا علیه دشمنی. چون یکم به خاطر اون دشمنید که وظیفه هایی که شما خریدید اونها وظیفه ها برای بیزنس، برای پولکار کنی شما گرفته این و در این حالت تمام همون مردم مشتری شما می شود. شما اینجا بازار دکان داره، دکان با نام قانون، و دیگر مردمی که به اون ربط نداره او مشتری شما است و شما به سر مشتری رفتید بر نایه روزخلا، به سر مشتری رفتید. برای شما گلبدین و اون یارانش مشتری ها بودن که به شما چند هزار دلار بتین تا که اونها را 15 سال نبرید زندان و 12 سال برید. برای 3 سال شما 10,000 15,000 20,000 دلار میگیرید. کی در تاجیکستان این را نمیدونه؟ کی در تاجیکستان همین گپ را نمیدونه؟ همانهایی که امروز مراجعت به هموطنان خود میکنید، زیایان محترم بدخشانی، زادگان بدخشان، همین سوال را به خودتان دید. شما همین گپ را شما ننویسید در یک جا، نگویید در یک جا، برای وجدان خودتان بگویید که همین گفته من حق است یا نه. همین دکان در تاجیکستان فعال است یا نه. همین سودای قانون برای انداخته شده است یا نه. همین مقامات قدرتی امروز خودش یک تشکیلات سازمان یافته جنایی نیست. خودتون به خودتون سوال کنید. شما اعتراف کنید که بله در صحبت‌های خصوصی هر یک شما با من شخصیت‌های شما را نمیگم که اونه که برآمد کرد او به من گفت، لیکن همونهایی که با مانند شما، یعنی همون هایی که از طرف شما هستند، در صحبت‌های خصوصی با من چندین بار گفته اید که بله گپت حق است، ما هم میدونیم، خوب و بد ما هم تشخیص دادم میتونیم، لیکن اکنون قوت در دست اینها است. چیکار کنیم؟ ما مجبوریم، ما فرزند داریم، فرزندانمون خوراندن در کار، پوشوندن در کار، خاناندن در کار. ما چیکار کنیم؟ ما را در اینجا دیرکتور مکتب ماندن، ما را در اینجا وکیل مردمی کردن، ما را در اینجا رئیس ناحیه ماندن. ما هم فرزندا داریم، ما مگرم کار کنیم؟ ما نمیتوانیم که فرمانهای از بالا را اجرا نکنیم. من شما را میفهمم، لیکن حد دارد. من گفتم و باز تکرار میکنم، حد دارد. او برادر، اگر تو بدخشانی باشی، حتی اگر بدخشانی هم نباشی، امروز یک برادر از ناحیه مومن آباد معاون رئیس ولایت است، من برای مومن آبادی بودنش مشکل اصلا ندارم. من با این برادر شناس هم نیستم. اگر تو هم رئیس ولایت باشی،
حدی است که از آن پایان باید نماند این نظارت های قدرتی رو. حدی است، حدی است، حد دین از حد، این روزها از حد گذشتند. بگذار او جنایت قانون ویرانی رو کرده باشد هم. همان جوانی که مردهش رو 3 روز در تگ فوک رئیس ولایت شهر بود، اینها او رو ندیدند. این همون صد بود، همون حد بود، همون خط مشکی بود که از اون عبور کردن باید یک رئیس ولایت به خاطر همون مردم همون ولایت فرق نیست. او بدخشانی در بدخشان باشد یا او مومن آبادی در بدخشان باشد رئیس ولایت، فرق نیست. اینها همه شهروندان جمهوری تاجیکستان هستند و خودت هم شهروند جمهوری تاجیکستان هستی. تفاوت ندارد تو بدخشانی هستی یا مومن آبادی یا دیگری. تو باید همون بریر داشته باشی که از اون مقامات که عبور کرد تو باید جانب مردم گذری. تو باید جانب مردم گذری، بگویی که همون جنایتی که همین بچه شهید شده صادر کرده است درباره او آزر گپ نزنید، آزر درباره مرده این گپ نزنید. انا رئیس ولایت چی گپ میزد؟ باید با همون با میتینگ نبرو، با همون قدرتی ها همین گپ زن. شما درباره 2020 گپ نزنید، شما درباره 25 نوامبر گپ زنید. این چه معنی است؟ این مرده از کجا است؟ انا رئیس ولایت خیلی باید میپرسید. همون ستکان قطعی در سر همون بزمقف اونا میزدی تو علشیر میرزا نباتوف، با همون ستکان که در سر تو در میدان نزنن با یک چیز دیگر. انا تو باید چیکار میکردی؟ چون که در پیشت مرده است، او خطی است که او رو باید عبور نکنند. بعد درباره جنایت کوچکی که اگر هم این جوان سال 2020 کرده بود، گروگانگیری شرط دارد. اگر من شما همه جوان بوده اید، مردک ها همه دیده اید، در یک رستوران در یک کافه 2 نفر گپاشون گریخت، یکیش گفت بیا براییم، از کتف این گرفت، از گریبان این گرفت، کشاله کرد به بیرون برآورد که در بیرون رزبار کنیم، یعنی مشت زنی کنیم. همین گروگانگیری است. شما همین گروگانگیری گفتید، میده و باشی را گروگانگیری گفتید، چون که شما نیتتان همین است. شما جزئی ترین جنایت را میکابید که چی خیل کنیم که این را گرانتر نرخ کنیم، یعنی پرونده را چنان سازیم که این پتلاک باشد. همین است تجربه پروکراتور تاجیکستان در تمام مناطق کشور. او جوان گروگانگیریش همین بود. همون پروکرور چرا شاید از گریبانش گرفت به یک کنار برد، گفت جوابت ما دست درازی نمیکنیم، ما اما نوار دیدیم. گفتن که ما با تو دست درازی نمیکنیم، نه ترس، نه یگان کس با تو دست رساندنی نیست، لیکن پاسخت بله چنین باید نمیکردم، بله این حقوق ویران کنی است، ولی این حقوق ویران کنی معمولی است، این گروگانگیری نیست. این اگر 237 هم می بود، 237 قسم 2 از همه بلندش، 237 قسم 2 رو شما 3 نفر رو شهید میکنید و چند نفر دیگر رو زخمی میکنید و امروز هم از تلویزیون های خود بالای مردم تومت میریزه. امروز هم مردم این دیار رو سیاه میکنید در بین دیگر مردم. رئیس ولایت نشده میمردی خوب بود. تو رو معلومت شد، تو را استفاده چخیل کردن. همون گپ مردمی عذر گفتن از امین
شبکه به من نمیفورد. شبکه پیمان ملی تاجیکستان نام دارد. اگر شبکه دیگر نام می داشت من همون گپای دغل‌تر رو به تو میگفتم. تو درک کردی اینا چه خیلی تو را استفاده بودن؟ درک کردی علیشیر؟ چه خیلی در امین نهاده که تربیه یافتی تو گنرال تو را آوردن و شبهه دارم که چه خیلی تو گنرال آمدی، جوان 39 ساله گنرال شدی. یعنی تو از قبل شاید همین خیلی یک شخص بیگرده بودی و دست به سینه بودی و تو را سیگارت اینا را میکشوندی و یک کار دیگر میکردی و گنرال دادن. درک کردی؟ همین عذر برای خودت بفهم، برای وجدان خودت بفهم که درک کردی. اگر کمیته دولتی امنیت ملی احترام همان گنرالیت میکرد، همین خیلی پدستاویتت نمیکرد، همین خیلی از قفایت کرد نمیخلاند، از قفای تو کرد خلاند از همه پیش. همانه که تو را به سر قدرت آورد، همانه که تو را همچون لختک در اینجا آورد و تو را پرتفت. رنگی که همان یک تروریستی که رهبر تروریستانی که نامش از خاطرم برآمد در ناحیه دنغره که او کودکان را به شهادت رساندند و گویا یک رهبر پدستونایشون که با خود مقامات همکاری میکرد به زندان بردند و نادرکار شد، در زندان او را به قتل رساندند. خودت را علیشیر میرزا نباتوف یتیموف عیناً رنگ همان شنیر به گفت روسا شنیرش استفاده کرد، تو را استفاده کرد. تو تا همین جا به این در کار بودی، تمام تو را گور کرد همچون سیاستمدار. تو خودت را گور کردی همچون بدخشانی. تو چخیل امروز در بدخشان، پگاه در بدخشان چخیل با مردم سلام میکنی و چخیل به حولی مردم فاتحه میدرایی و چخیل به توی مردم همچون یک آدم با اعتبار به توی میوی و بالانشین میشوی. خودت را همچون یک انسان گور کردی و یتیم و فتو را همچون سیاستمدار در روز اول به سیاست وارد شدنت گوراند. انا همین قدر در کار بودی. درک کن همین خیل، درک کنید همه بدخشانیان، درک کنید همه تاجیکانی که امروز اینها از شما یک وسیله فشار بالای مردم استفاده میبرند، شما را نوار میگیرند با همان معاش ناچیزی که به شما میتین. دلم تنگ میشود برای شما همه تا، دلم تنگ میشود که شما مظلوم هستید، شما را استفاده میبرند و در اون نواری که دین تماشا کردم از تلویزیون بدخشان، چند معلمه که اونجا نصیحت مردم رو میکردن و یک معلمه سابقی که از تمام وظیفه و سبکدوشش کردن سرخم هم اونجا ششته بود. معلوم بود که او اصلا اشتیاقی در اونجا شرکت کردن نداشت، ولی دیگر گروه متشکل جنایی همین است. سازمان تشکیلات سازمان یافته جنایی همین است که از آن جدا شدن غیر امکان است. همین معلمه دیگر از همه جا به گفت تاجیکا کدت شد ولی مجبور سرخم همانجا ششت است. معلوم است که خرسند نیست از در همانجا ششتن. در خاطر داری چه خیلی آوازهای من را می دزدیدی؟ در خاطر داری بحث ما را در خاطر داری؟ در پیش در اولی من به خاطر بیار همان روز و ساعت چی وعدهات کردن؟ تو برای ما آواز کنیم، ما برای تو چی میکنیم؟ کجا شد؟ آواز کردی، آواز کردی. آواز نه فقط آواز مرا دزدیدی، آواز چقدر بچه های غیور و بناموس و مردمی خاروق رو در انتخابات با وکیلی مجلس های ولایت و شهر دزدیدی. ناحیقتی
چقدر دزدیدی، نتیجهش را دیدی، تا کجا رسیدی. امروز باز تو را مجبور میکنن که با خود را برای مردم از این هم بدتر کن. در آن روزهایی که خب مردم خون میگیرد، شما بیایید و بالای سوخته نمکاب پوشید که جناب عالی به شما همین قدر خدمت کرده است، شما ناسپاسان باز در میدان جمع شدید. همین است منظورتان. من حساب کردم او جناب چقدر خدمت کرد. او را هم همین جوانای همین به گفت شما سازمان تشکیل یافته جنایت پیشه محض به شرافت شهادت امینها و جاننثاری امینها بود که اینها هنوز شما بدخشانی ها رو یک تنیم تا وظیفه میتین. در خاطر دارید سال 2010 و 2005 به خاطر بیارید، شما معلمه ها به خاطر بیارید سال 2005 و 2010 در روی خط حزب خلقی دموکراتی چند بدخشانی بود؟ در روی خط حزبیشون چند بدخشانی بود؟ به شرافت کی بود؟ به خاطر بیارید. به شرافت همین جوانان بود که دل همین مردم را یافتن در کار که اینا نروند به یک سوی دیگر، از قفای یک تشکیلات سیاسی دیگر نروند. محض با بودن این جوانا، با استادگری این جوانا، شما هم احترام می شدید. شما هم در روی خط حزبشان 3 جای به شما دادن. شما خود را در اونجا چی می کردید؟ یعنی می شمردید. چی میگن؟ زسلوگر چی میگن؟ تاجیکی گم کردن. شما می شمارید. نه، این به شرافتی، این محض خدمت همین شهدای سال 2012 بود، شهدای سال 2014، شهدای سال 2018. امروز باز شما فروخته شدگان را خدمت میکنند. بله بله بله، یک برادر همین شهید وظیفه نمیگیرد، یک فرزند همان دیگرش نمیگیرد. این شما هستید که باز این مقامات مرکز به نتیجه پیش از این به نتیجه رسیدن که به ما دیگر بدخشانی ها در وظیفه و در کار نیستند، ما نیروی کافی داریم اینها را در 3 سال از 2018 تا 2021 از 2012 تا 2021 شاخشان را شکستیم. اکنون ما با بدخشانی در وظیفه نیاز نداریم، ما با نیرو همه کار را جور میکنیم و دیگر با یادگار فیض و عبدالله نوجوانوف و دیگرها ضرورت نیست. شما که جنرال میگیرید، شما که وزیر میشوید، شما که وکیل میشوید، شما دانید که به شرافت این مردم میشوید، به شرافت این جوانا میشوید. تا اون دمی که این جوانا استادگری دارن، شما در اونجا میخورید میگردید. اگر نه همون دو مندت دپوتاتی که هست، اونها هم به بدخشانی نمیرسن دیگر. درست میگوین جوانون، پگاه دیرکتور مکتب رو هم از دیگر منطقه من بیارم به اینجا. اگر همین بچه ها استادگری نکنن، همین جنابتان اصلا شما رو مردم خود نمیشمارد. اگر میشمرد امروز سفر خدمتیش رو لغو میکرد، سفر به بدخشان میکرد. باز این رئیس ولایت میگوید که جناب عالی درک ندارد از این واقعه. این خیلی جناب عالی و این خیلی پیشرو است. یک منطقه میسوزد، او درک ندارد. ترکمنستان رفت پیش رفیقش شراب خوری. همین است.
پیشوی شما و خدمت های او به بدخشان و ما باید شکرانه همون پیشوتان کنیم و از میدان بیرون شویم تا او گروه های ویژه را به خانه های هر یک ما روان کند و ما را جنایتکار اگر تا همین لحظه در پیگرد قانون 200 نفر بود، حاضر 2000 نفر در پیگرد قانون اینو قرار دادن. شما در میدان هستید و شما را الکی در پیگرد قانون اینو قرار میدید. فرزندان شما که از تلویزیون ها برآمده شرم نکرده در روز ماتم به مردم میگید که جناب عالی برای چراغ روشن شما 2 لینچه آورد روان کرد، شکرانه اش کنید. همین خیلی است، همین طلب شما است محترم ضیایانی از تلویزیون بدخشان برآمد میکردگی. شرمتون بود. خب محترم تماشابینان، بعد 10 دقیقه در کانال ما، در کانال پیمان ملی تاجیکستان برآمد رئیس پیمان ملی را انتظار باشید. خب کمی به احساسات را دادم. خب شاید میمانای باشند در خط، اگر باشند مرحمت 1-10 دقیقه وقت داریم. اگر میمانای باشند مرحمت، یا اگر رئیس خودشون آماده باشند شرط نیست که بعد یا انتظار همون اعلانمون باشیم که ساعت 11 گفتیم اعلان کردیم. اگر رئیس آماده باشند و 9 دقیقه دیگر مانده است، ما میتوانیم شروع کنیم. اگر نه خب 9 دقیقه دیگر صحبت میکنیم و میایم. نیست در خط یگان میمون نمیتابد، چون من چیز کردم. من یک کمی وقتم رو حساب وقتم رو کمی چی کردم، خطا کردم. جنبست سخن رو کمی تیزتر کردم. خیلی گپ نی. خب باز حاضر میبینیم چی خبرهای نوی از کشور است. خب خب tak. یک چیز دیگر دینا، یک چیز دیگر را دیده بودم. دینا وای اکسپرتیزا میگن، اکسپرتیزا پاتولوژیکی، تشخیص میت جنازه گلبدین زیوبکوف نشان داده است که با این جوان 7 تیر خولی شده است. 3 تیر به پشت خورده است، 2 تیر به شکم و کی وقتی که او را در ماشین بار کردند و به طرف خوروغ روان کردند، در داخل ماشین 1 تیر به گفت روسو کنترل
به سرش زدند و یک تای دیگر به دلش. این از در شبکه های در اینترنت نشر شده است. تو چه اندازه حقیقت دارد، البته که ما چیز رسمی نداریم و امیدوارم که همین کمیسیون مشترکی که تأسیس داده می شود به این سوال ها پاسخ خواهد داد و امیدوارم که این چیز صاحبان این جنازه نیز از زخم های نزدیکانشون صورت ها گرفته باشند تا که به ما ضرورت به کمیسیون مشترک ضرورت برداشتن خب گوری یعنی کشودن از نو کشودن جسد محروم نشود، لیکن به مردم، به خویشاوندان، به نزدیکان این دوستان گفتنی هم که هرگز صد روی چیز نشوید، صد روی تفتیشاتی که اگر مشترک او باشد که کمیسیون مشترک، چون اگر پروکراتور خودش رو تفتیشات کند این فایده نیست، مرده ها رو برداریم نبرداریم اونها کار خود رو میکنن، لیکن اگر کمیسیون مشترک آمد بگوید که اکسگوماسیون کنیم ما باید صد رو نشویم و باید با اکسگوماسیون هم اجازه دیم و ما باید یک بار در عمرمان، یک بار در تاریخ تاجیکستان صاحب استقلال ما شاهد شویم که خود چه بگوییم جنایتکار از طرف مقامات در مقابل شهروندان به جوابگری کشیده شود و امر دادگان، نه اونه که تیر خالی کرده است. با ما همون به تنهایی در کار نیست، اونه که امر داده است، و دینه در شبکه فیسبوک یک گمان دیگر رو خواندم که میگن که گویا مسئله از وظیفه آزاد کردن یتیم و خسته است همین روز و ساعت، یعنی نزدیک بود است به سبکدوش شدنش و گویا این وضعیت بورانی را محض یتیم تشکیل کرده است به خاطر اون که از وظیفه آزاد نشود. من با این خیلی افسانه ها کم باور دارم، لیکن هیچ چی رو رد کردن نمیشه. خب من درود میگویم با رئیس پیمان ملی تاجیکستان محترم محیدین کبیری، حاضر با ما هستند و میخواند با مردم، با شهروندان تاجیکستان، با تماشابینان ما صحبت کنند و یادآور میشویم که ما همین برنامه ما به طور مستقیم از شبکه ماهواره‌ای پیام تیوی در یوتلسات است و رکلام اون را چندین بار داده ایم، نیز پخش می شود و پخش مستقیم است. همین حالا کسی در تاجیکستان همین ماهواره ما رو داشته باشد، تماشا دارد و ما طلب داره، ما از شما دعوت میکنیم که هرچی بیشتر با همین ماهواره ما پیوست شوید تا ما رو داشته باشید. مرحمت محترم رئیس، سخن با شما. صدای من هست؟ بله. خب به نام خداوند بخشنده و مهربان، همدیران عزیز، درود به یک شما در هر کجای عالم که هستید و در هر وقتی که ما رو تماشا میکنید. صحبت امروزه ما در اطراف یک موضوع بسیار غم انگیز است، در حالتی است که در یکی از گوشه های وطن عزیزمان در بدخشان مردم
دست به قیام زدند و تلفات دادند، شهید دادند و در سنگر مبارزه علیه ظلم، علیه استبداد و علیه پامال شوی حقوق ایستادند. قبل از وارد شدن به موضوعات روز، من تسلیت خود را از نام پیمان ملی تاجیکستان، از نام همه اعضا جانبداران پیمان ملی تاجیکستان و از نام همه مهاجرین که دور از وطن هستند و مردم بدخشان، به ملت تاجیک، بخصوص به خانواده قربانیان عرض میکنم و از خداوند منان برایشان صبر جمیل و برای شهیدان جنت الفردوس را تمنا دارم. این چنین دعا میکنیم که پروردگار هر چه زودتر مریضان و مجروحانی که در نتیجه این آتش‌کشایی ظالمانه از طرف مقامات رخ داد، پروردگار هر چه زودتر به آنها شفای عاجل را عطا کند. مردم عزیز، هموطنان گرامی، واقعا در باره بدخشان، حادثه های بدخشان صحبت کردن کاری آسانی نیست، چون مسئله تنها سیاسی نیست، مسئله انسانی هست. مسئله ربط دارد به حیات انسان ها و نه تنها به یک گوشه تاجیکستان بلکه به حیات انسان ها، به آینده ملت. و وقتی که ما میایم در نزد دوربین ها، در نزد نواربردارها و در شبکه ها صحبت میکنیم، من شخصا با خودم همچون رهبر پیمان ملی تاجیکستان، همچون یک فرزند این ملت و همچون کسی که در پهلوی هزارها نفر هموطنان دیگر در سنگر مبارزه و مقاومت قرار دارم، و خود سوال میدیم که آیا این صحبت های ما، آیا این تلاش های ما، آیا این پیام های مستقیم ما به ملت برای حل کردن مشکلات مردم تاجیک، بخصوص مردم بدخشان، برای پیدا کردن راه حل کمک خواهد کرد یا نه؟ چون به هیچ وجه ما طرفدار آن نیستیم که یک سخن ما، یک عمل ما، یک حرف ما بر ضرر ملت و مردم انجام شود. چون بسیاری ها وقتی که درباره وضعیت صحبت میکنن، همیشه شعار دولت و حکومت و وطن را بلند میبردارن، اما در این میان انسان و مردم، ملت فراموش میشود و فراموش میشود که حکومت ها، مقامات و حتی دولت ها با اون همه پرچم و با اون همه ساختار به خاطر انسان است، به خاطر مردم است، به خاطر ملت است. بدون انسان این همه شعارها، این همه پرچمها، این همه کنستیتوسیها و مقام و قدرت ها هیچ معنی ندارد. اما متاسفانه در جامعه های دیکتاتوری، از اون جمله در تاجیکستان ما، حیات یک انسان را، زندگی مردم را، ملت را قربانی شعارها کردند و در پس پرده دولت و دولتداری، حکومتداری، امنیت، ثبات و وطن دوستی دارن مردم رو میکشن، غارت میکنن، تجاوز میکنن و باز هم از مردم اذیت کشیده تقاضا دارن، طلب دارن که باید سیاست شکرانه رو ادامه دهند. بنابر همین صحبت در این موضوع هم حساس است، هم مسئولیت دارد، اما مسئولیت شهروندی، مسئولیت انسانی و پیش از همه مسئولیت یک نیروی اپوزیسیونی در مقابل قدرت ظالم تقاضا میکند، طلب میکند که واقعیت را همون طوری که هست باید گفت. البته من تلاش میکنم که دور از بهادهی آنالیتیکی، سیاسی و اکادمیکی صحبت کنم، چون وضعیت زمانی نیست که ما با تحلیل های اکادمیکی، تحلیل های کارشناسی و روزنامه‌نگاری رو بیاریم. این کار را خدا را شکر که متخصصان ورزیده ما، روزنامه‌نگاران، تحلیلگران، کارشناسان انجام خواهند داد. اما نظر ما، سخنرانی ما همچون یک سیاستمدار خواهد بود، همچون نماینده یکی از نیروهای سیاسی کشور درباره وضعیت بدخشان خواهد بود و همه راه حل ها و نقطه نظرهایی که ما ارائه خواهیم کرد صرف از دیدگاه سیاسی و به خاطر پیدا کردن راه حل خواهد بود. آنچه که در بدخشان رخ داد این یک امر طبیعی هست، دیر یا زود باید آن رخ میداد. اگر 3 روز پیش آغاز شده باشد معنی آن را ندارد که کسی این را به نقشه کشیده بود یا محض در همین روز
به نقشه در آمده بود. نه، این کار میتوانست 1 سال پیش رخ بدهد، 6 ماه پیش یا 2 ماه 3 ماه پس از این. اما این حتما تکرار میشد، چون در سال 2008 تکرار شد، 2012 تکرار شد، 2014 و بعدا 2 سال پیش باز در رشتقلعه یا در روشان همین حادثه تکرار شد. اگر فراموش نکنم باز هم به همین قضیه همین برادری شهید ربط داشت و اینک در سال 2021 باز تکرار شد و اگر مسئله از ریشه از بنیادش حل نشود باز بعد 1 سال 2 سال این حادثه ها تکرار خواهند شد. زیرا بدخشان یک گوشه تاجیکستان است. آن چیزی که در بدخشان رخ داده ایستاده است تقریبا وضعیت در تمام کشور در تمام تاجیکستان یکسان است. اما چرا این گونه حادثه ها بیشتر در بدخشان رخ میدهند، نه در کلاب، نه در سوق، نه در دوشنبه یا منطقه رشت یا جای دیگر؟ یادم ما نرود دوستان عزیز، هموطنان محترم، که بدخشان یک منطقه بسیار نادر هست و گفت روسا اونیکالی هست. کسی که این نادر بودن و ویژه بودن منطقه بدخشان را به نظر نگیرد، به این نوبت نگیرد، او اشتباهی بزرگ کرده است و فقط در تاجیکستان هم نه. من این نکته را نه تنها به حکومت تاجیکستان، به تمام هموطنان و تمام کسانی که میخواهند این گونه مسائل ها را ریشه یابی کنند، از ریشهش سبب ها را پیدا کنند و حل کنند، یک نکته را یادآور میشم که اگر میخواهند برای بدخشان و عموما برای مردم کوهستان تاجیکستان راه حل پیدا کنند، یک بار بروند سراغ تاریخ تمام امپراتورها، تاریخ تمام کشورکشایی ها، تاریخ تمام اون حکومت های را که می آمدن منطقه های را ضبط میکردن، غصب میکردن، یک بار ورق بزنن، فیلم های حجتی تماشا کنن، اگر لازم است فیلم های بدیهی را ببینن درباره هجوم یونانی ها، درباره هجوم عرب ها، درباره هجوم بلشویک ها، چینگیزی ها، ناپلیون، در تمام گوشه و کنار دنیا در تاریخ 2000 سال پیش، 1000 سال پیش، حتی 200 سال پیش، 100 سال پیش در جنگ بین روسیه پادشاهی و مردم قفقاز، حتی مردم خود آسیای مرکزی تاجیکستانی ما، شما یک نکته را مشترک پیدا خواهید کرد در تمام سراسر دنیا. این کسانی که به غصب و غارت و استثمارگری و کشورکشایی مشغولند و منطقه را غصب میکنند، به اصطلاح امروزه بگیم اکوپاسیا میکنند، شهرها و منطقه همواره را خیلی راحت و با آسانی غصب میکنند، تحت نظارت خود می‌دارند و حاکمیت خود را با زور یا با ترس دادن یا با خریدن بعضی نمایندگان و مسئولین این محلها حکومت خود را تثبیت میکنند و عملی میکنند. اما تمام این کشورکشاها، تمام این اکوپنت‌ها در منطقه‌های کوهستان و کوهسار با مردم محلی مشکلی داشتند و خواهند داشت. چینگیز این مشکلی را داشت، رومی ها این مشکلی را داشتند، یونانی ها داشتند، حتی مسلمان ها وقتی که منطقه های فارس و منطقه های آسیای مرکزی را هم کشورکشایی میکردن، فتح میکردن، در اونجا باز هم مشکلی، اگر ما تاریخ مخنث، تاریخ دیگر قوم ها و ملت ها را در اون عصر اگر نگاه کنیم، باز در منطقه های کوهستانی مبارزه باز 10 ساله ها 100 ساله ها ادامه داشت. در وقتی که روسیه پادشاهی کافکاز را با آسانی غصب کرد، در منطقه های کوهستانی کافکاز در داغستان امام شامل و حتی 200 سال آنها جنگیدن و بالاخره جنگ قفقازی ها با کشورکشایان روس تا 200 سال هم دوام کرد. همین کار در اروپا، ناپلیون تمام اروپا را خیلی راحت غصب کرد، اما در منطقه های کوهستانی مثل شویتزاریا تا 100 سالها مبارزه های یک قوم های کوچک خورد با ارتش ناپلیون ادامه داشت. همین گونه در افریقا، همین گونه در شاتلندیا. و این درس تاریخ است. امام علی رحمان وقتی که به بدخشان ارتش میکشد و این منطقه را میخواهد اکوپاسیا کند، من با تمام مسئولیت کلمه اکوپاسیا را استفاده میبرم و حکومت امام علی رحمان را نه تنها در بدخشان، در سراسر کشور یک حکومت اکوپاسیونی خارجی اجنبی میدانم که ملت ما را، کشور ما را غصب کرده است
اکوپاسیا کرده است و رفتارش در مسائل اقتصادی، در مسائل سیاسی، در مسائل امنیتی، در مسائل کادری 100% مطابق با رفتار تمام حکومت‌ها و دولت‌های اکوپاسیونی در منطقه و کشورهای اشغال کرده اشان است. اما این مسئله در بدخشان باز اهمیت بیشتر پیدا میکند و بیشتر روشن هست در مقایسه با دیگر منطقه‌های تاجیکستان. و اکوپاسیونی بود حکومت امام علی رحمان در تاجیکستان در مثال بدخشان خیلی واضح و روشن است. و همین است که امام علی رحمان نمیتواند این منطقه کوهستانی را که دارای یک مردم سربلند، آگاه، مبارز و شجاع هست با آسانی مثل دیگر منطقه‌های تاجیکستان اکوپاسیا کند، غصب کند و حاکمیت خود را در آنجا تحکیم ببخشد. و امام علی رحمان این مشکل را خواهد داشت تا هر وقتی که این حکومت در تاجیکستان پایبرجا است بداند که نمیتواند 100% تمام تاجیکستان را غصب کند و حاکمیت خود را تطبیق کند. حتما یک گوشه تاجیکستان مقاومت خواهد کرد و امروز مقاومت مصالحت آمیز در دست مردم بدخشان است، در چهره بدخشانی ها هویداست، ولی این مقاومت ملی هست. درست است که امروز ناموس ملت یا به اصطلاح فانوس ناموس ملت، چراغ ناموس ملت در بغل بدخشانی ها هست، اما این معنی ندارد که تنها بدخشانی ها در مبارزه و در مقاومت هستند. امروز تمام ملت خدا را شکر میگویم که در پهلوی مردم جسور بدخشان قرار گرفته است. از سوق تا کلاب تا دوشنبه تا زرافشان و رشت و دیگر منطقه ها و حتی در سراسر جهان شما صدای ملت را از نیویورک و از پاریژ و از وین و مسکو و یکاترینبورگ در سراسر جهان میشنوید و در آینده هم خواهید شنید. این معنی آن را دارد که دیگر بدخشان تنها نیست. بدخشان در پهلوی ملت بود میماند و ملت هم در پهلوی بدخشان هست. اما این بیانگر آن است که بالاخره نتوانست امام علی رحمان همچنین حکومت اکوپاسیونی تمام کشور را غصب کند، تحت تصرف خود درآورد و همون طوری که میخواهد اقتصاد و تجارت و سیاست و کادرها و تمام امور زندگی ملت و یک کشور را در طبق خواسته های خود عملی کند، همون طوری که هر حکومت غاصب و استثمارگر در طول تاریخ کرده است. و ما خدا را شکر میگیم که این چراغ، این شعله مبارزه و مقاومت در تاجیکستان هنوز زنده هست، هنوز پورا خاموش نگشته است، گاه گاه از خود درک میدهد و بیشتر در منطقه بدخشان. و بنابر همین بدانند هم حکومتداران هم تمام ملت و تمام جهان که تا آن روزی که این سیاست ادامه دارد، این حکومت هست و تا آن روزی که ملت زنده است اجازت نخواهد داد که یک حکومت، یک گروه، حتی من یک حکومت نمیگویم، یک نفر با یک خانواده با چند تا اطرافیان خودش تمام ملت و تمام کشور را غصب کند. خب بنابر همین اگر کسانی که تاریخ جهان را میدانند، تاریخ ملت ها را میدانند، تاریخ کشورکشایی و اکوپاسیا و تاریخ مبارزه ها را میدانند، بدانند به این نتیجه، به این قناعت برسند که این مبارزه که در بدخشان است، این مبارزه تنها یک منطقه نیست، مبارزه یک ملت است. گاه گاه در چهره یک نفر، گاه گاه در چهره یک قوم، یک گروه این مبارزه ها از نام ملت گاه گاه رخ میدهد و ادامه خواهد داشت. همونطور که خداوند در قرآن حضرت ابراهیم را به تنهایی برابر یک امت میداند و کان ابراهیم امه، یعنی حضرت ابراهیم خودش به تنهایی اگرچه تنها بود برابر یک امت بود. اون دیگر حضرت ابراهیم همچون یک فرد، یک پیامبر نبود. همین خیال گاه یک نفر دیگر به نمایندگی از یک قوم، از یک ملت گاه در تاریخ برآمد کرده است. گاه یک دهه، گاه امروز مثل که در بدخشان یک قوم، یک مردم، یک منطقه تاجیکستان به نمایندگی از ملت مقاومت میکند. این در تاریخ دنیا هست. برای مثال وقتی که
از مردم قفقاز یک قوم سرکشی میکند، مبارزه میکند، میگن قفقازی ها سربلند هستند، مبارز هستند، جسور هستند. این به معنی آن نیست که همه قفقازی ها، همه مردم قفقاز همین گونه جسور و شجاعند، اما آبروی یک منطقه را، یک ملت را یک گروه خرد میبردارند. وقتی که میگویند که تاجیکان در سراسر دنیا سرپست شدند، میلیشیای روسیه تحقیر میکند، خاموش است. حکومت تاجیکستان تحقیر میکند، خاموش است. برق ندارد، خاموش است. معاش ندارد، خاموش است. زندان ها پر از زندانی ها و از مردم مظلوم شده است، خاموش است. یک تصور با وجود میاد که در جهان از ملت تاجیک دیده ترسوتر، مظلومتر وجود ندارد. واقعا اگر به رفتار و به حالت اکثریت مردم تاجیک نگاه کنیم، چنین یک تصور در جهان با وجود می آید. ما را مسخره میکنند. شما نوارها در یوتیوب ببینید که وقتی که بلاگرهای روس، بلاگرهای خارجی درباره تاجیکان و تاجیکستان می نویسند، با کدام لحن صحبت میکنند، چگونه مسخره میکنند. ما در روسیه همچون جمشید و روشن هستیم، همچون یک گروهی که باید او را مسخره کرد، اما همزمان ما میبینیم که یک نمایندگان از این ملت هست که چهره دیگری از ملت ما را به نمایش میگذارند و نشان میدهند بر جهان که نه، تاجیک از یک رحمانوف دیکتاتور و از یک گروه سرپست و مظلوم و ترسو عبارت نیست، بلکه تاجیک در داخل خودش گروه‌هایی را دارد که در خارج هستند ولی مبارزه میبرند. زندانی‌هایی را دارند که در قعر زندان سیاهچال رحمانوف هستند ولی نامه می‌نویسند و مبارزه میبرند. مردمی را دارند در بدخشان که برای یک نفر فرزند شهیدشون تظاهرات میکنند، حق خود را طلب میکنند و مبارزه میبرند. و خدا را شکر میگیم که ملت تاجیک مردم بدخشان را دارد. خدا را شکر میگیم که ملت تاجیک قهرمان‌های مثل زید سعیدوف و محمد علی حیات و زبیدالله رازق و رحمت الله رجب را دارد. خدا را شکر میگیم که ملت تاجیک این همه صدها و هزار مبارزهای را دارد که در داخل کشور، در خارج، طریق شبکه‌ها، رسانه‌ها، با هر وسیله‌ای که دارند در سنگر مبارزه قرار دارند. اگر اینها نبودند، اگر مردم مبارز بدخشان نبود، اگر مردم مبارز کولاب و زرافشان و رشتون زمین و دوشنبه نبود، اگر زندانی‌های سیاسی ما نبود که با این همه خطر و تهدیدی که بالای جان آنها است باز هم مبارزه میبرند، اگر این مبارزان ما در شبکه‌ها و در رسانه‌ها نبود، واقعا چنین یک تصورات با وجود می آمد که ملت تاجیک دقیقاً مثل ترکمنستان است یا مثل کره شمالی که یک رهبر دارد، یک دیکتاتور است، باقی همه مردم ترسو یا شکرانه میکنند یا اینکه چاپلوسی میکنند یا تملق، در صورتی که نه نان خوردن دارد، نه برق دارد، نه جای کار دارد، نصفش مهاجر، نصف دیگرش در داخل کشور زندانی. این تصور از ملت تاجیک با وجود می آمد. اما اگر واقعا هم بعد از پروردگار کسی لایق تشکر گفتن و سپاس گفتن است، نه اون پیشواهای خودخوانده و جنابهای خودتان است، بلکه همین مردم مبارزه که در میدان خارق هستند، مردمی که در زندانها به سر میبرند و مردم مهاجری که در وگانها و در جنگلهای روسیه برای نان حلال پیدا کردن برای فرزندانشان هستند و این چنین باز در شبکه‌ها مبارزه میبرند. اگر کسی هم سزاوار تحسین و تشکر هست، باید همین گروه باشد. خب برادران عزیز، من چند نکته برای قشرهای گوناگون در این لحظه ها دارم. پیش از همه پیامم به مردمی که در میدان ایستادند در شهر خارق. همونطوری که در مقدمه صحبت گفتم، بدانید اگر شبکه قطع است، اینترنت قطع است، من از تمام برادران خواهش میکنم با تلفن، با هر وسیله که امکان دارید به برادران بدخشانی برسانید که امروز ملت در پهلوی شما قرار دارد، نابسته از آن که در داخل کشورند یا در خارج، و مردم با دعایش، با مبارزه سیاسیش، با سخنش، با ملاقات‌های دیپلماتیش در خدمت شما هست. دیگر سال 2021 سال 2012 نیست. دیگر اون رقمی 21 و 12 جاها را عوض کرد. رقمی 1 و 2 جاهای خود را عوض کردن. در اون وقت 12 بود، حالا 21 شد. اون وقت شبکه‌های اجتماعی فعال نبود زیاد. اون وقت در خارج کشور
نبودن یک گروه متشکل قوی که درد شما را، پیام شما را به جهان برسانند، از شما پشتیبانی معنوی و رسانه‌ای کنند. و از طرف دیگر جامعه تاجیکستان در اون شب و روز پراکنده بود. یک گروه دعوا داشتند که قضیه بدخشان قضیه صرف بدخشان است، نباید دیگران دخالت کنند. حتی این صدا از داخل خود مردم بدخشان اون وقت صدا میداد که اگر حزب نهضت اسلامی تاجیکستان، گروه های دیگر به قضیه بدخشان دخالت کنند، قضیه سیاسی می شود و کسی سوء استفاده میکند از قضیه بدخشان و نباید که کسی به قضیه بدخشان دخالت کند. خود بدخشان مشکلات خود را حل خواهد کرد. همین گونه دعوا از طرف دیگر هم صدا میداد و اون تفریقه و اختلافی که در بین ملت، در بین گروه ها وجود داشت، باعث آن گشت که حکومت اون روزه تاجیکستان توانست خیلی راحت قسمی از مردم را شهید کند. بهترین فرزندان ملت تاجیک از آن جمله بدخشان را مثل شهید امام نظر، شهید سبز علی و دیگر برادران را به شهادت برساند. برخی را زندانی کردند، برخی دیگر را پرونده جنایی کشیدند، مجبور کردند که به هجرت برود و به هدف خود رسیدند. اما امروز وضعیت کاملا فرق کرده است. امروز به طور شبانه روزی 24 ساعت در خدمت شما مردم مبارز خارق و بدخشان شبکه‌های اجتماعی، پایگاه‌های خبررسانی، چه مخالفین و چه مستقل در اینجا نوبتدار تعیین کردند، در خدمت شما هستند، کمک کرده ایستادند. ده‌ها ملاقات‌های دیپلماتی با سازمان‌ها، با کشورهای گوناگون صورت گرفته ایستاده. الان که من این صحبت را در همین ساعت کرده ایستادم، روز یکشنبه هست، ما با یکی از کشورهای اروپایی دیگر سفر کردیم با یک هیئت و از فردا از روز دوشنبه ملاقات‌ها با نهادهای رسمی این کشورها، با مقامات پارلمانی، دیپلماتی و رسانه‌ها آغاز خواهد شد و صدای شما نه تنها به تمام اروپا بلکه به سراسر جهان رسانده خواهد شد. منظورم این است که دیگر شما تنها نیستید. ملت رو در پهلویتان دارید. مردم بدخشان دیگر بیدار شده است. واقعا احساس می شود که دیگر مردم بدخشان اون پراکندگی که در سال 2012 بود امروز الحمدلله که نیست. همه درک کردن که دیگر قضیه بدخشان قضیه یک گروه نیست بلکه قضیه تمام ملت است. در خارج شما هزارها مبارزین را دارد که نابسته از گروه ها، نابسته از اختلافات نظر در بسیاری از مسئله ها امروز همگان در پهلوی شما قرار دارند. من یک خواهشی برادرانه از شما دارم. من این صداها را حتی از برخی از برادران بدخشانی هم در اروپا شنیدم که حتی در اروپا ایستادن مثل سال 2012 صدا بلند کرده ایستادن. شاید این تحلیل آنها است. شاید کسی از مقامات به گوش آنها از طریق دوستانه مصلحت داده است که یعنی شما بدخشانی ها اجازت ندهید که باز نیروهای دیگر، منطقه‌های دیگر تاجیکستان در این مسئله با شما همراه شوند و شما همراه مبارزه برید. این قضیه شما را سوء استفاده خواهند کرد به فایده هدفهای سیاسی خودشون. پیمان ملی تاجیکستان یا گروه‌های دیگر استفاده میبرند و این حرفا را ما شنیده ایستادیم. یک ایده از برادران بدخشی مثل سال 2012 سالهای گذشته باز هم فکر میکنن که قضیهشان تنها قضیه خودشون است و باید خودشون حل کنند. اگر دیگر قشرهای جامعه تاجیکستان به خصوص نیروهای سیاسی اگر وارد این قضیه شدن، قضیه سیاسی می شود، کسی از آنها سوء استفاده میکند و غیره. برادران عزیز، در تاجیکستان ما یگان قضیه منطقوی و فردی نداریم. چه قضیه کلا باشد، چه واروخ باشد، چه بدخشان. مگر وقتی که قضیه واروخ با وجود آمد ما گفتیم که این قضیه تنها خاص مردم اسفره است و مردم واروخ آنها باید خودشان حل کنند. مگر شما برادران بدخشی در پهلوی مردم واروخ نبودید؟ مردانوار ایستادید، آمادگی نشان دادید که بروید به خارق و برای یک گوشه تاجیکستان مبارزه برید. همین طور تمام مردم تاجیک نابسته از گرایش دینی و مذهبی و سیاسی و حزبی و تشکیلاتی امروز قضیه شما را قضیه خود می‌داند. همونطوری که مسئله دادن زمین تاجیکستان را که از یک گوشه بدخشان بود، تمام ملت تاجیک، البته قشر آگاه و بیدار ملت تاجیک قضیه خود دانست و مبارزه را آغاز کرد تا امروز دوام داده ایستاده است. بنابر همین اجازت ندهید. شاید که بعضی شما واقعا صمیمانه فکر میکنید که
خودتون به تنهایی میتوانید این مشکلات را حل کنید. من با کمال مسئولیت با اون تجربه که داریم در مبارزه های سیاسی به شما میگم که این اشتباه است. ما تاجیکستانی ها را تقسیم میکنن به بدخشانی، به واروخی، به اسفرگی، به کلابی، به فیض‌آبادی، به حصاری و یکایک ما را به تنهایی به این حالت خاری و ذلت میارند و اجازت نمیدهند که ملت یگانه و متحد باشد. بنابراین من از همه ملت تاجیک خواهش میکنم، بخصوص از مردم سربلند بدخشان، که دیگر این گونه صحبت ها رو کنار بگذارین و بدانید که مردم در کنار شما هست و خواهد ماند. شما مبارزه خود را همون طوری که مصالحت آمیز شروع کردید و ادامه داده ایستادید ادامه بدهید. بدانید که نه تنها ملت تاجیک، تمام آزادی خواهان جهان در پهلوی شما خواهند بود. درست است که امروز تا این لحظه قضیه تاجیکستان مثل قضیه بلاروس، مثل قضیه افغانستان و جاهای دیگر جهانی نیست، ولی آهسته آهسته از طریق فعالیت رسانه‌ای، شبکه‌ای، ملاقات‌های دیپلماتیک بدانید که این استواری، این مبارزه و این قضیه شما جهانی خواهد شد و جهان از قضیه شما آگاه خواهد شد. اما اینجا یک نکته هست. حالا من شنیدم همین لحظه ها که در شهر خارو گفت و شنید با بین مقامات و بین نمایندگان مردم آغاز شده است. این آغاز خوب است. ما کاملا جانبدار همه گونه مذاکرات هستیم، گفت و شنید هستیم و این گونه قضیه ها راه حل نظامی ندارد. امام علی رحمان، یتیموف، رمضان رحیمزاده دیگر در فکر آن نباشند که مثل سال 2012 می توانند قضیه را با راه کشتار و ترور و جنایت حل کنند. مردم دیگر نمی ترسند. مردم بدخشان تنها نیست و آنها اگر واقعا صادقانه این گفت و شنید را آغاز کرده باشند ما جانبدار هستیم. اما بدانند، هم حکومتداران آگاه باشند که دیگر نمی توانند مردم را فریب کنند با این حیله و نیرنگی که در گفت و شنیدهای گذشته نشان دادن. چون ما تجربه گفت و شنید صلح بین تاجیکان را داریم که بعداً خیانت کردید و عهدشکنی کردید. ما همین گونه تجربه تلخ گفت و شنید را در سال 2012 داریم. در سال حتی 2 سال پیش در همین منطقه بدخشان داریم که با میانجیگری یادگار فیضوف این قضیه حل شد. مردم باور کردن که حل شده است، اما معلوم میشود که نه. شما همون طوری که علی شیرزمانوف گفت همیشه در بغلتون یک سنگ را، یک خنجر را نگه می‌دارید که بعداً استفادهش برید و همون پرونده را امروز برداشتید. بعد از آن که یادگار فیضوف از منصب گرفتید، یک نفری امنیتی حلقه برداشت خود را آوردید. معلوم شد که هدف چی بوده است از این تعیینات کادری. هدف در این بوده است که برای شما این فضای صلح و آرامش در بدخشان لازم نیست. شما باید حتما اون نیتی که دارید، انتقام گرفتن، جزا دادن، ترساندن مردم رو، اون رو باید به نتیجه برسونید. در صورتی که یادگار فیضوف یا هر نفری مثل یادگار فیضوف که نماینده مردم است جانبدار استفاده راههای خشین و ترور و کشتار نیست، اون به درد شما نمیخورد. باید او رو از منصب دور کنید و یک نفری رو بیارید که تفکرش، فلسفهش، جهانبینی نظامی است، امنیتی است، کشتار است و او خود را همچون نماینده مردم نمیداند بلکه نماینده تعیین کرده شما میداند و به این خاطر این تعیینات ها صورت گرفت و متاسفانه این حالت پیش آمد. بنابراین باید مردم آگاه باشد. مردم باید که از تجربه های تلخ گذشته عبرت بگیرد و این طلبات هایی که شما در میان گذاشته مردم شریف بدخشان، من خواندم بیانیه که شما صادر کردید، اون طلبات هایی که شما دارید واقعا طلبات های بسیار ساده هستند، بسیار عادلانه هستند، بسیار حکیمانه هستند، قانونی هستند، اما خیلی ساده. اگر یک حکومت همین گونه طلبات های شما را عملی نکند، اجرا نکند، پس وظیفه‌اش چی است؟ طلبات های شما در مقایسه با طلبات مردم پنجشیر که در دستشان سلاح دارند، بر ضد حکومت مرکزی کابل می جنگند، شما سلاح ندارید، تظاهرات مصالحت آمیز کرده ایستادید. طلبات های شما همچون طلبات یک شهروند است، یک منطقه تاجیکستان است. اگر حکومت تاجیکستان همین طلبات های شما را هم که 100% عملی نکند، پس وظیفه‌اش چی است؟ بنابراین همین یگان طلبات شما غیر قانونی و غیر عادلانه نیست. خیلی استوار باشید
پافشاری کنید و من امیدوارم، باور دارم که نهایت این مبارزه شما پیروزی هست. برای چی؟ برای آنکه اولش که دیگر حکومت تاجیکستان جسارت و قدرت و توانمندی تکرار یک یورش یا هجوم نظامی وحشی را در بدخشان دیگر ندارد. مثل سالهای گذشته اون قضیه دیگر خاموش نخواهد ماند. اگر حکومت تاجیکستان میتوانست در سال همون 2 سال پیش 4 سال پیش این هجوم نظامی را انجام میداد و همون حادثه های 2012 را تکرار میکرد، اما برای چی نکرد؟ وقتی که آغاز کرد ارتش فرستاد، تمام نیروهای در خارج بوده منسجم شدند و این قضیه را رسانه‌ای کردند و نشان دادند که با تمام امکاناتشان شب و روزی برای رسانه‌ای کردن و مردمی کردن قضیه بدخشان در پهلوی مردم بدخشان خواهند بود. این بود که حکومتداران عقب نشینی کردند. اگر کسی فکر کند که امام علی رحمان به خاطر کدام عقیده های گومانیستی انسان دوستی عقب نشینی کرده باشد، بداند که این گونه فهمیش برای این گروه کاملا بیگانه هست. تنها در یک صورت اینها عقب نشینی میکنند. تاریخ نشان داده است، در سال 97 هم، در سالهای بعدی هم، در وقت جنگ شهروندی هم، در قضیه بدخشان هم چند مراتبه، وقتی که احساس کنند، درک کنند که با راه نظامی زورشان نمیرسد و شکست خواهند خورد، کمترین احساس پیروزی را کنند، برتریت را کنند، مطمئن باشد که اینها دست به سلاح خواهند زد. بنابر همین اینا دیگر جسارت اون هجوم را مثل سالهای قبلی نخواهند داشت و ملت دیگر اجازت نخواهد داد. مطمئن باشد اگر در بدخشان خون بریزد بار دیگر با اون شکلی که وحشیانه در سال 2012 بود، تمام تاجیکستان به پا خواهد خیست، تمام تاجیکستانیان چه در داخل و چه در خارج. بنابر همین من به شما این پیام را با کمال قاطعیت میرسانم که در خواسته های قانونی و ملی خودتان استوار باشید. اجازت ندهید که این گروهی که به نمایندگی از حکومت در مذاکرات با شما نشستند، با استفاده از اون فرهنگ خاص شما، با استفاده از اون کلمه های زیبا، با استفاده از آن که اینها خودشان اکثریتشان زاده بدخشان هستند، باز شما را فریب کنند و در گمراهی اندازند. چند جمله به این برادران و هموطنان بدخشی خودم دارم که در بدنه حاکمیت امروزه کار میکنند، بخصوص کسانی که امروز مسئولیت گفت و شنید با مردم بدخشان از نام حکومت را دارند، بخصوص به نمایندگی از امام علی رحمان. ببینید برادران عزیز، من اکثریت شما را شخصا میشناسم، اینجا نام نمیگیرم، این رئیس امروزه ولایت را نمیشناسم، ندیدم میرزا نبات را، اما دیگر کسانی که امروز در حیات هستند، حتی رهبر هیئت گفت و شنید از طرف حکومت را شخصا میشناسم، دیگر اعضا را. شما همچون فرد انسان‌های بدی نیستید. من تک تک شما را همچون شخصیت احترام دارم. با بسیاری از مردم منصبدار بدخشان در پارلمان 10 سال کار کردم، پهلوی هم دیگر. همچون انسان واقعا انسان‌های صمیمی، انسان‌های خیلی خوب هستند. اما وقتی که تبدیل میشوند به یک منصبدار دولتی، از مقام دولتی صحبت میکنند، من دیگر در چهره بسیاری از اون مردم منصبدار که از نام بدخشان هستند، دیگر اون صفت‌های بدخشانی رو متاسفانه سال‌های اخیر نمی‌بینم. خاص مردم بدخشان تملق و چاپلوسی و خوشامدگویی نبود هیچ وقت. اصلا مردم کوهستان این خصلت را نداشتند و ندارند در سراسر دنیا. اما آهسته آهسته با این آمیختگی که با مردم پایانجا در نتیجه منصب‌ها، رفت و آمد، مقام و کرسی، این خصلت‌های منفی به مردم بدخشان هم سالهای اخیر تاثیر کرده است و وقتی که یک نفر بدخشانی صحبت میکنه، به خصوص مقامدار باشه، دیگر در چاپلوسی و در خوشامدگویی بعضا فرق بین یک بدخشانی و مردم دیگر منطقه نمیموند. همونطوری که من گاهی فکر میکردم که اصلا مردم چچن ترسو ندارد، مردم چچن خوشامدگو تملقکار ندارد، همش مبارز و جسور هستند. اما بعضا وقتی آخر دیدم که این دیکتاتور حتی قوی ترین و جسورترین ملت را هم تبدیل میکرده است. بعضی ازشون رو به یک چاپلوس، به یک تملقکار و به یک ترسو که در سیمای بعضی چچن ها من امروز میبینم، در
متاسفانه در سیمای بعضی مردم بدخشانی میبینم. نکته دیگر این است که شما اجازت ندهید که شما مردم منصبدار بدخشانی را همچون یک وسیله استفاده برند. من به شما یک مثال میزنم. شما همتون کتاب‌های تاریخ جنگ دوم جهان را خوانده اید، فیلم‌ها را تماشا کرده اید. خوب میدونید وقتی که آلمان فاشیستی به SSR هجوم کرد، در پولشا، در اوکراین، در بلاروس، در اون منطقه هایی که غصب کرد و 3 سال 4 سال حاکمیتش از سال 1941 تا 1942 43 و حتی اولهای 44 در آنجا آلمان فاشیستی در اوکراین، بلاروس، در پولشا حاکمیت داشت. حکومت آلمان فاشیستی که یک حکومت اکوپاسیونی بود، شما خودتون میدونید چگونه رفتار میکرد؟ دقیقاً مثل امام علی رحمان. برای همین من حکومت امام علی رحمان را یک حکومت اکوپاسیونی میدونم. اینها می آمدن تمام مسئولین اول کشور را در اوکراین، در پولشا از نمایندگان خود ملت آلمانی را میموندن. آبرلیتنانت فلان، حالا مثلا کاپیتان شمیت یا اینها بودن. همون طوری که امروز در منطقه بدخشان پروکورور و سود و مسئولان اساسی امنیتی از کجا هستند؟ از اون گروه. من نمیگم از منطقه، نام کدام منطقه رو نمیبرم، از همون گروهی که اکوپاسیا کرده است تاجیکستان رو، از اون جمله بدخشان رو. بعد چند بدخشانی رو، چند مردم محلی رو همون طوری که اوکراینس‌ها و پالیاک‌ها رو آلمانی‌های فاشیست تعیین می‌کردن، همچون پالیتسای، شما فیلم‌ها رو تماشا کنید، کتاب‌ها رو بخونید، در چند منصبک‌های از مردم محلی در خدمت فاشیست‌ها چندین پالیتسای‌ها بودن که از اوکراینس‌ها، از بندرفت‌ها، از مردم محلی پالیاک بودن. در چشم مردم اوکراین، در چشم مردم پالیاک، اینها کی بودن؟ همون پالیتسای‌هایی که از طرف اکوپانت‌ها تعیین کرده بودن برای چند منصبه. اینها همون خائنانی بودن که از طرف یک حکومت اکوپاسیونی تعیین شدن در محل‌ها. آیا حکومت آلمان فاشیستی یگان اوکراینیست، یگان پالیاک را در دوسلدورف، در برلین، در جاهای دیگر منصب میداد؟ حالا دعوا کند که نه، ما یک دولت یگانه هستیم و اگر در اوکراین، در پولشا ما چند آلمانی را مقام و منصب دادیم، منصب‌های اساسی کلیدی را، شما همه برابرید. مثلا چند اوکراینی رو در کلن و بان و در دورتموند و در برلین و فرانکفورت هم منصب دادیم. آیا همون نفری که پروکورور بدخشان هست، سود هست، امنیت هست، پلیس هست، حالا بوزماکوف تمام نیازهای قدرتی را در کنترل میکنند؟ فقط یک نماینده نوجوان عبدالله در ولایت سوخت رئیس پلیس است که اینها چند نفری را که از ولایت سوخت بدخشان در چند منصبه که باقی میمونند در تعیین میکنند، این برای خاک پوشیدن است. اما در مثلا دنقره ما چند تا نماینده بدخشان، نماینده رشت، پروکورور یا سود یا رئیس ناحیه داریم. ما در اکثر منطقه های تاجیکستان رئیسان ولایت ها، رئیسان ناحیه ها، شهرها، پروکورور، امنیت، سود، حتی تا مقامات از این پایین‌تر هم نمایندگانی هستیم، نمایندگانی رو داریم که از همون دایره یک خانواده هستند، یا هم صنف است، یا هم شهری است، هم دیه است. اما در همون ناحیه‌ای که اون نماینده آمده است، مثلا در بدخشان و در رشت و در فیض آباد و در حصار و در سوخت منصب دارد، در ناحیه خودش از اون ناحیه‌ای که این منصب دارد یگان منصبدار دیگر تعیین شده است؟ نداریم. تنها چند نفر را سروزیر تعیین کردن، رئیس مجلس تعیین کردن، مثل لختک، خسر، یا در یگان مقام دیگر در نهادهای مرکزی یا منطقه، یا به چشم مردم خاک میپاشند که ما هم از بدخشان و از رشت و از جاهای دیگر در مقامات دولتی چند نفر را داریم. اما دیگر کشور ملت اکوپاسیا شدگی است، از آن جمله در بدخشان هم. و شما امروز به نمایندگی از یک حکومت اکوپاسیونی که خودتان هم خوب میدونید، با ملت خودتان، با مردم خودتان، با هموطن خودتان وارد گفتگو شده ایستادید. شما میدونید که در تاریخ اینا دیگه ثبت میشود. این یوتیوب، فیسبوک،
گوگل، اینا همش دیگه برای هزار ساله ها ماند. نام شما همچون پیرگوار شکی یک گروه اکوپاسیونی با ملت خودتون، با ملت تاجیک، با مردم خودتون باقی خواهد ماند. فرق ندارد این گفت و شنید را در بدخشان میگذرونید، فردا همین حادثه در رشت شود با 2 نفر رشتی را مثلا پیشتر شکرجان ظهور را میفرستادن همچون نماینده حکومت اکوپاسیونی، رحمتی زاکرجان وزیر را، یا اینکه حالا ممکن رئیس حاضره پارلمان را فرستند. از منطقه کلاب هم همین خیل، از سوخت هم همین خیل. اگر یعنی تا کی منصبداران تاجیک همچون نماینده یک حکومت اکوپاسیونی در گفت و شنید با مردم تاجیک، با ملت تاجیک برآمد میکنند. وقتی آن نرسیده است که دیگر شما خود را نماینده ملت، نماینده مردم بدانید. دروغ است وقتی که شما میگید که من با این در این گفت و شنید از نام ملت، از نام حکومت، از نام تاجیکستان رفته ایستادم. خودتون هم میدونید که این دروغ است، این شعار است. خودتون میدونید که با نمایندگی از کی در اون گفت و شنید شرکت کرده ایستادید. مگر امام رحمان را مردم در یک انتخابات شفاف و دموکراتی و با رقابت انتخاب کردند؟ مگر همین پارلمان را، مگر همین رئیس ولایت را مردم انتخاب کرد؟ نه تنها در بدخشان بلکه در تمام سراسر کشور. بنابراین بیاید خود را دیگر فریب نکنیم و خواهش من این است که جای خود را در تاریخ ملت برای آینده طرز ثبت کنید که نه تنها خودتان، فرزندان شما، نبیره‌های شما وقتی که این تاریخ را ورق میزنند از شما خجالت نشوند، شرم نکنند. من بار دیگر تکرار میکنم، من الان در لیتوا هستم، همین ساعت در ویلنیوس هستم در یک سفر کاری. در همین شهر ویلنیوس یک موزه است، موزه KGB. خواهش میکنم از همتون، هر تاجیکی که هست موزه KGB ویلنیوس رو یک مرتبه دارد. من بودم در اون موزه. در دیوارهای این موزه نام و عکسی تمام کارمندان KGB لیتوا آویزان هست که با مقامات اکوپاسیونی در زمان شوروی همکاری کردند. مردم لیتوا همچنین کشور و ملت آزاد امروز حکومت شوروی را یک حکومت اکوپاسیونی میدونند و تمام کسانی که در KGB، امنیت، پروکراتورا کار کردند، ملت خود را اذیت کردند، اگرچه اون وقت اونها فکر میکردند که برای ملت و کشور و برای وطن هم SSR خدمت کرده ایستادند، امروز ملت لیتوا عکس‌های آنها را در دیوارهای موزه KGB آویزان کرده است، همچون کسانی که به حکومت اکوپاسیونی خدمت کردند، همکاری کردند. فرزندان آنها، نبیرهای آنها میرن تماشا میکنند و خجالت میشوند. تمام اون سندها، اون اتاقای عذابدهی، اون کامراهایی که مردم رو شکنجه میکردند، اینا امروز تبدیل به موزه شدند. وقتی که مردم وارد میشوند تماشا میکنند دهشت میکنند. این در لیتوایی که جزء اروپا بود. من مطمئنم چون ما هم در زمان شوروی با لیتوستا خدمت میکردیم، رفت آمد داشتیم، فرهنگ مردم رو میدونیم. اگر وضعیت در زندانهای KGB لیتوا این گونه باشد، اکنون تصور کنید که وضعیت در زندانهای KGB تاجیکستان، وضعیت محمد علی حیات و وضعیت سید عمر و بزرگمهر و دیگر دوستان چی گونه هست. فردا مطمئن باشید عکس‌های شما در دیوار موزه KGB در اون زندان‌هایی که امروز این دوستان برادران نشستن آویزان خواهد شد. حتی شاید که در شهر خاروق برای شما موزه کنم. موزه مقاومت و مبارزه مردم بدخشان حتما در خاروق خواهد بود. در اونجا 2 بخش خواهد شد. من باور دارم به این. تاریخ مبارزان حتما عکس امام نظر و سبزعلی و این شهید گلبدین و دهها و صدها شهیدان دیگر در یک گوشه موزه با فخر آویزان خواهد شد. عکس‌های شما اگر تجدید نظر نکنید، خود را اصلاح نکنید، در قطار عکس‌های یتیموف و رمضان رحیمزاده و بوزمکوف و امام رحمان در اون قسمت خواهد بود که همچون اکوپنت‌ها، همچون ظالمان و همچون جنایتکاران خواهد بود. مگر شما این را می‌خواهید؟ اگر انتخابتون این است، این انتخاب شما است. اما فکر نکنید که این حرفا را کبیری گفته ایستاده است از اروپا 4-5 هزار کیلومتر دور. اینا یک اپوزیسی هستند، مثل همیشه گفتن میگیرن. نه، این را تاریخ میگوید. شاید همون کسی که در KGB لیتوا، در KGB رومانیا، پولش کار میکرد،
یا در اوکراین و در گرجستان، چرا با لیتوا را مثال بیاریم، چرا اروپا رو مثال بیاریم، در سابق شوروی یا در قرقیزستان، در گوشه‌های دیگری دنیا، اینا مثل شما شاید فکر میکردن که امروز من مقام دارم، منصب دارم، ارتش چین در پشتیبانی من هست، روسیه هست، امام علی رحمان هست، خب من با وطنم خدمت کرده شدم. دقیقاً اونا هم همین شعارها رو داشتن، همین تفکر رو داشتن، اما عاقبتشون چه شد؟ عاقبت شما هم 100% همین خواهد شد. بله این مسئله وقت است، این رو فقط خداوند میداند و جسارت ملت تاجیک 5 سال دوام میکند، 1 سال دوام میکند. ممکن همین مبارزه مردم خاروق احتمال زیاد دارد که تبدیل شود به یک مبارزه سراسری ملی و در 1 هفته، در 1 ماه مسئله کشور، ملت و شما حل شود. این رو کسی پیش بینی کرده نمیتواند. این گاه میگن پشت به زین و گاه زین به پشت. شما امروز در منصب هستید، امروز جولان کرده ایستادید، پگان دارید، ارتش دارید، سلاح دارید، فردا معلوم نیست که در کجا هستید. و همون مردمی که در خیابان هستن گرسنگی میکشن، شهید میدین، و همون مردمی که در روسیه هستن، در مهاجرت، در جنگل ها و وگان ها زندگی میکنن، معلوم نیست که فردا در کجا هستن. بنابراین خواهش میکنم خوب فکر کنید، انتخاب کنید، در پهلوی ملت هستید، در پهلوی مردم هستید، یا در پهلوی یا در خدمت یک دسته دزد و غارتگر، اکوپنت ها. این دیگر انتخاب شما هست. من یک پیام دیگر به برخی از هموطنان دارم که واقعا هم نگاه ملی دارند، مبارز هستند و ارزش های جهانی و ملی را در سراسر دنیا، در همه گوشه و در همه حالت یکسان میبینم. پیام من به آنهاست، مخاطب من آنها هستند. اصلا کسانی که شعار پرداز هستند، کسانی که سیاست دخوره دارند، دورویگی میکنند و وابسته به شرایط مبارز میشوند و عدالت میشوند و انتخابی عدالت خواهی میکنند و مبارز میشوند، اونها مخاطب من نیستن. اونها، من با اونها کار ندارم. میتونن خاموش کنن، اصلا مرا گوش نکنن. البته میدونم که فابریکه جواب و کسانی که بعد سر کامپیوتر میشینن و با دقت گوش میکنن و برای کمی نوشتن و بعد شرح و تفسیر کردن، مسئله اونها جداست. اونها مسئولیتشون است، اونها معاش میگیرن، کار اونهاست. اما منظور من کسانی هست که خود را روشن فکر میدونن، اما در مسئله های ملی، عدالت خواهی، لیبرالی، حقوق بشر خیلی هم انتخابی و خیلی هم وابسته به شرایط و وابسته به آن که در اون طرف مظلوم کی است و ظالم کی است مناسبت میکنن. اما یک گروه از هموطنان ما هستند که واقعا هم انسان‌های شریف هستند، ثابت هستند در ارزش‌هایشان، در جهان بینیشان، نابسته از اون که ظالم کی است و مظلوم کی هست، آنها دنبال ارزش‌ها هستند و پرینسیپ هستند، اصول‌ها هستند. من مخاطبم آنها است. ببین دوستان عزیز، امروز در یک گوشه وطنمون یک قشری از مردم صدای مظلومیت بلند کردن، عدالت میخوان، آزادی میخوان، شهید دادن. اینا تاجیکن، تاجیکستانی هستن، جزئی از بدن ما هستن. همون طوری که ملت تاجیک و شما بزرگوارها با تمام صدا، امکانیت، با اون غیرت و با اون شهامت از مردم پنشیر، از مردم مظلوم افغانستان، از عدالت و از حقیقت حمایت کردید، صدا بلند کردید، مقاومت پنشیر رو حمایت کردید. نه تنها حمایت کردید، آمادگی نشان دادید که در پهلوی مردم پنشیر سلاح به دست بگیرید، علیه ظلم، علیه استبداد و علیه تحمیل خواسته های یک گروه بالای مردم پنشیر و مردم افغانستان بیستید، مبارزه کنید. آیا در مسئله افغانستان تنها این شعارها و این عدالت خواهی، این ارزش‌ها و این ننگ و ناموس بیدار می شود؟ چرا در مسئله تاجیکستان بیدار نشود؟ چرا در مسئله بدخشان بیدار نشود؟ بدخشان از پنشیر چی فرق دارد؟ در هر دو دره یا منطقه وادی تاجیکان زندگی میکردند. اگر شما واقعا دنبال هویت تاجیکی هستید، اگر حالا مسئله انسانی رو کنار بگذارید، بعضیاتون واقعا هم چنین به نظر میرسد که برای شما تاجیک و تاجیکیت، حالا نمیدونم چگونه این رو تشخیص داده که تاجیکیت با چی معین میشود؟ با نام، با خون، با پوست، با رنگ یا با ارزش ها؟
حالا این مسئله دیگر است. بالفرض تصور کردیم که شما تاجیک دوستدار هستید و ماها کمتر. حالا این شعارها به دستی برخی به دستی خود گرفتن. تاجیک بدخشانی از تاجیک پنشیری چه فرق دارد؟ در صورتی که او در دست سلاح دارد، مبارزه مصالحانه را مشروع میداند، قانونی میداند و منم موافقم به همین. بر علیه ظلم، استبداد، برای دفاع از حیثیت و ناموس اول باید انسان با راههای مصالحت آمیز مبارزه برد. اگر که نشد دیگر مشروع است، جایز است دست به سلاح بزند. وقتی طرف دیگر بازو رو با سلاح میخواهد حیثیت تو رو، ناموس تو رو، آبروی تو رو، آزادی تو رو از بین ببرد. خب اگر همین رو برای مردم پنشیر، برای مردم افغانستان، برای تاجیکستان اون طرف مرز جایز میدانیم، مگر تاجیک این طرف مرز عیب دارد، گناه دارد؟ این تاجیک دیوم درجه است؟ یا اینکه ارزش های شما، حیثیت شما، ننگ و ناموس شما در بعضی حالت های دور از تاجیکستان بیدار می شود و در حالتی که به تاجیکستان ربط دارد، به مردم خودمان ربط دارد، به زندانی های خودمان ربط دارد، در صورتی که در زندان های طالب یگان زندانی سیاسی معروف از رهبران حزب‌های سیاسی مقاوم، از شخصیت ها، از وزیرهای سابق، دپوتات های سابق وجود ندارد. اگرچه همین گروه 20 سال طالب کشتند، با طالب دست با سلاح مبارزه بردند، اما در زندان های افغانستان الان ندارد. اگر یک زندانی سیاسی که از حکومت پیشینه بود، از حزب و حرکت های اپوزیسیونی افغانستان است، از جبهه مقاومت است، جمعیت اسلامی هست، از حزب اسلامی هست، از طرفداران حاجی محمد عطانور هست، اسماعیل خان است، ما نداریم. اما زندان های تاجیکستان پر است از دوستان ما و شما. حالا محمد علی حیات و بزرگمهر زید با من برادرند، همصفند، بله دل من بیشتر میسوزد، اما برای شما دوست بودن، رفیق بودن، در یک اداره با بعضی کار میکردید، نان و نمک میخوردید، از دسترخوان زید، از پول زید، از کمک حقوقی بزرگمهر استفاده کردید. بسیاری از شما، من نام نمیگیرم، شخصا میدونم، اگر لازم شود باز میگویم. خب چرا وجدان شما در مسئله تاجیکستان بیدار نمیشود، در مسئله بدخشان بیدار نمیشود، در مسئله زندانی های ما بیدار نمیشود و در افریقا بیدار میشود، در افغانستان بیدار میشود، یا در مسئله اقلیت های جنسی و هر کسی باشد بیدار میشود؟ من خواهش میکنم وقتی که تنقید میکنن که بعضی از روشنفکران یا روشنفکران در ناخونه گفته میشن، خیلی ناراحت میشد، بعضیاتون خیلی بر میخورد به شما. اما اثبات کنید، در عمل اثبات کنید. مردم تاجیک قدرشناس است. ملت تاجیک دیگر خرمهره رو از گوهر جدا کرده میتواند. از هیچ کس خفه نشید. اگر ما رو تنقید میکند ملت تاجیک، پس مشکلی در من است. مگر ما رو تنقید نکردم؟ برای صبر، برای آنکه عقب نشینی کردیم، برای آنکه در بعضی حالات خاموش بودیم. حتی در مسئله قضیه بدخشان در سال 2012 من در داخل کشور بودم، البته خاموش نبودیم، اما تنقید شنیده ایستادیم. اون وقت هم شنیدیم که به حد کافی صدا بلند نکردیم. البته من دلیل های خود را داشتم و هنوز هم دارم که چرا در این مسئله دو طرفه بود. همین است که امروز میگم برادران بدخشی، برادران دیگر قضیه رو به بدخشی و به دیگر تقسیم نکنیم، نبینیم که ما تنها خودمان مسئله رو حل میکنیم. این در سال 2012 بود. اکنون بیاید در این مرحله خواهش میکنم دیگر نبینیم که در پهلوی فلان حزب است، در پهلوی فلان گروه باشه، در پهلوی فلان منطقه باشه. در پهلوی ارزش ها و وجدان خودمان باشیم. اگر ما واقعا هم باور داریم که طلب مردم بدخشان طلب قانونی است، عادلانه است، باید از اونها کمک کنیم. اگر واقعا هم باور داریم که مردم پنشیر حق دارند برای آزادی، برای برابری، برای دفاع از ارزش‌های خود دست به قیام بزنند، بر مقابل گروهی که حاکمیت رو گرفته است در افغانستان، حالا فرق ندارد با کدام راه گرفته است، دقیقاً همون طرزی که در افغانستان امروز یک گروه حکومت رو گرفتن، امام علی رحمان هم با همون طریق حکومت رو گرفته است و حتی بدتر. مگر لوکاشنکو از پیش خودش میگوید که امام علی رحمان در
گردنش پولمیات آویزان وارد دوشنبه شد بالای تانک‌های کشور بیگانه. خب طالب چگونه وارد شد؟ دقیقاً مثل رحمان حاکمیت رو گرفت. پس فرق بین رحمان و طالب چی است؟ فرق بین احمد مسعود و برادران بدخشی چی است؟ فرق بین اون محمد علی حیات و بزرگمهر و کسان دیگری که در افغانستان اذیت میشوند چی هست؟ هر دو انسان، هر دو تاجیک، در هر دو کشور ظالم، حاکمیت استبدادی، دیکتاتوری و هر دو هم با یک تفکر، یکی با گالستوک، دیگری با سلا و ریش جامه، مفکوره یک خیل، روش فعالیت یک خیل. مادامی که همه یک خیلن، حکومت ها یک خیل، مردم یک خیل، مشکلی در چی است؟ پس مشکلی در معیارها، مشکلی در مناسبت دو خوره ما و شما است برادران عزیز. این پیام من، این مراجعت برادرانه من به هموطنان، به کسانی هستند که واقعا هم دلشون به ملت میسوزد، به ارزش‌ها میسوزد، اما گاه میبینیم که در قضیه های بیگانه در بیرون از کشور با صدای بلند صحبت میکنن، در داخل کشور خاموشن. یا در داخل کشور هم وقتی که همین حادثه نسبت یک گروه شد صدا بلند میکنن، اما اگر همین ظلم و همین استبداد نسبت یک قشر علیه دیگر شد حتی نام میبرن، شرم نمیکنن، میگن که خب پس چی اینا نهضتی هستند و گویا از یک نهضتی یا از یک زندانی سیاسی زید سعید و بزرگمهر حمایت کردن این خود یا جنایت است یا اینا سزاوار حمایت نیستند یا اینا انسان نیستند. پس معلوم میشه که مشکلی نه در افغانستان است، نه در تاجیکستان است، نه در حزب نهضت و در بزرگمهر و در بدخشانی هست. مشکلی در مفکوره، در ذهن و در شخصیت ما و شما هست. مشکلی در اون دخورگی، دهویتی هست که در وجود هر کدام ما و شما هست. وقتی آن رسیده است که دیگر بی پرده، با یک ارزش، با یک صدا به ملت اثبات کنیم که واقعا هم ما صمیمی هستیم، صادق هستیم و در همه حالتها همچون انسان، همچون یک تاجیک یا تاجیکستانی رفتار میکنیم. و خب در نهایت من یک پیام، یک مراجعت دیگر به کلی مردم شریف داشتم، به خصوص و مردمی که در خارج هستند و امروز در پهلوی مردم بدخشان قرار گرفتند. برادران عزیز، همونطور که پیشتر گفتم سال 2012 متحد نبودن و پراکنده بودن، هر کدام ما با مشکلات خودمون مشغول بودیم. نهضت رو در اون وقت پروتکل 3220 قبول شده بود، تمام فشارهای حکومت بالای نهضت بود، دفترهای ما رو میبستن، زندانی میکردن، نوارهای فحش درباره ملاها و دیندارها پخش میکرد حکومت در رسانه‌ها و شبکه‌ها شب و روز و ما را مشغول مشکلات خودمان کرده بود. بالای بدخشان هجوم کرد، حزب و حرکت‌ها را از هم جدا کرده بود. زید سعیدوف رو با یک گناه و به خانواده زید سعید گفتن که شما کاری کنید که حزب نهضت همراه نشود، که رحمانوف آماده است که زید رو ببخشد، رحمانوف آماده است که محمد روزی اسکندر رو ببخشد، خیش تواش رو بگیرد که کبیری این کیرو نتید. حزب نهضت که آمیخته شد مسئله اسلامی بشود، شما دموکرات هستید، شما دنیوی هستید و آمیختگی به ضرر شما میشود. ما رو پراکنده کردن و رحمانوف به تنهایی مثل همون گرگی که اول گاومیش سفید را خورد، بعد زرد را خورد، بعد سیاه را خورد، در صورتی که هر سه اینها می توانستند در یک جایگی گرگ وحشی را نابود کنند. به تنهایی هر سه را خورد، ملت تاجیک را پراکنده کرد و به این صورت هر کدام ما را، نهضت را ضربه زد، حزب دموکرات را پراکنده کرد، حزب سوسیال را کرد، امروز حزب سوسیال دموکراتی را کرد، حتی حزب کمونیست را که خودشان از شکمی حزب کمونیست بیرون آمدن. امام علی رحمان خودش کمونیست بود، یک زمان بلشویک بود، یتیم و رمضان رحیمزاده حزب کمونیست را هم تبدیل دادن به یک حزب کیسگی. شبدالف را که کمونیست بود ولی روحیه آزاداندیشی داشت، از قدرت دور کردن. بدخشی را، کلابی را همین کرد. اکنون وقتی آن رسیده است که ما متحد باشیم، وقتی آن رسیده است که دیگر ملت را به نهضتی و پیمانی و گروه 24 و بدخشی و کلابی و فرانتی خلقی و طرفدار اینا تقسیم نکنیم. ما هممون در یک کشتی بودیم، این کشتی را سوراخ کردن، ما را پراکنده کردن. امروز هم در یک کشتی سوار هستیم، این کشتی را با خون، با جان فرزندان این ملت تعمیر کرده ایستادیم، پیوست کرده ایستادیم. در این کشتی با نام تاجیکستان
بدخشانی هم سوار هست، زرافشانی هم، کلابی هم، رشتی هم، دوشنبگی هم، نهضتی هم، کمونیست هم، دیندار هم، بیدین هم، اتئیست هم، سلفی هم، تبلیغی هم، همه در این کشتی یک جای سوار هستیم. اداره کشتی امروز در دست یک به اصطلاح فارسی قدیمی ناخدا کپیتانی هست که گاه مست است، گاه مدهوش است، در دست یک آدمی که هیچ ربطی با این افرادی در کشتی نشسته کشتی را به یک سمت برده ایستادن که عاقبتش معلوم نیست. ما یا خاموش می ایستیم، همین گونه پراکنده ما را در کیوتها، در اتاقهای علاهیده کشتی جدا میکنند، یکی را با نام بدخشی، یکی را زرافشانی، یکی را نهضتی. یا اینکه ما همچون یک ملت صدا بلند میکنیم و این گروه راهزن پیرت را از رهبری این کشتی دور میکنیم و این کشتی ملی را به ساحل مراد خواهیم رساند. و اون ساحل مراد چی است؟ ساختن یک وطن آزاد، یک کشور آزاد که در آن دیگر دیکتاتور نباشد، کروپسیا نباشد، دزدی نباشد. تمام مردم تاجیک، بدخشانی و زرافشانی حس کند که در وطن خودش زندگی کرده ایستاده است، در وطن یگانه که هیچ کس را فقط برای آنکه بدخشانی است دیسکریمیناسیون نکنند، فقط برای آنکه سعودی هست یا کلابی هست تحقیر و توهین نکنند. مگر این هدف نهایی و ملی ما نیست؟ اگر چنین است پس چی ضرورت دارد که ما باز هم پراکنده باشیم، باز هم اختلاف داشته باشیم؟ وقتی آن رسیده است که در پهلوی هم باشیم. بخصوص من خواهشم از برادران مبارز، از کسانی که امروز در سنگر رسانه‌ای قرار دارند، برادران بدخشی ما، برادران دوشنبگی ما، کلابی ما، اینترنت قطع است، ضعیف است، مردم پول ندارند که اینترنت تماشا کنند. شما ماهواره را راه اندازی کنید، قوی کنید. یک بار ماهواره را در هاتبیرد راه اندازی کردیم، حکومت با مبلغ زیاد با کمک چینایی ها زد، حالا در یوتلسات هست. در هر کجایی که امکان دارد صدای مبارزین را به گوش مردم برسونید، در شبکه ها، در یوتیوب ها، همون طوری که الان ماراتون تشکیل کردید و شبانه روزی دارید از درد مردم میگوید، تقسیم وقت شود، تقسیم نیرو شود و اثبات شود که نوابسته از آنکه در نیویورک هستید. تشکر میگم به برادران آمریکایی، تاجیکانی که در آمریکا هستند، در اروپا هستند، در روسیه، در تمام گوشه های دنیا هستند که شما صدای ملت رو بالا کرده ایستادید و این مبارزه رو تا پیروزی ادامه بدهید. پیروزی چی هست؟ پیروزی چند نمود دارد. یا شکست نهایی این رژیم هست که میتواند در ادامه همین مبارزه صورت بگیرد، من این احتمال رو میدهم. یا در عقب نشینی این رژیم هست، طریق گفتگوشنی، طریق مذاکرات عقب نشینی خواهد کرد، دیگر علاج ندارد. اگر عقب نشینی نکند، طلبات های مردم را اجرا نکند، نیروها را از خاروق از بدخشان نبرارد، نیروهای علاوه‌ای که وارد کردن، دیگر اون پست ها را نگیرد، نماینده بدخشان را، رئیس ولایت را، رئیسان شهر و ناحیه را مردم بدخشان خودشون انتخاب نکند، حداقل در همین یک گوشه تاجیکستان به مردم آزادی را بدهند. حالا نگویم در کلاب و در دوشنبه میری شهر رو هم مردم انتخاب کنند. این حق تمام مردم دنیا هست. در تمام دنیا بغیر از تاجیکستان و چند کشور دیکتاتوری دیگر میری شهر، رئیس ولایت را مردم انتخاب میکنند. اقلا در یک گوشه تاجیکستان این حق کانستیتوسیونی و این حق طبیعی را با در نتیجه تلاش و مبارزه مردم بدخشان به دست بیارن. اگر این هم شد، این هم پیروزی هست. صلح و آرامی شد بدون خونریزی علاوه، این هم پیروزی است. برادران عزیز، نهایت این مبارزه شما، من نمیگم مبارزه ما و شما، این پیش از همه مبارزه مردم بدخشان، مردم خاروق است. ما هم در کنار شما هستیم. این دیگر مبارزه ملی هست، عاقبت این پیروزی هست. من شکست رو در این مبارزه نمیبینم. اصلا دیگر شکست وجود ندارد. پس وقتی اون رسیده است که ملت متحد باشد، از همین روز آغاز کرده. از این به بعد این رو هم بگویم، اگر هر عضو پیمان ملی تاجیکستان
نسبت یگان گروه دیگر، نسبت یگان شخصیت ملی بغیر از رژیم و بغیر از نمایندگان رژیم، نسبت هر یک فعال اگر سنگ بزند، تحقیر کند، تنقید کند یا حرف ناجای بزند، دقت مردم را به مسائل حاشیوی بکشاند، بدانید که این نفر دیگر عضو پیمان ملی نیست. حتی اگر عضو پیمان هم باشد، مردم مطمئن باشند که این سیاست پیمان نیست، این نفر نمایندگی از پیمان نمیکند. اگر تشخیص داده شود، اثبات شود که کسی مرتکب چنین خطا شده است، نسبت او یگان تصمیم جدی گرفته خواهد شد. من خواهش میکنم اعضایان دیگر گروه ها از شما التجا دارم برادروار، نسبت اعضایان پیمان ملی تاجیکستان این یک نمود دستور هست، اما ما نمیتوانیم نسبت دیگر قشرها چنین مناسبت کنیم. ما از شما فقط میتونیم خواهش کنیم، برادروار تقاضا کنیم که بیاید از همین روز به بعد دیگر اگر میتوانیم همکاری کنیم، هماهنگی کنیم، دست به دست یکدیگر بمانیم و این مبارزه را با هم، مبارزه ملی و مقدس را پیش ببریم. اگر نمیتوانیم، حداقل در همین مرحله از تنقید، کنایه، نیش زدن، از این رقابت‌های ناسالم، از این که کسی یا قوی‌تر باشد، کسی ضعیف‌تر، از اینا باید کنار رفت، از اینا دست کشید. این در چنین مرحله چنین رفتار کردن دقیقاً به آسیاب ظالمان، دیکتاتورها آب ریختن است. بنابراین من از تمام مبارزین خواهش میکنم که دیگر روحیه همکاری و وحدت را پیش بگیرن. از مردم وابسته از آن که در روسیه هستند، در داخل کشور هستند، در اروپا هستند، در هر کجای هستند، بدانند که دیگر در این روند جهانی شوی از طریق اینترنت دیگر ما ملت پراکنده نیستیم. شاید منی در اروپا قرار داشته برای یک دوشنبگی، یک کلابی، یک نفری که در بدخشان و در سوغد هست، از همسایه‌اش دیگر نزدیکتر باشم، از همسایه‌اش که با هم دیگر همسایه در بدیوار است اما گپ نمیزند، با منی که در اروپا هستم یا با نفری که در نیویورک است، وقتی که طریق اینترنت صحبت میکنیم، گپ میزنیم، ما دیگر نزدیکتر هستیم. اینترنت ما رو با هم وصل کرده است. همون قدری که اینترنت جنبه‌های منفی دارد، همون قدر جنبه‌های مثبت دارد که ملت‌ها را یگانه میکند، متحد میکند، مبارزه را سرجم میکند و از این فرصت‌ها ما باید استفاده بریم، در پهلوی ملت باشیم، در پهلوی مردم خاروق باشیم. امیدوارم و باور دارم که انشالله این آغاز یک مبارزه مقدس ملی هست و حتما آخرش، نتیجهش یک پیروزی ملت، چی در کوتاه مدت چی در میان مدت، حتما خواهد بود. در اینجا من صحبت خود را به انجام میرسانم و از پروردگار برای ملت عزیزم پیروزی، برای مردم بدخشان، برای تظاهر کنندگان، اعتراضگران خاروق استواری، ثبات و پیروزی را تمنا دارم. برای همه مردم مبارز که در سراسر جهان هستند، پیروزی تنصیحاتی و ادامه مبارزه را از پروردگار تمنا دارم تا صحبت ها و گزارش های دیگر در پناه خداوند باشید. خب تشکر میکنیم از رئیس پیمان ملی تاجیکستان محترم محمدین کبیری که چند لحظه همراه ما بودند و خب اگر کارمندان تکنیکی امکان داشته باشند در اینجا چیزا گیران کنید، یعنی سیلک روان کنید و رئیس اگر خواهند در چیز باشند، اگر شاید یگان سوال لازم شمردن پاسخ دادن خودشون اشاره کنند. ولی ما برادر علی، قسمت صحبت های اساسی من تمام شد. اگر شما لازم دانید، مردم لازم دانند و واقعا هم برای کمک به مبارزه باشد، من در خدمت هستم. امکانیتی به چند سوال یا گفته‌های مردم جواب دادن هم هست. اگر الان ما مردم سیلکه را نداده ایم به مردم و چند لحظه می شود من حاضر چند سخن کنم، شما در خط باشید. یکی سوال پیدا شد و شما خواستید پاسخ دادن اشاره کنید، ما به شما
چی میکنیم چون این در رو پیوست نمیشوند سیلکه رو به مردم موضوع روان میکنیم. ما نخواستیم که مردم به صحبتی خب سیاسی رئیس پیمان ملی دخالت کنند خلل رسانند، برای همین سیلکه رو به مردم ندادیم. علیم اگر این باشد من در خط هستم، بعد 10 دقیقه یک تنفس کوتاه کنم. نماز پیشینم شد، برمیگردم بعد 10 دقیقه در خدمت هستم ان شاء الله. باشد. سلامت. من در خط هستم. اگر دوستان ما را حالا فعلا موقتا بیرون کنن از خط ممنون میشم. خب دوستان عزیز، شما برآمد رئیس پیمان ملی رو تماشا کردید و حاضر سیلکه رو برای شما در زیر ماندیم. کسی خواهد وارد شدن به صحبت، سوال داشته باشد، پیشنهاد داشته باشد، وارد شوید. حدود 40-45 دقیقه وقت داریم و میخواستیم کسی اگر خواهشی برآمد کردن و سوال دادن داشته باشد وارد شود. من چند سخن دیگری از صحبت رئیس پیدا شد در من فکری ها. یک واژه است در چیز منیپولیاسیون میگن به تاجیکی، حاضر ترجمه چی میشد؟ یعنی بازی داروندن، یک نوعی منیپولیاسیون، بازی با خبر. ببینید حاضر در یکی از رسانه های روسی یک اطلاع داده شده است که او اصلا فیک است و در اونجا بسیار اتهامات علیه همین مردم تظاهر کننده آورده شده است و این نشانگری حرکت همین مقامات است که در روسیه هستند، سایت هایی که همکارهای اینا دارن که از اینا معاش میگیرند. اینا به عوض پول به اونها هر افسانه را میتین و دقت کنید که اون افسانه هایی که پروکورور ولایت و حاضر در رسانه ها پخش میکنن، اون افسانه هایی که میخونن، این یک بدبختی دارن. و ببینید برای اینا همین واکنش مردم رو بر علیه ناعدالتی خود، بر علیه جنایت های خود یک جنگ اطلاعاتی قلمداد میکنن و برای پیروزی در همین جنگ اطلاعاتی که خودشون برای خودشون اون رو فکر کردن، اینها افسانه میبافند و میگویند که همون 2 نفری که بعداً کشته شدن گویا مسلح بودند و هجوم کردند در همین چیز رسانه روسی میگن و با آتش جوابی اونو کشته شدند. و همین افسانه رو من بعد این تفتیشات که گروگان همین نبرد اطلاعاتی مقامات قرار میگیرد، یعنی فرمه جواب قرار میگیرد در تاجیکستان، مخصوصا در بدخشان، طول چند سال شاهد شدیم که این تفتیشات زیر تأثیر همون نبرد اطلاعاتی فرمه جواب مونده، همون افسانه فرمه جواب را سعی میکند که در پرونده اون را تصدیق بکند و این بسیار باعث نگرانی است. از یک طرف در گفت و شنید میشینند، از طرف دیگر اتهام سازی میکنند و این باعث نگرانی است و باعث نااعتمادی است. مرحمت اگر کسی در خط باشد پیوست کنید. 30-40 دقیقه. سلام علیکم. سلام علیکم. و علیکم السلام. در استاد محیدین کبیری برمده استودیو کمی جای؟ بعد 10 دقیقه میتواند وارد شود. یگان سوال داشته باشد مرحمت بگوید، ما پیشکش میکنیم شاید وارد شود. ما عمیقا خواستنی بودیم که به می استاد بگیم. خب گفتن گیرید، حساب کنید که او تماشا دارد ما را، ولی 10 دقیقه تنفس خواست. باور کنه اکا جان، باور کنه بعد یمی سخن گفتنش به نهایت خرسان شدم، حتی از چشمام آب جاری شد
که مقصد دعوت کرد گروهی 24 دیگه گروه ها رو به دوستی، یعنی به چی باور که به نهایت خرسان شدم. میخواستم همه استاد بگم که همه خیلی دعوت شو که بگذار و نفهمیده باشن، شاید خیلی اگه خطا که باشن، شما خیلی آدمای میفهمیدگی که به عقل که دعوت شو کنه دوست چه دستی همدیگر را مچک کنیم، پای همدیگر را مچک کنیم، دوست چیم تو اینکه این پدنالت ظالمی رژیم از بین بریم. باور که به نهایت خرسان شدم اکا جان و خواهان هستم که از امی استاد محیدین کبیری همچون برادرانه خواهش میکنم، تقاضا میکنم برادر جان اگر صدای مرا بشنوی، دعوت که گروهی 24 دعوت که با دوستی بگذار او شاید از حساب مقصد اگر خطا بگذار از او را این باشه، این معنی نداره که شما از او میترسه یا که مقصد یگان متهمه. به خاطر الله پیرات شکنه، دعوت شکنه، اچان شکنه، مچک شکنه، به خاطر رژیم از بین بردن، این معنی اون را نداره اکا جان که شما از او متهمه یا میترسه. دعوت شکنه، مایلش بگذار. خیلی شاید یگان اشتباه شده باشه در این بین. التماس استاد جان هم که خواهش دارم حرکت کنه به همون گروه، یک جاشن دست که هم دیگر رو بفروشیم و این رژیم لعین از بین بریم. همین که گفتنی داشتم اکا جان. سلامت باشید. ما با اطلاع شما با یگان گروه و از جمله با گروه 24 نه رقابت داشتیم نه دشمنی داشتیم، ایشون هم با ما، ولی راه ها و وسیله های گوناگون را یعنی برداشت گوناگون داریم، لیکن در یک مسئله ما همه یکیم، یعنی اون چیزی که شما گفتید از بین بردن همین رژیم، یعنی بر کنار کردن این رژیم تا جای درک داریم. ما اونها هم بر همون عقیده هم که ما بر همون عقیده ایم. در صحبت های خصوصی ما برادریم، ما همیشه در کجای میبینیم اگر به همون منطقه که روم یک گذرم افتاد که اونجا برادرای 24 سکونت داشته باشند، ما البته از یکدیگر حال یکدیگر خبر میگیریم همچون یک توجیک. این یگان مشکل اینجا، ما یگان مشکل با برادران نداریم، یگان مشکل نداشتیم، امروز هم نداریم. این دعوت به همه، این دعوت رئیس به تمام مردم تاجیکستان بود که بله هست بعضی وقتا همین امبیتیا میگن در تاجیکی خودخواهی، چیز خودخواهی گفتم، امبیتیا باید داشته باشد انسان. اما جوان که امبیتیا دارد من خرسند میشم. او اگر مثال لیدری یگان کس نخواهد، گوید که من از بیری مرده که زورترم، من لیدرترم، من استاد نمیگویم، من فلان نمیگم، بسیار خوب است. همین خیلی امبیتیا مردم ما باید داشته باشد. ولی همین امبیتیا های ما مراجعت به شخصان زیاهیان دیگر اجازه ندهیم که همین امبیتیا ما را در کنار دشمن قرار دهد. یعنی منی که فرض کردیم ضد رحمانوف هستم، کگاه اگر امبیتیا من یعنی امبیتیا ما را میبرد به بخیلی نسبت یکدیگر و نگذارم که بخیلی من باعث شود که من در کنار دشمن قرار بگیرم. منظور به فکرم فقط همین بود. یعنی امروز روز وصل کردن است نه روز فصل کردن. همین بدخشان امروز ملت رو انشالله متحد میکند و بدخشانی که بر اثر همین ظلم هایی که بالای او رحمانوف آورده است با همراهی یتیموف و دیگرها و اونا رو جوانا رو بر این باور آورده است که این تاجیک است که بر یک پامیری ظلم کرده ایستاده است. و در بعضی جاها شما از جوانان بدخشان میشنوید که ما تاجیک نیستیم و ما یک دعوت های یک یعنی جدای اندازانه میکنند. اونا را درک کنید که اونها اساس برای این احساسات دارند
ما باید نرنجیم. تاجیکان دیگر مناطق باید با بدخشانی، با یک جوان بدخشانی که چنین سخنا میکند نرنجند. باید درک کنند که با همین قتل و کشتار و با همین ناعدالتی که نسبت این مردم در طول این 30 سال پیاده شده است و اون را همین ساختارها دیده و دانسته چنین قلمداد میکنند، چنین ما را از یکدیگر جدا میکنند و او جوانی که با این بازی اینها با سرش کار کرد، یعنی مفکورش رو تغییر داد، او رو درک کنیم، با او نرنجیم. خب این همین تظاهراتی که حاضر در بدخشان بله اکاجان بار دیگر ما رو متحد میکنند. بار دیگر اکاجان به همه مردم بدخشان همدردی خود را بیان میکنم و در این روزهای سخت پروردگار به اون مادرها صبر جمیل عطا فرماید. این پروردگار ما گفتنیم که ما همیشه در پهلوی شماییم و از الله خواهانیم که انشاءالله ما پیروز میشیم، این رژیم از بین میبریم. این ظلم نه فقط در بدخشان اکاجان، در ناحیه‌های ما را همین ظلم در تمام خانه ای نیست در تاجیکستان که این دست حرام ناپاک رحمان در او خانه نرسیده باشه. والله قسم در تمام منطقه تاجیکستان این حرام دستش رسیدگی در همه جا این ظلم هست. انشاءالله که ما با شما مردم بدخشان با مال جان خود در راه می‌فریم و کمک میکنیم تا این رژیم از بین بریم. اکاجان تشکر زیاد برادر برای سلامت باشی اکاجان. خب هزار رحمت کلام، خدا نگهدار. سلامت باشی. صدای من هست علیم؟ بله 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 بفرمایید، در خدمتم. همین یک برادر از سخنان شما به ذوق آمده است که شما همه رو به همکاری دعوت کردید و پیام داد که از شما که خیلی در این راستا حرکت به پیش کنید و گروه 24 دعوت کنید و متحد شوید و خیلی من تا جای به او پاسخ دادم و همین یک نفر همین خواست که شما بشنوید که من گپش رو خلاصه گپش رو رسوندم. بله سلامت باشن. این واقعا همکاری و به هم نزدیک شدن و مبارزه مشترک بردن علیه ظلم، دیکتاتور، این آرزوی همه ملت است. ببینید بعضی شاید که هر کدوی ما در تنهایی مثلا شاید به من هم چندان خوشایند نباشد که با بعضی افراد یا گروه ها همکاری کنم و همچنین که بسیاری از افراد مرا خوش ندارند، علیم را شاید قبول نکنند یا گروه های دیگر را. اما وقتی که مسئله ملت است، این ضرورت ملی هست، دیگر خواهش شخصی من و علیم و یا یک گروه یا یک نفر دیگر این معیار نیست و نباید باشد. ما باید در وقتی که ضرورت ملی هست و ملت این را میخواهد، دیگر از حالا بعضی مسئله های شخصی، بعضی گله ها، بعضی شکایت های گروهی باید گذشت کنیم و سعی صدر یا سینه وسیع‌تر داشته باشیم. حالا به هر صورت نظر ما همین است، اما یک نکته دیگر هم هست که در تاریخ بشریت، در تاریخ مبارزه ها هیچ یک گروه، هیچ سازمان نفر نتوانسته است که همه نیروهای مبارز و مخالف را جمع کند و این ضرورت هم ندارد. مهم در اینجا شرط نیست که همه در یک سازمان متحد باشند، اصلا این ضرورت نیست. مهم این که ضد یکدیگر نباشند، علیه یکدیگر کار نکنند، مبارزه هماهنگ باشد. مثلا در یک جایی که در یک مسئله که می‌بینیم که یک گروه دیگر خیلی فعالتر کار کرده ایستاده است، کارش ثمرناک است، ضرور ندارد که ما پیمان ملی یا شخصیت‌های دیگر بیان دقیقاً همون کار رو تکرار کنند و وارد شوند. شاید وارد شدن ما خلل می‌رساند. مثلا در قضیه برادر عزت امان، من به دوستان گفتم که وقتی که دیدم که دیگر برادران در دیگر گروه‌ها یک کمی دقیقاً همون کاری رو تکرار کرده ایستادن که ما کرده ایستادیم، به اصطلاح دوبلی روایت شده ایستاده است، من به برادران گفتم که شما یک کمتر عقب نشینی کنید
و این مسئولیت رو به دیگر برادران بسپاریم، ما کمکشان کنیم. چون وقتی که دو گروه همزمان در یک مسئله بدون هماهنگی تکرار یکدیگر عمل میکنن، این به ضرر کار میشه. دقیقاً همین گونه کار رو میشود که در حالتهای دیگر کرد. نظر ما در عموم برادر همین است. تشکر رئیس. خب هست یگان نفر کسی با چهره خود بود، همون کجا شد؟ اگر نباشد با فکرم مهاجر بود یا کی بود. وارد میکنه بگرد. الو، خلق سلام علیکم. سلام برادر. اولا به بینندگان و بعدا به شما استاد محترم، راستش خدا شاهد است که من در استوار بودن شما هیچ شک ندارم. این یگانش فکر شخصی من خودی من است. لیکن بعضی البته کمبودی زیاد میشود از دیگر طرف، لیکن ما از شما خیلی اجازه وقتی اون نیست که وقتی دیگران رو ما بسیار گیریم. فقط از شما همین رو گفتنی هستیم که در همین استوار بودن خود یا که به مردم چگونه مقصد خود را وای کردن، یعنی چگونه مقصد چگونه که وعده کردن خود رحمان رو به همه معلوم است که با چی قسم خوردن، با چی کردن نکردن، اما در وعده خود نایستادن، خیانت به مقصد وای خود کردن. شما چگونه مردم رو مقصد وای میکنید در این؟ یعنی شاید منظور شما باشد که من چگونه استوار و ثابت بودن خودم در همین راه به مردم اثبات کنم. منظور شما همینه؟ بله استاد، بله و اگر من یگان شک ندارم در استوار بودن شما. شاید فکر دیگر رو هست، چون این از وقتی ما با مردم هم صحبت میشویم اکثریت مردم میخیل مثال وای میکنن که خیلی اینو یک وای هستن، لیکن شخصا من خودی من یگان شک ندارم و این سوال برای جواب دیگران. ببینید برادر عزیز، واقعا دشوار است اثبات کردن. گاه میگن که روسا میگن inogda очень сложно доказать, что ты не верблюд. یعنی گاه وقت اثبات کردن آن که یک تو انسان هستی و شتر نیستی خیلی دشوار میشود. بخصوص در همین گونه حالات معمولا آدمان یک انسان ثابت و استوار و مبارز را کسی را تصور میکنند که بسیار آتشین صحبت میکند، با حرارت، گاه تحقیر میکند، گاه با دعوت میکند، یعنی با سنگر. من شخصا به این گونه انسانان باور دارم. این گونه میشود در تاریخ مبارزه هست که آدمان خیلی آتشین سخن و خیلی با احساسات تا آخر استوار هستند، میروند، مبارزه میبرند. اما تجربه نشان داده است که این گونه آدمانی که حرف کلان میزنند، مسئله رو خیلی آتشین مطرح میکنند، در آخر یا خسته میشوند یا دلسرد میشوند یا فروخته میشوند و برمیگردن از مبارزه. من چند سال پیش در ورشاو در حاشیه کنفرانس OBSE یک جوان آمد پیشم، از روسیه آمده بود است، عضو پیمانی از یکی از گروه های دیگر مبارز، و خیلی جوان در پهلوی من نشست و حتی با یک همین کبر و غرور و بالای زانو یک تمخ زد. در پهلوی من نشست و گفت که اکا معذرت میخواهم، گفت اکا این پدر لعنت نام پرزیدنت گرفت، با این پدر لعنت چیکار کنیم؟ یعنی تقریبا سال 2018 یا 19 بود یا با فکرم همین بود. بعد گفتم گفت که با این پدر لعنت چیکار کنیم؟ گفتم پدر لعنت کی است؟ گفت که نام پرزیدنت رو گرفت. گفتم اولش که پدر لعنت نگو، بگذار، چون پدری او گناهی نداشت و خودش رو هر چی میخواد بگو. بعدن چیکار میکنیم؟ مبارزه برده ایستادیم. نه گفت این رو به دار کشیدن در کار در شهر دوشنبه. شما بسیار معتدل و دیپلماتی مبارزه برده ایستاده، مثل ما نیستید، ما باید هر چیز زودتر انقلاب کنیم و خب این فلانی رو هم خیلی کنیم. گفته بسیار آتشی سخن کرد و باز دیگر نه سلام و نه علیکم. پس من گفتم نه، ما مبارزه خود رو ان شاء الله ادامه میدیم، اگر شما باشید با هم هستیم. نه، این طرز مبارزه شما پیروزی را نمی آورد، بلکه خیلی طولانی بشد. ما جوان ها ان شاء الله که مبارزه میبریم
فلان فلان حرفای بسیار زیبا زد. بعد یک ماه دو ماه گذشت، من پرسیدم از مردم که جوان کی است، گفتن از دوشنبه آمده است، نامش از یادم رفت، از مسکو آمده است، مبارز هست، فعال است در شبکه‌ها. بعد یک ماه دو ماه دیدم که در دوشنبه برآمد کرده ایستاده است، از طرف امام رحمان و معلم بوده است یا استاد، نامش یادم رفت وزیر، خلاصه در کدام دانشگاه کار میکرده است و با همون احساسات و آتشین سخنی که امام رحمان را حقارت میکرد و دعوت به انقلاب و خودش را مبارز و ما را آدمان ضعیف معرفی میکرد، باز امروز با همون آتشه و با همون احساسات از رحمان دفاع کرده است، ما را خواهی میکرد، علیه ما مبارزه میبرد. من با این چی گفتنیم؟ یعنی آدم ها بسیار صدها هزارها جوان ها از پس اون آدمان احساساتی و دوریه رفتن که شعار مبارزه را داشتن و بعد دیدیم که یک قسمشون امروز در دوشنبه هستند، یک قسم دیگر در همین اروپا مبارزه را قطع کردن یا سمت مبارزه را تغییر دادن. من چیکار میکنم؟ ببینید برادر عزیز، اگر من استوار نمی بودم، اگر در راه هم ثابت نمی ایستادم، در دوشنبه منصب داشتم، میلیون ها داشتم، به من منصب های بالاترین حکومتی را پیشنهاد کردن، دیدن که نمی شود، دیدن که با منصب نمی شود، شروع کردن مالکیتم را از سال 2012 گرفتن. میدونید بازارها، مالکیت، خانه ها، من دست نکشیدم، نه احساساتی شدم، نه حقارت کردم، نه دست به یگان جنایت زدم، همون طوری که بودم مبارزه‌ام رو آرامانه دوام دادم. دیدن که نمیشد، حزب را بستن، حزب را متهم به تروریسم کردن، خودم را مهاجر کردن. حتی در حالتی که در هجرت بودم، سال 2015 16 تمام این ایمیل ها و اس ام اس ها که به من روان کردن همش حفظ شده است. باز هم در اینجا گفتم که هنوز هم بیا، اگر خودت حال کار شدگی شد و هر چیزی که میخواهی بیا پیشنهاد کن، ما قبول میکنیم، دست بکش از مبارزه. بعد انتخابات پارلمانی 2015 دقیقاً یک هفته بعد از انتخابات، حالا روزهای شاید 7 یا 8 مارس 2015، منزل من یک هیئت از مقامات قدرتی و اپارات پرزیدنت با هدیه ها و اینا آمدن، چون من منزل نو گذاشته بودم، آمدن پیشنهادی وزارت کردن که 10 نفر را همراه هم بگیرم، خودم وزیر و 10 نفر از اطرافیانم در وزارت کار کنم، کدام وزارتی رو که انتخاب میکنم. یعنی بعد انتخابات 2015 باز با من پیشنهاد کردن. اگر من استوار نمی بودم، اگر من در مبارزم تا آخر نمی رفتم، من باید یا که برای مالکیتم و میلیون هایم میگفتم اینا را حفظ کنم، باید که از مبارزه دست میکشم یا منصب بگیرم. خب منصب که میگرفتم اونا را همش را حفظ میکردم، یا حداقل میگفتم من منصب نمیگیرم، من از مالکیت دست کشیدم، مثل دیگران در دوشنبه خاموش میگشتم از پس زندگیم. اما من همه این رو رد کردم، آمدم به خارج و از اینجا مبارزم رو ادامه داده ایستادم. باز هم میبینید که من درست که یک مقدار دیگر کم احساساتی نه ولی قاطعانه تر دعوت به مبارزه کرده ایستادم و این طبیعی هم هست، برای که دوستان من در زندانم، دیگر یگان راه مبارزه با حکومت امروزه باقی نماند، اما بدون تحقیر، بدون دعوت به یگان خشونت. من همان هستم که بودم. کسی باور میکنه باور کند، کسی باور نمیکنه دیگر حوالش به خدا. من باور دارم که 100% هیچ کس رو همه را قانع نخواهم کرد، باز هم نسبت من شبهه باقی خواهد ماند، نسبت دیگران هم. این طبیعت راه است. برای همین با کسی چیز اثبات کردنی نیستم. اثبات که بودن من عملی من است، فعالیت من است، اشتباه های من است، بردباری های من است، دستاوردهای من است. همین است برادر، دیگر قضاوت به مردم است، به ملت است. البته احترام شما را به خاطر همینه که چون شما خود را احترام میکنید، به همین خاطر من شما را احترام میکنم. بله، به یک خطاب دیگر به خود مخالفین کردنی هستم که بعضی‌ها میخیزن ما این خیل میکنیم. برادران، یگانه شکست مخالفین همین است که یک کارتک بستری اگر یک حکومت برداشت، یک دست برداشتیم، همون شکست ما است. این فکرها عقیده را دور کنید که ما میخیزیم این میکنیم اون میکنیم، اینا همش یک راستیش تماما فکرای من فکر میکنم که کوچگی هستن. باید به این فکرامو تماما دور باشیم، فقط برای اونه که مقصد چون که ما خود ممکن نداریم یگان مثلا تصور در همین باره
بگذار یک کسی که ما رو پیشنهاد میکنه چگونه ای که مقصد راه بلدی میکند از پس اون کسا شویم و خود از پیش خود هرچی مقصد نگوییم. بازم بسیار افتخار میکنم با شما هم صحبت شدم استاد محترم. این یک البته برای من افتخار است. تشکر از زیاد شما برادر. بیاید از موضوع دور نرویم. مولت فرصتمون زیاد نمانده است. سلامت باشید. سلامت. از موضوع امروز دور نرویم. یگان نفر دیگر باشد. از برادر با نام خلق هزار تشکر میکنیم برای سلامت باشید. موقع و پیشنهادهاشون. تشکر زیاد. مهاجر در خطه. السلام علیکم. سلام. اکل میگیم کبیری گفتنیم که یک سویا وقتی دیگه هم انقلاب گفته بودی چی گفته بودی همی تشکیل کردین خیلی یا برابر توجیک برمومد با همون کارو تو سر کنیستی انقلاب. این برادر از موضوع بیرون شده. خب با این سوال پاسخ نیست. علی بگذار سوالش رو مطرح کنه. چرا نیست؟ نه من اجازت نمیدم. این همون افسانه های کونه اینا میخواهند موضوع رو به دیگر طرف برند. این از راز و دلیل کنید این برادر. این مسئله های کونه را میورند. ما امروز در خروق قریب که ولایت می سوزانند. اینا اومدن درباره قدیم گپای قدیم برداشته استادن. تو دعوت کردی بچی و بکی و نمیدونم چی. برادران لطفاً از موضوع بیرون نبرایید. امروز وضعیت در خروق اگر از دستتون چیزی میاد، یگان سخنی خوبی داشته باشید، یگان پیشنهاد جالبی داشته باشید، یگان سوال با موضوع موافق داشته باشید، مرحمت نبیایید و اینجا تو این خیل گفتی و اون خیل کردی و خیانت کردی و امان افسانه های خود رو باز خوندن به گوشمان. امروز در مقابل تظاهرگران خروق هنوز افسانه های شما رو از رسانه های روسی نو خوندم. خب باشد یگان نفر ادیکواتر. عمر عبدالله زاده. برادر مرحمت. مثل که صداش نیست این برادر. صداش نیست. خب پامیر ناموس دارد. شما در خطید اگر گفتنی باشید مرحمت. سلام علیک برادرها. و علیکم. یک نوع گپ زنید که صداتون بلندتر بیاد. من فکرم اون گوشی شما. سلام علیک برادرها. سلام علیکم. استاد کبیری میگم چرا از سال 2016 زندگی تاجیکستان به خیب رفت یک باره و برای چی قانون در تاجیکستان و برای بیچاره ها است نه با بای. من خیلی کوتاه جواب میگم چون این سوالم شاید مستقیم با موضوع روز ربط ندارد. برای آن وضع تاجیکستان در سیاست، اقتصاد، فرهنگ در همه مسئله ها در مقایسه با از سال 2016 به بعد یک باره به عقب رفت. برای آنکه تا سال 2016 کم و بیش بگذار کم هم باشد یک گونه توازن، تحملگرایی و حالا گوییم که همدیگر فهمی در جامعه تاجیکستان بود. حکومت کره
اقتصادش، سیاستش، فرهنگش، کشور تمام داراییش در دست یک گروه 100% قرار نگرفته بود، یعنی شاید 70-80% بود. مردم، احزاب، گروه های دیگر شاید 20%، 30% حق آزادانه نفس کشیدن، کار کردن، رسانه ها یک چیز نوشتن، گفتگو، تنقید، نظارت از بالای حکومت، رقابت حزب‌ها وجود داشت. ضعیف بود ولی وجود حزب نهضت اسلامی تاجیکستان، وجود رسانه‌های مستقل، جامعه شهروندی و تا اون وقت ما پیشوا نداشتیم. اون وقت یک پرزیدنت داشتیم که اگرچه دیکتاتور بود ولی هنوز هم پیشوا نبود و کم کم از مردم هراس داشت، ملاحظه میکرد، شر میکرد. حالا دیگر ملت پیشوا دارد، البته نه همه ملت، یک گروه، یک آدم خودش رو همچون پیشوا بالای ملت تحمیل کرده است. تمام خانواده قدرت رو در دست گرفتن، حزب‌های اپوزیسیونی ممنوع شدن یا در زندانند، رسانه‌های مستقل سرکوب شدن، جامعه شهروندی سرکوب شد. دیگر نتیجهش همون چیزی است که شما گفتید. از سال 2016 و بعد ما با یک مسیری رو به پایان رفته ایستادیم در تمام سمت‌ها و این ببینید متماتیکا فکت و رقم یک چیزی هست که اونو بحث کرده نمیشه. این گپ فلسفه نداره که گویم که این 2 × 2 5 نمیشه و 6 نمیشه و 4 است. تاجیکستان رو بگیرید، وضع اقتصادیش در حساب‌های دلاری در سال 2013 14 15 چقدر بود، حالا بودجه تاجیکستان چقدر است، درآمد یک نفر چقدر بود، حالا چقدر است، معاش با دلار چقدر بود، حالا چقدر است. و ما در آزادی سخن در سال 2014 و 15 در کجا قرار داشتیم، حالا در ریتینگ فریدم هاوس یا ترانسپرنسی اینترنشنال در کجا قرار داریم. و این دیگر مشخص است، این دیگر بحث بین کبیری و رحمان نیست، این فکت و رقم، آمار، متماتیک است. برای همین برادر عزیز، دلیل اساسی، سبب اساسی آن است که در اون زمان یک مقداری کم هم باشه آزادی و رقابت وجود داشت، الان چیزی نیست و ما همین کار رو داریم. خب تشکر رئیس. خوب باز جمشید، مرحمت جمشید، شما در خط است. جمشید شریف. سلام علیکم مردم سربلند تاجیک. امیدوارم همگی خوب باشین. برادر علی شهرزمان، برادر کبیری، خدا هر که شما راضی باشه. من همه چهره من شاید با شما شخصا با شما برادر کبیری شناس باشه. من هر چند که با شما یکم بار در تماس در روبرو صحبت کنم. من در روسیه زندگی میکنم. من یا چرا میخوام شما هم چه یک تجربه دار مقصد سیاست مدار بپرسم که شما در داخل پارلمان کار کردید، دیدین مقصد پسیخولوژیست که مقصد همو تاکتیکای همین ظالمه همین رحمان نمیتونست که برعکس منطقه را سیر بده، که مردم از سیر کنه. مردم مقصد میمون ما اگر یک از 20 روز پیش ما را خدمت کنیم ما امرا حیات اونا ابراری من برای ما بلگدر خلق ما خیلی طبیعت مونای تیر امروزایی که سختی آورده با سر ملت مقصد با سر مردم بدخشان با کلوب خیلی در بعد در زندان 3 رقم خیلی کش نابود کرد. بالاخره نه همون روزها مد ملت علاقه متحد چی این دیگه شما در بالا گفتید مقصد شک ندارم مقصد در متحدی. بله این کار علاقه شروع شد، ما یه جویا شدیم. سوال با همین با شما همچون یک بگیم سیاستمدار مقصد سابق همون پارلمان تاجیکستان همین را بگین که برای چی همین نکرد شرایط مردم خوب هم در خارج هم در داخل که ما امروز مقصد نمیگفتیم که رحمانوف تو برای گمشا مقصد ای سال 2012 بعد شما اومدین سال 2015 با پیش هم شاید میگفتین زیدش برای ما همگی میخیستیم میگفتیم رحمانوف نه پارتای ملت نه رکی ما مقصد دیمو صاحب مقصد خروکه صاحب مقصد شرایط زندگی خوب داریم مقصد رهامون خوبه زندگیمون سبکه فرزندمون در داخل در خارج تعلیم خوب میگیره نه پارتو نه رکی این ملت آن با سال نماد بشه. سوال با شما برادر کبیر برای چی میتونه با ما جونا براتونین سلامت باشید گوش میکنم برادر شما خارج نکنید. سلامت باشید برادر عزیز. دوستی عزیزم،
من یک تحلیل کوتاه کنم. تاجیکستان ما از روی تمام تناسب‌های اقتصادی و اجتماعی که یک جامعه، یک دولت اگر دارای چنین اقلیم، مساحت، اهالی، تناسب جوان و پیر بودن سین اهالی، تحصیل نوکی، معلومات نوکی اهالی، اینا همش ایندکس های هستن که وقتی که یک جامعه رو تحلیل میکنن که کسی کدام کشور ملت دارای شرایط باشد باید از لحاظ تحلیل های جامعه شناسی و اقتصادی کدام سطح قرار داشته باشد. تاجیکستان اون مساحتی که دارد 141,000 کیلومتر مربع، نزدیک 10 میلیون اهالی، بالای 90% اهالی صاحب معلومات، اکثریت اهالی جوان، قابل مهنت، قوه کاری میرسد و تمام این نشاندادها اگر در دلخواه دولت باشد، این دولت باید از روی تمام معیارهای اقتصادی مینیمم در بین 60-70 کشوری جهان باشد. من در بعضی کشورهای دیگر که همین نشاندادها را دارند، تریتوریشون، نسبت اهالیشون، معلومات نوکی اهالی، سن و سال، جوان و پیر بودنها، اینها را دارند، در بین 20-30 یا 40 کشور پیشرفته دنیا هستند. من حالا بگم با اون منتالیته شوروی و کروپت اینا حداقل بین 60-70-80 کشور است. اما تاجیکستان با داشتن همین نشاندادها در بین 200 کشور در جای 185 قرار داریم ما در قطار کشورهای عقب مانده افریقایی و اینها. حالا این تحلیل مختصر. تاجیکستان به همون مقدار نیروی برق تولید میکند که از طلبات اهالی تاجیکستان در اقتصادیات، صناعت، استفاده اهالی 1% بیشتر است. یعنی نزدیک بین 20-21 میلیارد کیلووات ساعت ما نیروی برق تولید میکنیم، در صورتی که نیاز داخلی تاجیکستان بین 18-19 میلیارد است و ما حتی میتوانیم به خارج برق بفروشیم در صورتی که 100% طلبات داخلی را قانع کردگیم. اما برای چه حکومت برق را خاموش میکند و به خارج بیشتر از نیاز میفروشد؟ من سوال جوابی میگذارم. برای چه رحمان به مردم برق بدهد؟ برای چه رحمان به مردم معاش و نفقه خوب بدهد؟ برای چه رحمان از مردم پاره نگیرند منصبداران؟ سوال من این است. مردم تاجیکستان برای آنکه حکومت از او پاره نگیرد، فرزندش مهاجر نباشد، در خانهش برق داشته باشد، چی کار کرده است؟ چی طلب کرده است؟ بغیر از شکرانه کردن ما دیگر چی کار کردیم؟ کسی صدا بلند کند یا جایش زندان است یا در هجرت است یا اینکه در داخل همون مردمی که برق ندارد، برق رو با لیمیت میگیرد، یک معاش ناچیز میگیرد، باز ما و شما رو خائن اعلام میکنند. پس من سوال را شما میگذارید که برای چی امام علی رحمان یا حکومت به مردم برق نمیدهد؟ من سوال جوابی میگذارم که برای چی رحمان برق بدهد؟ برای چی امام علی رحمان گاه حرف مردم بدخشان را گوش میکند؟ مردم بدخشان که تظاهرات میکنند، امام علی رحمان اول زوری نشان میدهد، دید که نشد، بعد گفت و شنید میکند، بعد شروع میکند با گفت علیم چند تا بینا میسازد، چند تا ابیکتای میسازد. اینم به خاطر آنکه مردم بگویند که در اینجا آبادکاری شده ایستاده است. یعنی وقتی که مردم اعتراض نکرد، طلب نکرد، حکومت نمیکند. بنابر همین من سبب اصلی رو در دو چی میبینم. یکی این که ما تمام شرایط رو داریم که در قطار حداقل از 100 کشور بالاتر باشه، نه در جای 185، ولی حکومت میدوزد، غارت میکند. یکی سبب اساسی این است. دیوم این که مردم حق خود را طلب نمیکنند. مردم عادت نکردن که حق خود را طلب کنند، یک حکومت دوز را به یک حکومت بهتر عوض کنند. برادر عزیز، سبب اساسی رو من در همین دو چیز میبینم. خب دوستان عزیز، من برادر علیم شیرزمان یک دفعه امکانیت متن اکای علیم شیرزمان وقت متن انشالله بعد ها انشالله میدان میمونیم برادر یکنین این رحمانوف برادر از ریال نبی عقله که همه منطقه را امروز برزید خودش دشمن کرد، ریال نه دشمن کرد. یا خیال کرد که خلق بدور نمیشه و یا
خیال کرد که همین قشاقی رفتن میگیره میمونه کلوبی غربی پامیری بدخشانی همین کشک کدام میگیره. این همیشه روز ما در راستی از این ما تمام همین منطقه قدیم بدون مخی دیگه همین گپ نیست اون بینیمو کم شید نفهمید که همین روز سرش همه خرم ظلمه نفهمید امروز که برعکس همین کاری کردیم یه روز بعد از ملخت دو روز بعد این امروز ما جویا شدیم تمام خلق الکی جویا شد. جمشید زنده باشید. سلامت باشید برادر جمشید. این سیاست تفریقه انداز حاکمیت کن سیاست نو نیست. همه دیکتاتورها از این استفاده کردن ولی در آخر شما درست گفتید برادر جمشید در آخر سر این حکومت‌های دیکتاتوری رو انا همین سیاستشون میخورن. ان شاء الله رحمانو ما میمونای زیادتر هستن. ما بعد 15 دقیقه بعد 10 دقیقه ما با دورتموند پیوست میشویم و در دورتموند الان تظاهرات ادامه شروع میشود. مناسب شو مرحمت شما در خط هستید. السلام علیکم برادر شیرزمان و سلام خود را به محیدین کبیر و به بینندگان شما میرسانم. برادر محیدین کبیر بیاین سر مسئله بگذاریم که برای من بسیار مشاهده کردم وقتی شما در تاجیکستان بودین از سال 2000 سر کرده حزب نهضت اسلامیشون سلاحاشون گرفتن و یک تا دست به کشتار زدن. از شما ایرا ماندن که این رحمانوف تا همین روز بیاره مردم سلاحاتون سپارین سلاحاتون استین در دولتی که سلاح نیست او دولت دموکراتی نیست. برای چی شما ماندن که رحمانوف همین بازی خودش بکنه؟ شما که رئیس حزب نهضت اسلامی بودین و برادرای شما را به قتل رساندن چی در ناحیه ونج باشه چی در طویل دره باشه چی در پامیر باشه چی در غرم باشه در چند منطقه بود هر برادرای شما را به قتل رساندن و شما خاموش ایستادید. سلامت باشید برادر عزیز. بله ما تا سال 2000 طبق پروتکل نظامی سازشنامه صلح سلاح‌های خود را به حکومت سپردیم برای آنکه متن سازشنامه اون عهد و پیمانی که ما کردیم این را طلب میکرد و ما 100% صادقانه سلاح خود را سپردیم و امید داشتیم که طرف دیگر هم صادق خواهد ماند اما ناجوانمردی شد. ما تا سال 2000 عهدهداری خود را انجام دادیم زیرا سازشنامه صلح طلب میکرد که اول اپوزیسیا سلاح خود را میسپارد بعد به حزب و حرکت‌های اپوزیسیونی فعالیت رسمی اجازت داده می شود. اما من از سال 2006 برادر رئیس حزب شدم که در اون وقت الکی دیگر اپوزیسیا سلاح نداشت همه را سپاریده بود. امام علی رحمان هر کسی را که میخواست زندانی کرد حتی معاون رئیس حزب را تا اون وقت زندانی کرده بود رحمتی ایشان شمس‌الدین از مسجح را و دیگر این واقعیت است. شما هر چقدر ما را تنقید کنید برای آنکه ما از خودمون زیرکی نشان ندادیم و در وقتش سادگی کردیم و رحمان باور کردیم و سلاح را سپاریدیم شما حق دارید ما را قبول خواهیم کرد اما دیگر با این تنقید مسئله حل نمی شود. ما در آینده باید دیگر از این میگن که یک مؤمن را از یک سوراخی دو مرتبه مار نمیگزد. یک مرتبه مار گزید ملت را از یک سوراخی بار دیگر باید دستمون رو در همون سوراخی نخلالیم که در اونجا مار ایستاده است. باید دیگر با احتیاط رفتار کنیم و وقتی که در مقابل ما یک حکومت هم ظالم است هم خیانتکار حالا من باز تکرار میکنم منظور من همه حکومت نیست اما حکومت در دست یک گروه آدمان خائن و ظالم هست دیگر مردم باید از آن جمله مردم بدخشان هم باید آگاه باشد بیدار باشد که اون فریبی که یک مرتبه ملت خورد اون را تکرار نکنید. برادر محیدین کبیر من شما را یگان گپی بیزه بمازم چیزی در حقیقت است باید ما حقیقت بزنیم برای که چند روز اخیر میبینیم در ناحیه‌ها من خودم پدر مادرم از ناحیه ونج است و در ناحیه ونج از 2012 سر کرده همه چی نچلنیکی میلیسا باشه و چی امنیت باشه هر یک لقای آورده بودن به خدای قسم میگم علامو میکرد که به دخترای ما میرسیدن و به جوانای ما را میبردن نیست نابود میکردن. برادر من علام میکنم وقتی که من تاجیک هستم و 4 لقای پدرلعنت ملت ما را کشته است. برادر عزیز مناسب شو سال 2011 وقتی که رحمانوف پروتکل مخفی 3220 را پروتکل شورای امنیت تاجیکستان را
امضا کرد که این یک سند پروتکل غیر کنستیتوسیونی و جنایتکارانه هست. این پروتکل نشر شد. بسیاری از هموطنان ما فکر کردند که این پروتکل ضد نهضت اسلامی تاجیکستان و ضد ملاها هست، با ما ربط ندارد. همه این را مشکلی نهضت قبول کردن. از سال 2012 شروع کرده حکومت هم نهضت را سرکوب کردن را شروع کرد، مسجدها را، ملاها را، حزبای سیاسی دیگر را. شما هم گفته ایستادید که در بنج دیگران را آوردن، مقامات را تعیین کردن و علیه تمام ملت این سیاست آغاز شد. پس این مشکلی ملت بود، مشکلی فقط یک حزب نبود. ما متاسفانه با همون پراکندگی داشتیم. من در اول صحبت هم گفتم که امام علی رحمان با همون سیاست تفریقه انداز حاکمیت کن اول ملت را به بدخشانی و ونجی و یزدگلامی و فیض‌آبادی و کلابی تقسیم کرد، به نهضتی و غیر نهضتی، بعد هر کدام را علاهیده سرکوب کرد. امروز دیگر ملت سرجم شده است، نباید دیگر این اشتباه را تکرار کنیم، اجازت بدیم که بدخشان سرکوب شود، بعد اون باز کلا، بعدش رشت، منطقه‌های دیگر. همین است که من میگم همه ملت باید امروز در پهلوی بدخشان قرار بگیرد. برادر عزیز، حالا دوستان گفتن که در دورتموند شروع میشه گردی همایی. چند دقیقه وقت داریم علی؟ بعد 5 دقیقه دیگر وقت داریم، در اونجا شروع می شود. با فکرم حاضر. خب شما یگان مراجعت داشته باشید به این مردم، به یگان سوال و جواب او مراجعتتون به مردم کرده باشید و ما میپیوندیم به برادرای دورتموند به فکرم. بله برادران عزیز، بله منم یک دقیقه دیگر صحبت میکنم تا اینکه بعد نوبت رو به دورتموند و دیگر دوستان بدهیم. ما در یک حالت بسیار حساس قرار داریم. من امروز چند پیش در صحبت با دوستان گفتم که اگرچه در سفر هستیم، در هر کجای باشیم باید همیشه در رژیم آنلاین قرار داشته باشیم و هر گروه، هر شبکه، هر رسانه اگر که نیاز دارد ما هم باید کوشش کنیم که در خدمت مردم خارو و بدخشان باشیم. شاید بعد یکون ساعت دیگر در کانال های دیگر برآمد کنم، سوال و جواب کنیم. دیگر ما حداقل در این روزها هممون در یک حالت آماده باش، در حالت تیاری به کمک مردم بدخشان باشیم. هر کسی که با سخنش، با گردی همایی، با پلاکت، با هر گونه هشتگ، پیکت ها، با مبلغ، با پول، با هر چیزی که امکانیت دارن مردم به تظاهر کنندگان کمک کنن. ما هم در خدمت هستیم. ان شاءالله شاید که بعد یکون ساعت دیگر باز در شبکه پیام یا شبکه‌های دیگر در خدمت مردم با سوال و جواب باشیم. فعلا شما رو به پروردگار میسپارم تا برنامه‌های دیگر. خداوند نگهدار. سلامت باشید رئیس. من با تماشابینان گفتنی هستم که خب بعد چند ساعت 4 با وقت ورشاوا، این می شود ساعت 6 با وقت مسکو و ساعت 8 با وقت دوشنبه. رئیس پیمان ملی تاجیکستان در کانال پیمان ملی تاجیکستان با تماشابینان سوال و جواب خواهند داشت. در کانال پیام تیوی، کانال یوتیوبی پیام تیوی، رئیس پیمان ملی تاجیکستان با شما دوستان صحبت مستقیم خواهد داشت، سوال و جواب خواهد کرد و این سوال و جوابی که حاضر من اجازه دادم به خاطر اون که چند دقیقه دیگر مونده بود به تظاهرات در دورتموند و من میخواستم که تا امان شما در همین موضوعی که حاضر بررسی کردیم صحبت کرده باشید، چون ما دسترسیم. سوالهای بیرون از موضوع باز انا بعد چند ساعت، بعد 3 ساعت رئیس پیمان ملی تاجیکستان در کانال پیام با شما خواهد بود، سوالهای آزاد خواهد داد، ولی در هنگامی که در موضوع مشخص صحبت می شود لطفاً آموزیم، امین از یکدیگر آموزیم، یکدیگر. خب شما هم به ما درس دید، ما به شما، یعنی با از هم آموزیم که از موضوع بیرون نبرایم. یعنی این موضوع بود که در همین موضوع باید ما و شما صحبت میکردیم. خب
نمیدونم این برادرای دورتموند وارد شدن یا نه. کاربران حالا وارد نشدن که با اونا زنگ زنید وارد شوند. اگر نشوند ما برنامه رو خوب ادامه دیم، سخنهای دیگری پیدا کنیم برای گفتن به مردم خود. خب سخنها هستند، سخنهای ناگفته زیادند. شاید باز اگر برادران دورتموند یگان مشکلی تکنیکی پیدا کرده باشند در پیوست شدن با ما شاید با مردم سخن تیم و خب میخواهیم از برادرانی که در دورتموند جمع شدن خب در همین چیز فیر ما وارد شوند، سخن رو با اونها تیم و ما هم کمی چیز کنیم، کمی در اینجا باز آمودگی با دیگر نوارها دیگر کارها آمادگی گیریم و خب پیدا شدن برادران و از دورتموند گرد هم آمدگان دورتموند ما سعی میکنیم که در همین خب چیز در همین شبکه نویگرهای رو پیگیری کنیم خب و به شما در میان گذاریم. خب دینا یک صحبت کرده بودیم همراه شما. من گفته بودم که اینها از یک طرف ببینید ما در سال 2014 هم همین خیلی در بعد خب تیرپرانی اینها در میدان جمع شدیم. در همان میدان ما از اینها با ما گفت و شنید میکردن در سطح بالاترین، یعنی یا چیز مشاور امنیتی مشاور پرزیدنت دارو و اوید با امنیت، یعنی بالاترین سطح گفت و شنید میکردیم. ولی در مقابل از اون طرف پروکورور جنرالی اطلاع میداد که در جنایتکاران در میدان جمع شدند، خب گروه متشکل جنایی جمع شده است و ما را اتهام ها میبستند و امروز هم میترسم که با یک دست اینها ما را یکی رنگی که در همان فیلم های گالیوود است، پلیسیسکی خوب و پلیسیسکی بد با ما مناسبت دارند و این پلیسیسکی خوب امروز با ما در گفت و شنید قرار دارد و این پلیس بد ما را از طریق شبکه های سؤال برانگیز مشکوک روسی ما را اتهامات میبندد و ما شاهد بودیم که اینها حتی با رسانه های امریکایی در رسانه های امریکایی هم اینا چند بار چند مواد تبلیغاتی رو یعنی خریدن و با پول در آنجا می شود در رسانه هایی که چیز هستند، رسانه هایی که جدی نیستند، رسانه هایی که دروغ پراکن هستند، در آنها می شود با پول خب یک مطلبی رو نشر کرد و اینها تا جای خب همین رسانه های روسی رو پیگیری کردن. در بعض رسانه ها اینها افسانه های خود رو در خوب تعمیل کردنیان و این رو اینها
میگویند برای خود چیز گرفتند، برای خودشان همین خیلی تشخیص داده‌اند که مردم بدخشان امروز با اینها در نبرد اطلاعاتی است. یعنی همین مقصد ما اساساً مقصد ما نه و مقصد بدخشانی هایی که به سیاست نه به پیمان و نه به دیگر چیز حتی ربط هم ندارند. بدخشانی هایی که از حق خود دفاع کرده ایستادن، اینا بر امین باورند که بدخشانی های با اینها نبرد اطلاعاتی میبرند و اینها در پاسخ نبرد اطلاعاتی خود را به چنین شیوه برا میگذارند که اون مقاله های فرمایشی خود را از طریق اینترنت رسورس های و روسی که خب اینترنت رسورس های دروغ پراکن روسی تحمیل کرده ایستادن و میخوان دینا خیلی که شما درک دارید، گروه اوانگارد در دوشنبه در نزد قرارگاه سازمان ملل متحد تظاهرات کرد با صورت گویا همون لط شدگانی که خب در پاسخ به تیرپرانی به سوی تظاهرگران و اونها درگیر شدن جوانا و خب شاید یک دو شته خوردن، اونها را صورتاشون را مونده، گویا که این همه امین خب برخورد، همه امین قضیه گویا در گرد همون چند نفر لط خورده رخ داده است و این روز از طریق معذرت میخوام یک آب گرم باشد، از طریق و رسانه های خبری روسی، اینترنت سایت های فیکی روسی معذرت میخوام دوستان، گلو هم چند روز است که درد میکند و خب چرا مقامات تاجیکستان امروز اینترنت رو در بدخشان قطع کردن؟ این اینترنت قطع کنی در حالی که تلفن های شهروندان، رقم های تلفن های شهروندان رو هنوز، یعنی تلفن های موبیلی هنوز فعالیت دارند، ولی اینترنت را نمیدن و یکی از طلبات اساسی تظاهرگران هم امین است که تمام نمود واسطه های و تمام نمود علاقه را در ولایت برقرار کنند، چون برقرار کنی اون با یک پخش تکمه اون برقرار می شود. اونجا چنین نیست که یگان چی برای تعمیر طولانی لازم باشد. و سال 2011 بود یا 2012 پارلمان تاجیکستان، پارلمان ضد مردمی تاجیکستان، قانون را به تصویب رساند که طبق آن خب وزارت‌های قدرتی، کمیته دولتی امنیت ملی و دیگر وزارت‌های قدرتی حق دارند در دلخواه حالت علاقه را در تاجیکستان یا در منطقه جداگانه تاجیکستان قطع کنند و اینها از این قانون را محض به خاطر چند واقعه های خاروخ همین قانون را به تصویب رساندن و امروز از این قانون استفاده میبرند و برای قطع علاقه اینترنتی در بدخشان یگان
قرار مخصوص فرض کردیم پارلمان یا پرزیدنت یا یگون ساختار حقوقی دیگر لازم نیست، فقط کافی است که یک مفتش بگوید که برای پیشبرد کار تفتیشاتی در فلان منطقه باید علاقه کنده شود و او را میکنن. و امروز ما که خوشبین نیستیم، ما مطمئنیم که اینا اینترنت رو چند هفته دیگر به بدخشان نمیتین. چرا؟ چون که همین سخنهای ما شنیده نشد. امروز اینا بدخشانی ها رو در همون میدان تنها گذاشتنیان که همون میدان روح افتاده شود، همون مردم روح افتاده شود، همون مردم اعتماد به نفسش کمتر شود و در مقابل اینها ایستادگری کردن نتواند. انا مقصد اینترنت ندادن از کجاست؟ تصور کنید که همین گفته‌های ما را تمام همون تظاهر کنندگان از تلفن‌های موبیلی خود در همون میدان گوش کنند و ما در همین جا از میدان پریمو افیر کنیم. این برای اینها مردن برابر است. برای همین خب انا دارتموند پیوست شد. خب برادرها یگان سخنگو در آنجا است. خب یگان سخنگو در دارتموند داریم. برادران شرف دین یگان کس ما را میشنود؟ بله ما میشنویم شما را. ما آمادگی داشتیم. سخنگوی شما که شما که دقیقه ما وقت بتین ان شاء الله ما همش آماده میکنیم. باشد. انا برای همین اینترنت رو قطع میکنن که همین برادرها را در بدخشان نبینن که تمام تاجیکستان در دفاع از میدان بدخشان امروز خیستن. و این البته به نقشه رحمان و سازگار نمیاد. ببینید تمام دنیا امروز از بدخشان میگوید. رحمانوف پیش یک چیز دیگرش هم پیمون دیگرش ترکمن باشی رفته است و گویا در تاجیکستان یگان واقعه روح نداده است. ببینید در تظاهرات دارتموند مردم ها با آویزه ها استادن با بیرق ملی تاجیکستان، بیرق دولتی تاجیکستان. ببینید این نشانگر آن است که تمام مردم چی در خارج، چی در داخل، چی حزبی، چی غیر حزبی، یگان کس خواهان ناامنی ناتنجی در تاجیکستان نیست. لیکن هر گاهی که ما درباره خب انتقال قدرت گپ میزنیم، انتقال قانونی قدرت که یک شخص 30 نفر در کرسی تکیه زده است و نمیخواد اون را حتی به پسرش به فرزندش او را واگذار کردن نخواست. ما از این سخن میکنیم، اینا میاند و ما را با جنگ و به خونریزی میترسونن. یعنی اینا را گفتنی هستند که اگر شما مسئله انتقال قدرت را برداشتنی هستید، یعنی شما دچار جنگ میشوید. شما را ما یعنی ما آماده ایم که قتل عام دوم تاجیکان را برا اندازیم تا که از قدرت نرویم. انا مقصدی اساسی اون گپ های زیایانه که امروز می برایند و از شکرانه تنجوی آرامی میگویند. این شکرانه تنجوی آرامی گفتن اونها معنایش یک است. اگر شما آواز بلند کردید، اگر شما از حقتان دفاع کردید، اگر شما از انتخابات های شفاف و آزاد گفتید، اگر شما از برق
سخن کردید پس شما جنگ میخواهید. اگر تو گفتی که برق به افغانستان نده در همین سرما، برق برای ما نمیرسد، تو چرا او را سودا میکنی؟ این میآید میگد که تو جنگ میخوایی. و همیشه همین زیایان ما هم میآیند و امروز یک مراجعتنامه زیایان استرافشان رو در اینترنت واخوردم که اونها هم مردم بدخشان رو خیلی تعریف و توصیف میکنند و بعد میگن که شکرانه صلح و صلاح کنید و این چقدر زحمت طلبید به صلح اومدن و لیکن همون زیایان استرافشان هم به خود روا ندیدن که به مردم بدخشان به مادران شهیدان از اظهار تسلیت کنند و از خشونت محکوم کنند. نه، اونها این را هرگز نمیگویند، چون که خشونت از یک طرف اجازه داده شده است. یعنی اگر یک نفر به میدان باشی متهم شده باشد، او را با هر واسطه می شود بی‌ضرر کرد. او میدان باش است، او جنایتکار است. در تاجیکستان حتی مردم تاجیکستان، شهروندان تاجیکستان، همین مفهوم جنایت و جنایتکار رو چنان داغدار کردن که جنایتکار که شد و باید قتل او هیچ گناه هیچ عیبی نداشته است. جنایتکار یعنی جنایتکار می شود میده و باش، میده نمیدونم دزد میده چویده دزدیدگی، نمیدونم کدام قانون ویران کنی، هر یک قانون ویران کنی می شود جنایت و هر کسی که رو به جنایت داد او رو می شود گفت جنایتکار. لیکن نمی شود گفت که هر یک جنایتکاری که فرق نیست با کدام ماده ادار می شود حق زندگی کردن رو ندارد. که این همین رو میگن عدالت سودی. عدالت سودی که ما میگیم، ببینید ما عدالت سودی میگیم، اینا میگن که شما میخواید از جوابگری آزاد شوید، ما عدالت سودی میخوایم. لیکن اینها خودشون که وقتی که میگن ولایت قانون، اینها طلب دارن که من و شما قانون را اجرا کنیم، من و شما نقطه قانون را نقطه به ویرگول اجرا کنیم، من و شما در مقابل قانونی های اینها آرام باشیم و انتظار باشیم که کی در آخرت خدا اینا رو جزا میکرد. یعنی من و شما امید به جزا در آخرت کنیم، لیکن اینها در همین جا حق خواب استثنایی استفاده زور را داشته باشند و حق استثنایی جزا دادن را داشته باشند. مرحمت اگر امکان باشد بارتون رو پیوست کنید. اما بعد برادران عزیز و گرامی، پیکت امروزه ما علیه حکومت ظالمانه رحمانوف آغاز میکنه و همچنین برای پشتیبانی از برادران مظلوم بدخشانی همون. خب پیش از اونه که پیکت رو آغاز کنیم یک چند تا شعاری هست میگویم و بعد از ما تکرارا شما بیان میکنید، شما هم از پشت ما شعارا رو میگوید و بعد از این یک شعر از وطن در اینجا میگذاریم و همین گونه پیکت ما را دوام دادن میگیریم. شعارا رو میگیم برادرها همه کسا تکرار کنیم. ما با بدخشانیم، ما با بدخشانیم، ما با بدخشانیم، ما با بدخشانیم، بدخشان تنها نیست، بدخشان تنها نیست، بدخشان تنها نیست، رحمانوف استعفا، رحمانوف استعفا، کشتار بس است، کشتار بس است، مردم تاجیک آزادی میخواهد، مردم تاجیک آزادی میخواهد، آزادی به زندانیان سیاسی، آزادی به زندانیان سیاسی،
آزادی به زندانیان سیاسی، آزادی به زندانیان سیاسی، آزادی به هر یک فرد مظلوم تاجیک. آزادی به هر یک فرد مظلوم تاجیک. انشالله یک ترانه را گوش میکنیم باز دوام میدیم. همان دردی که درمانش نمیبینم، وطنداری همان راهی که پایانش نمیبینم، برو بیار برو بیار برو بیار. همان دردی که درمانش نمیبینم، وطنداری آسان شدید، رهی آسان شدید، همان مشکل که آسانش نمیبینم، وطنداری وطنداری همان مشکل که آسانش نمیبینم، وطنداری وطنداری همان مردی که از تیری عدو دارد جراحتها، من چشمانی دیوانش نمیبینم، وطنداری پریشان گشتگان را تا قیامت نیست آسایش، همان جمع پریشانش نمیبینم، وطنداری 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 اگر فکری وطن در سر نباشد سچی باراید، دل پاییزی پروانش نمیبینم، که دوری را شکایت که جو از کارگرانش نیست، سپوری خود پشیمانش نمیبینم، وطنداری همان راهی که پایانش نمیبینم. قطار دیوم بلند برداره سلیمان دیوم طرف میشنوده میرم. همان دردی که درمانش نمیبینم، وطنداری وطنداری رهی آسان شدید مشکل خود را همه چون رهی آسان شدید مشکل خود را همه چون همان مشکل که آسانش نمیبینم، وطنداری وطنداری همان مشکل که آسانش نمیبینم، وطنداری
خب ما به بدخشانیم. بدخشان تنها نیست. کشتار بس است. رحمانوف دیکتاتور. رحمانوف استعفا. آزادی به زندانیان سیاسی. آزادی به هر فرد جامعه تاجیکستان. خب فعلا برادران عزیز گرامی نوبت سخن را با یکی از برادران مبارز برادران جسورمون که در این راه همیشه جسورانه مبارزه میبرد برادر عزیز گرامی همون شراف‌الدین میدیم. مرحمت برادر. تشکر بسیار. تشکر به همه جوانمردگان. واقعا هم امروز می‌ارزد که تمامی تاجیکان نه بلکه در آلمان در تمامی گوشه و دنیا بر این ظلم رحمانوف، بر این ظلمی که امروز با این ظلمش بدخشان را آتش گرفتگی است، با این ظلمش سالهاست که مردم بدخشان را زیر تانک و توپ خود قرار داده است و در محاصره رحمانوف قرار دارند و سالهاست که رحمانوف به خاطر شکستن، به خاطر بیناموس گرداندن این منطقه و این مردم تانک و توپش را برده است. جوانان این سرزمین را، جوانان این منطقه بدخشان را میکشد. ما باید تمام مردم تاجیکستان در تمام گوشه و دنیا از داخل تاجیکستان سر کرده تا تمامی در کجایی که باشیم نباشیم باید بر ضد این ظلم رحمانوف، بر ظلم این کمیته امنیتی دولتی ملی تاجیکستان باید صدا بلند کنیم و باید که این ظلم در بدخشان پایان داده شود. تا زمانی که رحمانوف در سر قدرت هست، تا زمانی که این گروه جنایی که حاکمیت مردم را غصب کردگی هستند با راه زورآوری، با قتل و کشتار بالای مردم تاجیکستان میخوان حکومت کنند، این ظلم ادامه مییابد و همبستگی یک جایگی این ظلم را خاتمه میبخشد و رحمانوف توانست که در دیگر منطقه ها مردم را پراکنده کند. رحمانوف توانست که با پراکنده کردن مردم آنها را با بدترین کشتار و قتل و ظلم را بایشان انجام بدن و صدایشان را بلند نکنند. چرا امروز مردم بدخشان صدا بلند میکنند؟ چرا امروز آنها برآمده گرد و همایی میکنند؟ برای در دیگر منطقه ها این کشتارها نمیشود. در دیگر، در کلاب، در فرخار، در خوجند، در بدخشان، غیر از بدخشان در دیگر جا میشود. از این حالت بدتر در دیگر منطقه ها میشود، چون دیگر منطقه ها به مثل این منطقه یک جایه نیستند، گرچند کم هستند. 200,000 اهالی در بدخشان زندگی میکنند، اما این منطقه با کوچکترین کارهایی که بالش ظلم میشود آنها این را صدا بلند میکنند و عدالت جویی میکنند، حقیقت جویی میکنند و در پهلوی هم دیگر میایستند. در دیگر منطقه ها در آنجا در هر یک شهرش 300-400 هزار مردم زندگی میکنند، اما ظلم میشود، کسی از آنها صدا بلند نمیکند. چرا؟ به خاطر رحمانوف توانست که میان جوان مردان این منطقه را بشکند و امروز آخران نقطه مانده است، آخران مرزی ننگ و ناموس ماندگی است که این در بدخشان است. میخواهد در آنجا میان جوانان را بشکند، میان جوان مردها را بشکند، میان عدالت خواهان را، حقیقت جوان را بشکند. بدخشان مرزی ننگ و ناموس ما و شما است. هیچ وقت دیگر باید اجازت ندهیم که رحمانوف از این بیشتر ظلم کند و امروز دعوتی من از تمامی هموطنان بیایید به اشک آن مادر نگرید که 3 شبانه روز فرزندش را در هوای سرد برف زدگی
مینوس 5-6 گرادوس خنک، اما فرزندش رو پیشش گرفتاری مانده است و از حکومت عدالت میخواهد، حقیقت میخواهد. بیاید بچه به اشک اون مادر احترام گذاریم. امروز اون مادر فرزندش را کشتند، فردا فرزند شما رو میکشند و شما صدایتون رو بلند کرده نمیتونید. و همچنانه که در دیگر منطقه ها فرزندایشون رو میکشند، حتی مرده های فرزندایشون به خانوادهشون نمیدهند. مرده های فرزندایشون میگن که ما برده فرزندان در فلان جا دور کردیم. همین خاخل حالت بود. در تورمه ها فرزندانتون رو کشتند اما به دستتون ندادن. مرده های فرزندانتون رو به دستتون ندادن، چون دیگر شما غلام هستید، غلام یک خانواده، غلام یک نظام، غلام یک گروه جنایتکار، گروه تروریست. این نظام را، این حکومت را به جز یک حکومت تروریستی گفته نمی شود. امروز صدا بلند میکنند، امروز در رسانه هایشون میگویند که گلبدین چی بود؟ تروریست بود. گلبدین فلانی بود. گلبدین مگر کاری تروریستی کرد که از ناموس یک زنی بدخشانی حمایت کرد؟ از ناموس، ننگ و ناموس حمایت کردن برای رحمانوف تروریست است. چون رحمانوف شعارش این است: نامرد باش زنده باش، بیناموس باش زنده باش. این است شعار رحمانوف. با اون خاطر هر کسی که از شعار، از دنگ و ناموسش، از وجدانش، از مرد بودنش حمایت کند، برای رحمانوف تروریست می شود. برای نظام رحمانوف تروریست است. به این خاطر امروز جای ننگ و ناموس است، جای وطنداری است، جای حمایت از زن است، جای حمایت از مادر است. از مادری که چشمش پر از خون است، چشم و دیلش پر از خون شده است، نمیداند فرزندش را کلان کرده است، قهرمان فرزندش را کلان کرده است، اما با یک تیری مقامات امنیتی کشته می شود، قصدانه کشته می شود. هدف رحمانوف در بدخشان این آغاز بود، این آغاز عملیاتی آنها بود که جوانمردان این سرزمین را بکشند. تعیینات خودی انا همین الشیر رهبری بدخشان نیست، یک برنامه تعرضی شده با رحمانوف بود. تمام جنایت هایی که در تاجیکستان صادر می شود با هماهنگسازی امام علی رحمانوف صورت می گیرد. هیچ عمل جنایی، هیچ عمل تروریستی که از جانب کمیته دولتی امنیتی ملی تاجیکستان صورت میگیرد به هماهنگسازی امام علی رحمانوف صورت نمیگیرد. در همه جنایت ها امام علی رحمانوف گناهکار است. باید عزیزم ها، باید زن امام علی رحمانوف رستم را یک دفعه ببیند، رستم را یک دفعه تابوتش را در پیشش بگذارد، ببیند که دردی مادری بدخشانی چی است، مادری بدخشانی چگونه خود بگیرد، دیگر مادرها چگونه گریه میکند. باید این درد را بفهمد. حیوان است، برای فرزندش تا آخرین قطرش مبارزه میبرد، برای مرده فرزندش در پهلوی فرزندش حیوان است میایستد. ما انسان هستیم. رحمانوف چرا فرزندان این سرزمین را میکشد؟ چرا رحمانوف فرزندان این سرزمین را بیگناه میکشد؟ کی حق را به رحمانوف داده است؟ کی رحمانوف برای تروریستی این ملت را ترور میکند؟ رحمانوف چون از روز آمدن با قتل و کشتار برای تروریستی، برای کشتن این ملت سر قدرت آمده است. رحمانوف از روز اول که به قدرت آمد فقط کشتن بود. با تانک و توپی ازبکستان واردی خاکی تاجیکستان شد و ملت تاجیک را کشت. با تانک و توپی ازبکستان وارد شد. من خودم شاهدم. آی مردم، من خودم شاهدم که در تنگ خانه ما دختر را در دوشنبه در محله باهینو تجاوز کردند. اسکران ازبک کشتند چون رحمانوف آنها را آورد در تاجیکستان، آنها به قتل و کشتار. رحمانوف را بیگانگان آوردند، خواجگانی خارجیش آوردند. رحمانوف ناموس ندارد، ننگ ندارد، به خاطر وظیفه، به خاطر قدرت شده ملتی تاجیک را میکشد. ما امروز باید بدخشانی باشیم. هر یکی من کلابیم، من فرخاریم، هر جایی که باشه امروز ما در پهلوی بدخشان هستیم. ما مردمی بدخشان را دوست می‌داریم و مردمی بدخشان مردمی قهرمان هستند.
ما باید ننگ و ناموس را از آنها بیاموزیم. اتحاد و اتفاق بودن را ما باید از آنها بیاموزیم. ما دیگر راهی دیگر نداریم. راهی ما راهی مبارزه است. ما اگر بیناموس بشیم مردنی ما از بیناموسی بهتر است. ما بیناموس هستیم، ما مرده هستیم. ما اگر امروز ناموس نداریم ما مرده هستیم. ما اگر ناموس داریم باید برای ناموس هم مبارزه بریم. آی مردمی تاجیک، آی ملت تاجیک، آی ملتی که با این تاریخ افتخار میکنی، تو امروز چی داری؟ تو امروز چی داری؟ غیر از کوچروبی، غیر از مهاجرت، غیر از غلامی، غیر از بیچارگی و قشاقی چی داری تو امروز؟ همه چیت را رحمان زیر پا کرد، ناموست را زیر پا کرد، دختران تجاوز کرد، مادرت را کشت، فرزندت را کشت. تو چی داری دیگر؟ بخیز امروز از ننگ و ناموست دفاع کن و اگر نه تو هیچ هستی، تو مرده هستی. اگر ننگ و ناموست را نداری تو پس مرده هستی. با مردگان در این دنیا چی زندگی کردن؟ رحمان استعفا، رحمان تو ظالم هستی. مرگ به رحمانوف، لعنت به آنهایی که از رحمانوف دفاع میکنند، لعنت به آنهایی که امروز در اطراف رحمانوف هستند و گنرال هایی که ننگ و ناموستون را فروخته به خاطر وظیفه دنیا میگذرد. خداوند هیچ کس را گرسنه نمیگذارد. وای گنرال ها، منم در میلیون ها بودم، منم خانه های بد قصر و زیبا داشتم، ولی شادم امروز که در مقابل رحمانوف بخونم بدرم به وطنم، اما شادم که در مقابل ظلم نگم ناموسم رو نفروختم. شما گنرال ها اگر میلیون ها در قصر ها زندگی کنید شما بیننگ هستید، شما کسی نیستید. انسانی که ننگ ندارد، ناموس ندارد، چیزی ندارد، شما هیچ کس هستید. شما هیچ کس هستید. باید خود برای ننگتون، برای ناموستون، ها افسران، ها اسکرانی که امروز میروید گلبدین را میکشید، مادر گلبدین را میکشید و مردم آسایشته بدخشان تیر بپرانید و گرده همهای آسایشته آنها آدم ها را میکشید. شما بدانید که روز شما کشته میشوید، روز فرزندان شما غلامی این خانواده میشود و از این روز میترسید، از این روز جزا هم میترسید که دنیا آخرت هم دارد. روز هم از این دنیا میروید و آن روز پشیمان خواهید شد. روز است که از این وظیفه ها میروید، از این تخت و تاج گنرالی میروید، از این کرسی هایی که دارید میروید و اون روز برای شما بسیار گران و سخت خواهد بود و امید دارم که دیگر ملت تاجیک، دیگر مردم تاجیک بخزه در مردمی پهلوی مردمی شریف و قهرمانی بدخشان بایستید. زنده باد بدخشان، زنده باد جوانان بدخشان، زنده باد مادران قهرمان بدخشان. مرگ به رحمانوف، مرگ به یتیموف، مرگ به اهل خانواده این ظالم که مردم بدخشان را در خاک خون کشید. باقی صحت و سلامت باشید و امید دارم که ملت تاجیک مردم بدخشان را تنها نمیگذارد. سلامت باشید. تشکر خیلی هم زیاد از برادر مبارز و جسورمون برادر شراف‌الدین. خب باز شعارا را آغاز بکنیم، بعد از شعار پرتایی با نوبت سخن را به یک فردی دیگر میدیم. ما با بدخشانیانیم. بلند بلند برادران. بدخشان تو تنها نیستی. حالیم بلند. رحمانوف دیکتاتور. رحمانوف کشتار پس. رحمانوف استعفا. آزادی بازیکنان سیاسی. سپاس برادران. در بری همون برادران مظلوم همون هم قدر صدای بگن که همین صداتان همون قدر حیبت داشته باشه که حکومت ظالم بلرزه بدروید. خب بگن تکبیران، بله به تکبیر پیش نمیریم. فعلا انشاءالله که برادرمان را سخن را به یکی از برادران بزرگ و برادران جسور مبارز دیگرمان، رئیس جمعیت تاجیکان در آلمان برادر عبدالقادر میدیم.
مرحمت برادر عزیز گرامی. شیار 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 بلند برادران. سلامت. مرحمت برادر. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران عزیز، هموطنان گرامی قدر، یک و یک شما را از نام خودم تشکر میگویم برای یکجا شدن و برای صدا بلند کردن در برابر ظلمی که ظالمان در منطقه خاروق تاجیکستان تا چند روز است که این ظلم دوام داده ایستادن و ما یک جایه شدیم تا اینکه صدای خودمونه، همدردی خودمونه اولا به اهل و خانواده این شهدایی که به دست ظالمان به قتل ناحق ظالمانه به قتل رسیدن برسونم و دوما از این موقع از این مکان گفتنی هستم که ما جوانان تاجیک، ما همچون جمعیت تاجیکان این عملی ظالمانه و این عملی بد شومی که به برادران ما در خاروخ آوردن قاطعانه محکوم میکنیم و از اینجا میگوییم که دیگر ظلم بس است. دیگر شما نمیتونید به این ترسوندنی که رویه شماست که مردم یک از دیگر جدا میکنید. انشاءالله که این دیگر این خون شهیدانی که یک چند روز شده است در بدخشان ریخته شد، انشاءالله این ما جوانان را متحد میکند و انشاءالله الرحمن ما دیگر خاموش نخواهیم ایستاد. در هر کجای هستیم انشاءالله آواز خود را به ضد این ظلم و ظالمان انشاءالله بلند خواهیم کرد. دوستان عزیز، حکومت هست که توانست در ختلان با سر مردم ظلم بیارد، یک تا مردم جوانمردی تاجیکه، اون شجاعان تاجیکه، اون دلیرانی که از تاجیکستان بودن، یک تا اونا را برده زندان کند و در زندان اونا را بکشد و دیگرها دوشنبه خاموش بود، خوجند خاموش بود، دیگر جاها خاموش بود. همین رویه قطعی حتی خوجند هم همین خیل کرد. اومدن آدی در بدخشان میخواهند با این اسلوب جوانان بدخشان و دیگر جوانانی که عقیده سالم دارند و در برابر ظلم ایستادگی میکنند میخواستند اونا را هم خاموش بکنند، ولی دیگر این حیله و این نیرنگ شما دیگر برکار نمیآید. و مکر الله والله خیر الماکرین. این مکر که شما دارید این را فراموش نکنید که الله مکرش بالاتر از مکر شماست انشاءالله. و این خون شهیدان انشاءالله الرحمن به جواب نخواهیم گذاشت و این ما دعوا میکنیم که انشاءالله الرحمن کسانی که این دست به این ظلم زدن به جوابگری کشیده بشوند و مردم دیگر در برابر ظلم خاموش نباید بیستیم. اگر همین خاموش بیستیم یک تا همه ما و شما را هم غلام میکند و اگر که خاموش نایستادیم کدوم ما که آواز بلند کردیم برده زندانی میکند و در زندان هم حکم قتل نیست، حکم قتل از تاجیکستان رفته است. حیله شما زمین است که زندان میکنند و در زندان با نان یا با آب قطعی میگن آب خورد مرد. این دیگر این مکرتون انشالله این حیلتون دیگر با کار نمی آید و انشالله که برادران عزیز دیگر بیدار شدن، انشالله آواز در هر یک گوشه و کنار دنیا انشالله که بلند کردن و انشالله که از برادرانی که در غیر از بدخشان دعوت میکنیم که هیچ وقت در برابر این ظلم خاموش نبستید، چرا که این ظلم و این ظالمی اگر که ما خاموش ایستادیم یک روز دیگر سری ما هم میآید. دیگر سخن دیگر بر برادر جنت الله میتونم تشکر زیاد زنده باشید.
شعار بردار شعارا را سلامت باشید. تشکر از همه برادرانی که بازم شرکت دارن. خب برادران چطور که میبینید پخش مستقیم ملکه پخش شده شد. یقین دارم که این صحبت های شما پایه های ظلم ظالمه و پایه های ظالمه بلرزه میدروید. به همون خاطر وقتی که میگم که شعار همین شعرمر دارم که شعار بگن که لرزه سختتر شود. خب فعلا صحبت رو با یکی از برادران دیگرمون، یکی از برادرانی که خیلی از کشوری پولشا به اینجا مهمان آمده است تا که در این پیکت ما و شما شرکت کند و همدلی همدردی خودش را برای مردم بدخشان بیان کند و ظلم و ستم را محکوم کند در اینجا حضور دارد. برادر جوان، ژورنالیست، حقگو، مبارز، شجاع، برادر عزیزمون امرالله نظام. مرحمت. بله برادر. آوازی سپاس دارد. مرحمت برادر. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوارم تمام عزیزان همشان به کمال عافیت باشند. و این جمع پرشوری که ما اینجا میبینیم اینها همه از در جمع شدند. ما در این شعار داریم که بدخشان قلب تاجیکستان، بدخشان قلب تاجیکستانی ها. این قلب وقتی به درد آمد تمام اعضای تاجیکستان و یا اینکه تمام ساکنان تاجیکستان را به درد آورده است. حالا مهم نیست که این عزیزان ما چه در اروپا باشند و یا چه در امریکا، چه در شهرهای دیگر باشند و یا اینکه چه در مرکز بدخشان شهر خاروق. ما همه تاجیکستانی هستیم و ما همه بدخشانی هستیم. اینجا کسانی که حضور دارند همه اعضا و پیوندان این خانواده قربانیان هستیم. ما خودمان در همین سطح قرار می‌دهیم، نه کمتر و زیادتر. این قربانیانی که ما دادیم و این برادرمان گلبدینی که در روز 25 و یا اینکه شب 25 توسط مقامات به شهادت رسید، این آغاز یک جلقه و یا اینکه آغاز یک موج جدید برای به هم آوردن ما. این خونهای ریخته باعث شدن که ما یک بار دیگر از ظلم ظالم بگوییم، یک بار دیگر میزان هماهنگی و متحدی خودمون را به نمایش بگذاریم که ما تاجیکستانی ها از این پس با اون نقشه هایی که در 30 سال اخیر و یا اینکه در مدت 100 سال اخیر بالای ما کشیده شد، برای ما کشیده شد و بالای ما تحویل کرده شد، اینکه تفریقه انداز و حکومت کن، این پایان یافت. این تفریقه انداز و یا اینکه مهلت تفریقه انداز حکومت کن این به پایان یافت. و این حضوری که اینجا هم جمع شدن و یا اینکه برادران ما روزهای گذشته چی در مسکو، چی در امریکا و یا چی در لندن و چی در شهرهای دیگری دنیا نمایش های اعتراضی خودشان را برای دیگران به نمایش گذاشتند، این صدای همدلی و صدای همه اعتراض ها یک پیام داشت. امام علی رحمان و حکومت دارانی که در سطح حکومت قرار دارید و یا اینکه در مرکزهای قبول قرار حضور دارید، از این پس ظلم و ستم خودتان را بالای مردم کمتر کنید. این حکومت داران و یا اینکه این توده اوباش و این مافیای جنایتکاری که دیروز نماینده اشان
در بدخشان، در قلب تاجیکستان هموطنان ما را، کسانی که صدای اعتراضی خودشون را بلند کردند، آنها را اوباش گفتند، آنها را جنایتکار گفتند. در اصل اینها جنایتکار نیستند. کسانی که حضور دارند در میدانهای خاروق، آنها قهرمانان ما هستند، آنها الگوهای ما هستند، آنها کسانی هستند که درد خودشون را آوردند تا حکومتداران به اون درد دوا بخشند و یا اینکه اون درد را سنجیده برای اون علاج و یا اینکه معالجه جویند، راههای معالجه جویند. اما متاسفانه چون ظالم هست، بجای معالجه کردن دردها، بجای برقرار کردن عدالت، بجای به پنجه قانون سپردن جنایتکاران و یا اینکه قاتلانی که در شب 25م و یا اینکه روز 26م و یا اینکه روز 27م بالای مردم آسایشته آتش کشیدند و چندین کس طبق بعضی گزارش‌هایی که ما داریم 10 نفر زخمی شدند. حالا گزارش‌های رسمی هرچند 20 نفر را میگویند که زخمی شده است، حدود 20 نفر، اما گزارش‌های غیر رسمی که ما داریم تعداد زخمی‌ها به 10 نفر زیادتر است. این کسانی که زخمی شدند اینها حسابشان علاهیده، اما کسانی که در اون سردی‌ها این 3 روزی اخیر حضور دارند و اون مادری که و یا اینکه مادرانی که جنازه های فرزنداشان را پیش چشمانشان گذاشته و دادخواهی دارند، درد آنها بالاتر و بزرگتر از همه درد هاست. ما شاید احساس نکنیم، اما همین قدر انسان باید باشیم که به قدری اون خونهای ریخته، چه از شهیدانمان باشند و یا اینکه چه از مجروحانمان باشند در بدخشان، به قدر اون خونها برسیم و این خونها را پاس بداریم و این خونها آغاز یک اتحاد، آغاز یک اتفاق و آغاز شکست ظلم و آغاز سرنگون کردن این حکومت ظالم و این فرمان روایان جنایتکار باید باشد. ما مطمئنیم که در روزهای نزدیک صدای این اعتراض ها از این مکان مقدس و یا اینکه از دیگر مکانهای مقدس دنیا به گوش تمام جهانیان رسانیده می شود و ظالمان را در تمام دنیا معرفی میکنند و به آنها میگویند که اینها ظالم هستند، اینها کسانی هستند که علیه عدالت، علیه قانون و علیه تمام انسانیت و یا اینکه بشریت مبارزه میبرند. شما اگر به خاطر داشته باشید و یا اینکه شما اگر موقعیت بدخشان را زیر مطالعه خود قرار داده باشید، ما میبینیم که بدخشان در یک قطعه جایگیر است که از نگاه استراتژی بسیار هم مهم، از اون طرف همسایه افغانستان و بالاتر همسایه چین و اون طرف هم همسایه قرقیزستان، یعنی در یک موقعیت قرار دارد که اون موقعیت بسیار موقعیت مهم و این عائله جنایتکار که رهبرشان امام علی رحمان است، از اون طریق تمام جنایت های خودشان را، چه نرک مافیا و یا اینکه چه نرک بیزنس و یا قاچاق مواد مخدر، قاچاق سلاح و قاچاق انسان، این جنایت ها همش یک قسماً از راه بدخشان و یا اینکه از طریق بدخشان عملی کرده می شوند، از راه های بدخشان عملی کرده می شوند. به همین خاطر این حکومت ظالم طی 30 سال اخیر پیوسته تلاش کرده است که مثل که در دیگر نقطه های تاجیکستان یک کس غرمی گفت، یک کس بخشی گفت، یک کس کلابی گفت، یک کس دنقرگی گفت، یک کس نمیدونم زرفشانی گفت، عینگی گفت، همه را یک تا به یک تا قربان کرد. ما در بدخشان هم داریم که یک ملیت کوچکی ما را که با نام یزغلامی ها ما اونها را میشناسیم، این برادرانمون هم بدخشانی هستند و اینها هم طی 30 سال اخیر کشته میدهند، قربانی میدهند. اونها را از ما جدا کرد، اونها را میگویند که اینها از غلامی هستند، یعنی اینها از شما جدا هستند. حالا در پامیر میگویند که اینها خاروقی هستند یا که اینها بدخشی هستند یا اینها پامیری هستند، یعنی اینها از شما نیستند. یا در کلاب اگر همین کارها را انجام دهند برای ما میگویند که اینها کلابی هستند. اگر در زرفشان کسی را به قتل برسانند برای ما در اولین فرصت بیان که پیام به گوشمان میگویند که این زرفشانی است، یعنی این از شما نیست، این کسی دیگر است.
ما باید به این نکته ها، به این ترغیبات منفی خاتمه گذاریم و گوییم که نه، ما هممون تاجیکستانی هستیم، ما هممون مثل یک بدن و مثل یک پیکر هستیم. اگر یک دستی ما در خاروخ و آن خار خلیده شد، باید در دوشنبه و یا اینکه در زرافشان و یا اینکه در اسفرم و یا در مناطق دیگر تاجیکستان باید به خاطر این تداوی و یا اینکه معالجه این دست همه به پا بخیزد. ما امیدواریم که این هماهنگی و یا اینکه این اتحادی که امروز به وجود آمده است آغاز یک مرحله جدید به خاطر این اتحاد و اتفاق و سرنگون کردن این حکومت ظالم است. شما اگر در گذشته هم این ظالما همشون یک پیام دارند و یک روشی کار دارند. ما اگر تاریخ را یک بار مطالعه کنیم، پیشتر هم مطالعه کنیم، طوری که امروز پرزیدنت رحمان و یا اینکه نماینده های اون پیوسته میگویند که شما باید شکرانه کنید، شما باید فلان کنید، شما باید فلان کنید. در گذشته هم فرعون میگفت که من به شما فلان کردم، من به شما فلان کردم، شما باید از من تشکر کنید، شما باید از من اظهار منتداری کنید. ما در قصه موسی میخونیم که حضرت موسی میفرمایند که عبدت بنی اسرائیل، یعنی تو تمام بنی اسرائیل برده خود کردی، آیا هم دعوا داری؟ یعنی این حکومت امام علی رحمان و یا اینکه این سرکرده حکومت هم امروز میگوید که من با شما فلان کردم، در اصل چیزی نکرده است. در اصل همت ما را شکسته است، جسارت ما را کم کرده است، غیرت ما را از بین برده است. اما حالا هم خیلی خوشبختیم که یک توده، یک ملت و یا اینکه یک گروه کوچکی داریم از همین ملت، از هم ملتان خودمان در بدخشان. خوشبختانه جسارت اونها باقی است، همتشان بلند و غیرتشان در جوش. و ما افتخار هم داریم که ما یک گروه داریم که خدا را شکر تا حال مرد هستند و در راستای مردانگی و در حفظ ناموس همیشه آماده هستند که خودشان را مثل برادرمان، مثل شهید گلبدین قربان کنند، اما از ناموسشان حمایت و حفاظت کنند. امیدواریم که این گلبدین برای همه ما نمونه می شود و این گلبدین الگوی ما می شود و این گلبدینی که خدا او را از بین ما برد، هم تو از بین ما نبرد، این را همچون یک نمونه، همچون یک قهرمان برای ما شناساند و گفت که شما این جسارت را و یا اینکه آیین جسارت را، آیین مردانگی را، آیین حفاظت از ناموس و حفاظت از وطن، حفاظت از مادر، حفاظت از خواهرتان را از این شهید بیاموزید. و ما با سببی و یا اینکه با شرافتی خونی ریخته این شهید اینجا حضور آمدیم و امیدواریم که در آینده نزدیک این خون صدها نفر دیگر را به میدان ها بیارد و صدها نفر دیگر را یک بار دیگر آگاه کند که های مردم، شما هم الگو دارین، شما هم نمونه دارید، باید از این نمونه ها و این الگوهای خودتان درس سبق بگیرید و برای حفظ و بیدار کردن هویت خودتان و یا اینکه از نو شناختن خودتان باید از اینها سبق بگیرید، مرد شوید و آدم بر این زندگی کنید و شرافتمندانه در این دنیا و در آن دنیا سربلند باشید. باقی سلامت و سربلند باشید. بدخشان تو تنها نیستی. ما بدخشانی. رحمان of dictator. رحمان of کشتار باز. رحمان of استعفا. آزادی بر مردم تاجیکستان. زنده‌باد مردم بدخشان. سلامت باشید، زنده باشید. برادرها خیلی شعارهای خوبه. خواهش میکنیم که کوشش کنیم که صدامون به دوشنبه برسونیم و حتما که صدا هم رسید اما بازم خوبتر برسونیم. به همین خاطر هر قدر که میتونید صدای خودتون رو برسونید. خب فعلا
یک برادر دیگر را در اینجا دعوت میکنیم که بیاد در اینجا صحبت کند. یک برادر از بدخشان در اینجا حضور دارد در این پیکت ما و شما و از اون برادر خواهش میکنیم که آمده در اینجا صحبت خودشان را انجام بدهد. شیارها برادران. ما همه بدخشانی. شیار بدخشان تو تنها نیستی. بدخشان تو تنها نیستی. رحمانوف دیکتاتور. آزادی و مردمی بدخشان. بدخشان تو تنها نیستی. ما بدخشانیه. نیست بر ظلم. نیست بر ظلم. استعفا رحمانوف. میفته بدخشان سی. سلامت باشید مرحمت برادر. خب بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکات. یک جهان تشکر به خاطر اینکه امروز خودتون پرتافته در این سردی و اومده و از یک منطقه تاجیکستان دفاع میکنه. یک جهان تشکری برای همه. مسئله که من میخوام امروز صحبت کنم کپیتان، امروز درد بدخشان است. ظلم تنها در بدخشان است. امروز از ولایت سوخت، ولایت ختلان، از ولایت مختار کوهستان بدخشان عین چنین ظلم هر روز می شود. چنین کشتارها هر روز می شوند. چنین یک جنایتکاری ها هر روز می شوند. فرقیت تنها در است که مردم بدخشان امروز از همه گوشه و کنار دنیا صدا بلند کردند و ما مردم در قطار اونها باشیم و به او خاطر نیست که حکومت در بدخشان ظلم میکنه، به او خاطر که حکومت در یکی از منطقه های تاجیکستان ظلم میکنه. برادرای عزیز، اشخاصی را که در زندان ها دخلت میکشند، اشخاصی را که در بدخشان گروه متشکل گفته میکشند، اشخاصی را که موضوعهای سیاسی و موضوعهای مشکل و درد جامعه را میگن، در پشت درهای بسته با یک جنایت ها و با یک مسائل ها را میبرند 25 30 40 سال زندانشان میکنند که حال خنده آور است برای همه انسان ها. امروز همه مردمی تاجیک باید با پا بخیزند و نه اینکه از یک جنایتی که در بدخشان صورت گرفته ایستاده است، از همه جنایت ها بگیم عدالت برای همه. اگر کمیته امنیتی دولتی ملی ظلم میکنه، این معنای را داره که حکومت ظلم میکنه، رئیس جمهور ظلم میکنه. به خاطر چی؟ به خاطر اون که رئیس کمیته امنیتی دولتی ملی را رئیس جمهور انتخاب میکنه. ما باید دوا سری رئیس جمهور داشته باشیم. عدالت، اگر عدالت رانی نمیتونین کردن، اگر حکومت رانی کردن نمیتونین، ببرویم برین. ما هسته نخود در بین 9 میلیون انسان نفر پیدا نشود که رئیس جمهوری کردن نتونه، رئیس کمیته امنیتی دولتی ملی بدن نتونه. اگر که نداریم پس ننگی ما چونیم باری ملت. اگر که داریم باید خاموش نباشیم، باید تو آخران نقطه بزنیم، بگیم که ظلم بس، حکومت رانی کردن نتونستین. سیاستی را که شما پیش گرفته هر 2 سال پس، هر 3 سال پس در یک منطقه تاجیکستان 10-15 نفر را میکشین، 50-60 نفر دیگر را پشت زندان میکنین. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه همون منطقه و همون مردم و همون ملت را به زانو بشنانه.
تشکر. برای یک نکته دیگر هم میخوام قید کنم در اینجا که ما مردم تفریقه میدازن تا اینکه حکومت کنن. یک نفری ناتوجیک هم میبره رئیس پلیس شهر خرم میمونه، یک نفری ناتوجیک هم میبره رئیس کمیته امنیت در ولایت بدخشان میمونه و او انسان ظلم میکنه و پروپاگاندا را سر میته در بین مردم که تاجیک آمده ظلم کرده است در بدخشان. این سیاست 10 ساله ها 15 ساله ها شده است و این با اون حد آورده رسونده است که بعضی مردم بدخشان فکر میکنن که تاجیک آمده ما را ظلم کرده است. این یک پیامد بسیار هم بد داره. این کار شوخی نیست. فردا و پس فردا به حد میآید که مردم دیگر نمیخوان با مردم بدخشان مثلا نمیخوان با تاجیکستان باشن. و چه تاجیکستان بود است که وقتی که در 2 سال 3 سال یک بار میاد 50 نفر 60 نفر 100 نفر میشه، هزاران دیگر منطقه نوار میکنه که به خاطر صلح و امنیت، به خاطر صلح و امنیت. صلح و امنیت نه در بدخشان، صلح و امنیت نه در ختلان، صلح و امنیت نه در ولایت سوخت. و بعد این همی دولت و وطنی را که کوچکی را که داریم از این هم میمونیم. این کار قسم به خدا با او آورده میرسونه که دیگه جدایی خواهانی تشکیل بشود، دیگه گروه های سپاراتیست پیدا بشون که اصلا نمیخوان جزء همین دولت وطن باشن. این کار شوخی نیست. و همون خاطر برادران بدخشان نه تمام تاجیکستان امروز سوخته است. تمام تاجیکستان امروز در ظلم است. امروز بدخشان صدا بلند کرده است، همه بخیزی از درتون گپ زنید. سکوت بس. خواهش میکنم برادران از هر کجایی نباشین، اگر تگی مسکن میکنی خطا، اگر تگی چادر میکنی خطا، اگر این در کنج خونه اگر هر کجایی پنهان بشه نمیشه که از این در بیرون نیستی. این در تر در همون کنج خونه را میایم میرسن و نوبت به نوبت امروز ضربه در سر هر یک تیمو که در اینجا هستیم، یک خانواده من در زندان است یا پدر و مادر من یا کسایی که آشکار و ناآشکار بوده پدر و مادر ظلم کرده است. سکوت بس. و یک خواهشی دیگه دارم. برادرایی که در ایتالیا اروپا 5 ساله ها 10 ساله شد علاقه زندگی میکنید، راه تجارتون به تاجیکستان بسته کنید، بیزنساتون بسته کنید. شما در این همی ظلم کمک کردید. هر کسی نباشه خانه خرید را بس کنید در تاجیکستان. در راز است که بعد 25 سال حکم زندان منتظر تا خانه خریده گشته. ضربه فرهنگی بس است. دیگر ضربه اقتصادی باید باشه. دیگر پول روان نکنین. دیگر یگان خانه و تجارت با طریق تاجیکستان، با طریق همی حکومت امروزه اگر جرأت هم باشه، دوستت هم باشه، برادرت هم باشه، خواهش میکنم در این ظلم شما شریکین، هر یک تای ما شریکین. دیگر باید از راهی ضربه تجارتی استفاده کرد. تشکر زیاد به خاطر که آمدین. برادرای عزیز، بدخشان نه همه تاجیکستان، ما همه بدخشانیم، ما همه سوخدیم، ما همه ختلانیم. ما دیگه نه شیعیم، نه سنیم، نه نمیفهمم حنفیم، نه سلفیم. هر منطقه یک چی میگه یک بهانه نو داره. ایناشا با سلفی زندان میکنن، ایناشا با وهابی زندان میکنن، ایناشا حزبای سیاسی را تروریست گفته امضا زندان کرده است. بدخشانشا برده گروهی متشکل جنایی. جنایتش چی بوده است؟ از یک خواهر دفاع کرده است. ظلم بس، سکوت بس. سلامت باشید. ظلم بس، سکوت بس، ظلم بس، سکوت بس. بدخشان تو تنها نیستی. ما بدخشانیم. زنده باد بدخشان. نیست با ظلم. استعفا رحمانو. آزادی به زندانیان سیاسی. برادران وقتمون هم قریب به پایین رسیده است، اما جوش و خروش و تجمع برادران هم می‌بینیم که در اینجا بیش از 100 نفر زیاد جمع شدگان. فکر میکنیم که یک چند دقیقه دیگه هم دوام میده.
و اینجا برادرها خیلی هم بسیار حضور دارن. به همون خاطر چند دقیقه دیگه دوام میتیم، اما از برادران هم خواهش میکنیم که فعالتر باشن، هیچ وقت خاموش نباشن، درد خودشان رو بیان کنن و در پهلوی مردم ملت مظلوم خودشان در هر حالتی که باشن. فعلا از برادر ناصری خواهش میکنم از داملا آمده در اینجا یک صحبت وابسته به این پیکت ما و شما و وابسته برای همدلی و با مردم بدخشان و محکوم کردن حکومت ظالمانه در اینجا سخنرانی کند. مرحمت برادر. شیارا برادر، شیارا ما بدخشانیه، بدخشان تو تنها نیستی، رحمانوف دیکتاتور، رحمانوف کشتارباز، رحمانوف استعفا، آزادی و زندانیان سیاسی. مرحمت برادر. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. چراغ ظلم و ظالم تا دم محشر نمی سوزد، چراغ ظلم ظالم تا دم محشر نمی سوزد، اگر سوزد شب سوزد شب دیگر نمی سوزد. برادر از مهربان، شنوندگان عالی قدر، الحمدلله که ما امروز در این مکان جمع شدیم با تمام اتحاد و اتفاق و تمام مهر و محبت و با تمام صمیمیت و شجاعیت و دلیرانه دلجویی و غمخوری خودمونه با او ملت مظلوم و خصوصا با او اشخاص، با او مادر و با او شهیدی که در راه حق دفاع از خواهر مسلمان دفاع کرده شهید شده است. غمخوری خودمونه، دلجویی خودمونه، غمخوری خودمان بیان میکنیم. برادر از مهربان، شنوندگان عالی قدر، هر کسی که در هر جای هستن میشنوین، ببینیم که اگر امروز ما و شما در این ظلم و ستم خاموشی را اختیار کردیم، واقعا این ظلم و ستم با ما و شما روزه میرسه. این ظلم و ستمی هست که به هر یک فرد تاجیک در هر جایی که باشد رسیدگی است. ظلم و ستم رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در این باره میفرماید که اتقوا الظلم، از ظلم بترسید ای ظالمان، از ظلم بترسید که فإن الظلم ظلمات یوم القیامه، به خاطر که این ظلم هایی که شما در این روز، در این دنیا، در این روزها میکنید، این ظلم های شما تاریکی های هستند در روز آخرت برای شما را. در حدیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میفرماید که الله ذوالجلال ظالمان را در روز آخرت مانند مرچه میآفرد که دیگر انسان ها اونها را میبینند که مانند مرچه بودن، مانند مرچه شدگیان، در حیرت میزنند وقتی که میفهمند که سببی در مرچه بودن مانند مرچه بودن آنها را که در دنیا ظلم و ستم کردگیان. او ظالم های تاجیکستان، او کسایی که اعلان جنگ با مردم کرده اید، او کسایی که به هر بهونه مردم، زنها را، پسران، کلانا را، همه را بدون یگان بهونه واقعی شما میکشید، از این کارها رو بترسید. بزرگ میگه که بزرگترین ظلم او ظلمی هستی که ظالم میگه خودش مظلوم میگیره و مظلوم از ظالم میشماره. امروز عیناً همون خیلی ما و شما را به هر گونه بهونه ها میکشن، ما و شما را به هر بهونه ها میکشن به خاطر که اصلا خودش آنها ظالم هستند، خود آنها ظالم هستند و خودشون مظلوم نشون میدن و ما و شما را به هر بهونه ها میکشن. برادر از مهربان، مادرایی که 3 روز جسد او شهیده گذاشتن و غمهای خود را بیان کردن و از حکومت ظالم و خونخوار طلب عدالت دارن که از او هیچ گونه امکان نیسته. برادر از مهربان، گریه و ناله آن مادرها یک تنها آب دیده نیست، بلکه گریه و ناله آن مادران اتم بمبی هستند که الله عزوجل به ذریعه آنها این ظالمان و هر او شخصی که در حکومت این ظالم دست پا دارد نیست نابودشون میکند. برادر مهربان،
شنوندگان عالی قدر، در هر جایی که هستیم، هر قدر که میدونیم علیه این ظلم و ظالمان سخن بگیم. اگر که از دست هیچ نکوید، کم از کم به دل بد ببینیم. اگر که کمترین از عفل ایمانه، کمترین ایمانه، لیکن باز همین قدر هم که از به دل بد ببینیم این ظالمان را. هیچ گونه به هیچ صورت به هیچ وجه طرفداری از ظالمان نکنیم، به هیچ گونه طرفداری این خونخوارا نکنیم، چون که اینها روز از این دنیا، روز از این حکومت، روز از این سلطنت نیست نابود میشوند، لیکن همیشه تباه و برباد ما و شما میشویم. با یک طرفداری از این ظالما با تمام گناهایی که اینها میکنن ما الکی در گردن خودمون میگیریم. برادر از مهربان، با واسطه شما، با او عالم ها، با او حقگوها یا با او پیش امامایی که در تاجیکستان هستن و طرفداری از این ظالم میکنن، باید از قرآن حدیث کاملا خبر بشوند. مبادا در این حالت ها، خصوصا در این ظلم ستمی که علیه یک خواهر و علیه یک برادر شده و با همین گونه با تمام ملت مظلوم تاجیکستان شده است طرفداری کنند، چون که با یک طرفداری از خودشون تمام گناه های این ظالمان در گردن خودشون میگیرند. برادر از مهربان، هیچ وقت بی‌طرف نباشیم، همه وقت در حق جویی تلاش کنیم. مرد حق، مردی که واقعا حلالی باشد، چیزی که ما تاجیک‌ها میگیم، شخصی که واقعا حلالی باشد او هیچ وقت از ظلم دفاع نمیکند، هیچ وقت طرفداری ظلم و ظالم نمیکند. من شابه اباه فما ظلم. کسی که واقعا حلالی باشد هیچ وقت از ظلم دفاع نمیکند، هیچ وقت پیروکاری و طرفداری ظالم نمیکند. سلامت و صحت باشید. تشکر زیاد شیارا برادرها. سلامت باشید برادران عزیز گرامی. و فعلا صحبت را با برادر عزیز گرامی همان برادر محمدی از طرف جمعیت تاجیکان آلمان در شهر اوپرتل میدیم. مرحمت برادر. شیارا ما با بدخشانیم، بدخشان تو تنها نیستی، Despot zulm. Rahmanov diktator. Rahmanov istefa. Azadi ba mardumi Badakhshan. Azadi ba zindaniyan siyasi. سلام علیکم و رحمت الله. هموطنان گرامی، همه شما را خوش آمدید میگویم و تشکر میکنم که در این روز در پهلوی مردم مظلوم بدخشان و ملت خود ایستاده هستید و دفاع از مردم خود میکنید و خداوند ما را به سبب خون این شهیدان، به سبب خون شهیدانی که به خاطر ملت، به خاطر وطن، به خاطر ناموس خود خون خود را از دست دادن، ما را در اینجا جمع کرد و ما از تمام مردم، از تمام ملت خود طلب میکنیم که در این همبستگی یک جایه باشند و به خاطر خون شهیدان دست جمعی دفاع از مردم خود بکنند. راستی یک چند قصه را که از سالهای 94 تا 96 در بدخشان ادای خدمت میکردم، مردم شجاع بدخشان، سرحدبانان اسنگه که در اونجا خدمت میکردن، در اون سالها چند گنرال های اسنگه را به پاش نشانده بودند. من خود شاهد بودم و با واسطه برادر شهید امام نظر و وادیش یادگار اونا واسطه میشدن و این گنرال های روس که در اونجا تجاوز میکردن با ملت، با مردم بدخشان، با واسطه اینها اونها رو آزاد میکردن و ما شاهد شدیم که این برادران، برادر گلبودین به خاطر دفاع مادر،
به خاطر دفاع ناموس و این پروکرار ظالم و این پروکرار تجاوزکار را در جای خود شناند و برای اثبات اون نوار کرد و روز مبادا که روز نشود ما را جنایتکار حساب کنند و ما شاهد شدیم که نواری که اون برادر گلبودی با این پروکرار کرده بود شاهدی میدهد که این برادر جنایتکار نیست و این حکومت ظالم و این حکومت دیکتاتور 5000 شهروندان تاجیکستان که در بدخشان جمع شدند اونها را جنایتکار اعلام کرد. این خود یک ظلم است، این خود یک ناعدالتی است، این خود یک بدبختی است که 5000 ملت را جنایتکار حساب کنید. و همین خاطر ما طلب کردیم از تمام برادران، از تمام هموطنانی که در کل کشورهای اروپایی هستند دفاع از مردم بدخشان بکنند، دفاع از ملت تاجیک بکنند. رحمانوف استعفا. ما همه بدخشانی هستیم. ظلم بس است. رحمانوف استعفا. از قتل بیگناه دست کشید. از قتل بیگناهان دست کشید. تشکر زیاد برادر محمدی. خب برادران عزیز گرامی وقت ما کم کم به آخر رسیده است اما پیش از اون که وقت به آخر برسه انشاءالله که یک برنامه خوب داریم و یک برادر جوان دیگر ما اینجا نوبت میتیم صحبت کنه. خواهش میکنم برادران نزدیک شین کم کم این طرف های دست راست این طرف نزدیک برادرای دست چپ ایست برادرای که در رقیب هستن کمتر پیش بیاین شیالا رو بلند بردارن شیالا برادرای طرف این طرف بیاین کمتر ایست که علی جان این طرف بیاین مردم جمع شده انا مخیم این دیگه شیالا رو یک بار شیالا رو بخونین ما با بدخشانیم بدخشان تو تنها نیستیم رحمانوف دیکتاتور رحمانوف کشتار باز رحمانوف استعفا آزادی بازیزنان سیاسی. خب از برادر جوانمان و مبارزمان برادر سلیمان خواهش میکنیم که در اینجا آمده سخن و حرف خودشان را بیان کنند. مرحمت برادر. چیارا؟ ما بدخشانیم بدخشان تو تنها نیستی رحمانوف تو دیکتاتور رحمانوف کشتار باز رحمانوف استعفا آزادی با مردم بدخشان آزادی بازیگران سیاسی آزادی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان و برادران عزیز امید دارم که همگی خوب هستید. پیش از همه تشکری از همه برادران میکنم که آمدن در این گردهمایی اشتراک کردن و صدای خودشان بلند میکنن به خاطر مردم بدخشان که ظلم و ستم بس قتل و کشتار بس. ملت تاجیک الحمدلله امروز نشان داد که خود یک برنامه ضد تروریستی دارد. چگونه که به همه ما معلوم است رحمانوف قریب 1,500 شهروند تاجیکستان نامش در یعنی سپیسکای سیاه گذاشته است که روی آنها تروریستند و اکستریمیست هستند. اما هیچ یک اون نفر یگان نفر نکشتند. هیچ یک اون نفر حتی یک وجب سرزمین تاجیکستان نفروختند. هیچ یک از اونها یگان بدخشانی را نکشتند. ما باید در اون سپیسکایی که ملت تاجیک را رحمانوف جای گذاشته است ما باید در اون سپیسکا نام رحمانوف را بگذاریم که به همه شما معلوم است برادران که امروز روی راست ما را میکشند. امروز روی راست میکشند و در پلاکت ها میبرویند میگن که هیچ کس حق ندارد به سیاست داخلی ما کار داشته باشد. دیروز میتینگ همه شما دیدید در پلاکت هاشون نوشته بودن که هیچ کس حق ندارد به سیاست داخلی ما کار داشته باشد. وقتی شما میکشید مردم، وقتی شما زمین میفروشید، وقتی شما حجاب زن مسلمان از سرش میگیرید،
وقت شما برادرای ما را سلفی و وهابی گفته زندان میکنید، وقتی که شما هر کاری که بخواهید میکنید، چی ما حق نداریم با سیاست داخلی شما کار بگیریم؟ شما کی هستید؟ ما حق داریم در وطن. او وطن مال یک اولاد نیست، مال یک گروه نیست که او گروه هر کاری بخواهد بکند ما و شما بیرون از تاجیکستان در بدر باشه. از امروز ما چگونه که امام علی حق داره در تاجیکستان، ما و شما انمو حق داریم. هر کاری کرد دیگه جواب میگه به او کارو. اگر هر یک شهروند بیگناه برد زندان کرد، ما و شما طلب میکنیم او را آزاد میکنیم و هر کسی که تهمت کرده است او را زندان میکنیم. و هر یک شهروند را آزار دادن، اونا هم باید آزار ببینن. و هر یک شهروند که چگونه که دیروز کشتن، هر کسی را مگر کشتن، اونا باید به جوابگری کشیده شوند. حالا نه تنها پروکورور به جوابگری کشیده شود، او کسی که فرمان داده است که گلبدین را بکشد او نیز به جوابگری کشیده شود. چگونه که به همه شما معلوم است برادر، همه شاهده، تمام مردم میدونند. ما یک حکومتی را در اینجا تربیت کرده بودیم، در تمام مسجدهای تاجیکستان اعلام کردن که تروریست ها، در حالی ما یک کس نکشتیم، یک کس آزار نیفتاد. نه که امروز خودشون میکشن، زندان میکنن، از بین میبرن، حتی بیرون از تاجیکستان نیت دارن که ما و شما را بکشن، اما اونا تروریست نیست. در اینجا معلوم میشود که تروریستی حکومت تاجیکستان است، نه ما اکستریمیستی حکومت تاجیکستان است. ما خودمون یک برنامه ضد تروریستی داریم، ما خود یک برنامه ضد اکستریمیستی داریم. رحمان فیس تروریست، همه کسا رحمان فیس تروریست، رحمان فیس تروریست، پریزیدنت تاجیکستان تروریست. در چگونه به همه ما و شما معلوم شد چگونه از در دیگر شهرها، در دیگر دولت‌ها دوستان و برادران ما میتینگ‌ها دارند، صدا بلند دارند و امید دارم که هر وقتی که بالای ملت همین گونه مصیبت آمد، ما و شما باز جمع میشیم، صدا بلند میکنیم. این صدا بلند این باری اول من است که در اینجا این گونه صدا بلند میکنیم. انشاءالله در آینده کوشش میکنیم آهسته آهسته نزدیک شدن بگیریم به تاجیکستان و روز میشود که ما و شما با سر بلند انشاءالله به تاجیکستان برمیگردیم و او وطن ما صاحبای وطن ماییم، صاحبای وطن رحمانوف نیست. اونا خائنای ملتن و الله قسم رحمانوف خائن ملت است. همین خائن ملت است که زمین میفروشد. او خائن است که به ناموس زن مسلمان برادران چگونه که در فرانسه 4 نفر کشته بودن، همه شما خبر دارین، در روسیه، در دیگر جا، هر کسی در کجای از دنیا بگذرد پیش از همه پریزیدنت ها، پیش از همه شهروندای دولت ها، پریزیدنت تاجیکستان میبروید تعزیه بیان میکند. نه که تا امروز برید تمامی رسانه ها را ببینید، از آزادی سرکرده تا خبر شهروند تاجیکستان در داخل تاجیکستان در پیش چشم رحمانوف میکشد، یگان صدا بلند نمیکنه، حتی تعزیه بیان نمیکنه. برعکس در برابر اون که باید تعزیه بیان کنه، در برابر این که اون پروکورور تروریست را برای زندان کنه، برعکس باز بالای مردم بدخشان عروش سلطنت‌ها را میبرد و میخواهد مردم را بکشد. بس در اینجا معلوم میشود که رحمانوف دوست ما نیست، برعکس یک دشمن ما، دشمن تمام تاجیک و تاجیکستانی است. او حکومت را میخواهد یک حکومت اولادی کند، میخواهد که ملت تاجیک یک ملت غلام باشد، هر چیزی که او میگه و هر کاری که او میکند ملت هم باید همون کار کند. اما هیچ وقت ما و شما تسلیم این گونه ظالمان نشدیم و نمیشیم. والله قسم مرگ انتخاب بکنید و هیچ وقت تسلیم این ظالم نشید. هر کسی که تسلیم شد از یعقوب سلیم سرکرده تو دیگرش ببینید، اونها را برد کش فکر میکنید ما و شما را میبخشد، فکر میکنید که ما و شما را دوستی خود رفیق خود انتخاب میکند. او کسایی که دبری رحمان بودن کجا شدن؟ یک سوال با شما، کجا شدن؟ همش را خودش و الله کش، ما نکشتیم یک کسا، خودش نفرهای خودش با دستی خودش کش و با تمام اون سلطنت هایی که امروز در خروق در بالای کوه در دست عروج گرفتگی هستند و میخوان مردم خروق بکشند، دانسته باشد که شما میکشید مردم
روز میشه رحمان رو به خاطر که شما مردم خوروق و مردم بدخشان کشته شما نامه برای زندان میکنم، اما در اون وقت فایده تو ندارد که بگید فرمان از بالا بده دیگر. به همین خاطر الله همت نگهبان باشه. برادران تشکر زیاد یک بار دیگر که اشتراک کردید، صدا بلند کردید. همه وقت ما و شما آماده هستیم در مقابل همین ظلم انشاءالله که ایستادگری کنیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خب برادران عزیز و گرامی، این به خاتمه پیکت امروزمون میرسه. اما پیش از این من میخواهم که با برادرانی که در استودیو هستند این نوار رو مستقیم پخش میکنن میخواهم به مردم و ملت تاجیک برسونم. امروز بله ما در نزد سفارت جمهوری تاجیکستان در برلین پیکت نکردیم و این پیکتی اضطراری ما در این شهر دارتموند بود. حکومتداران بدانند که اگر از ظلم و ستم دست نکشند و به خوبی مسئله بدخشان اینها را حل نکنند، دانسته باشند که روزهای آینده حتما با شخصان چندین مراتبه از این اشتراک کنندگان زیادتر ما در اطراف سفارت جمهوری تاجیکستان در برلین جمع میشیم. و این را برادرانی که در استودیو هستند صدا را پخش کنند، اعلان را بنویسند. اگر این حالت، این ظلم و ستم به خاتمه نرسد، دانسته باشند که با صدها نفر دیگر در گرد سفارت تاجیکستان جمع میشه، تظاهرات میکنه، پیکت میکنه، اما نه پیکت یک ساعته و 2 ساعته، بلکه برای اون یک برنامه خوب هم در نقشه داریم. فعلا برادران من میخواهم که از نام خودم و از نام همه شما بیانیه تظاهرات کنندگان یا که همه خودمان رو در اینجا بخوانیم و به همین پیکتمون را به خاتمه برسانیم. ما فعالان تاجیک مقیم آلمان امروز 28/11/2021 اینجا در شهر آلمان، مرکز شهر آلمان جمع آمدیم تا حمایت خود را از مردم جسور بدخشان اعلان نماییم و همچنین رفتاری خشونت تبار حکومت نسبت به بدخشان و استفاده سلاح در سرکوب تظاهراتگران را از طرف حکومت شدیداً محکوم نماییم. مردم شریف بدخشان بدانند که آنها در این مبارزه دفاع از خود و خانواده خود تنها نیستند و همه ملت تاجیک چی در داخل و چی در خارج در کنار آنها قرار دارند. امروز وقتی آن رسیده است که ملت تاجیک در برابر ظلم و ستم حکومتداران یک جایه باشند و صرف نظر از منطقه و محل و گرایش‌های فکری و سیاسی از یکدیگر دفاع کنند و در کنار هم باشند، وگرنه این رژیم خودکامه رحمانوف دست از ظلم و ستم بر نمی‌دارد. این بار اول نیست که رژیم رحمانوف به این منطقه لشکر میکشد و میکشد و خون بیگناهان را میرزاند، ولی امروز باید کاری کرد که برای رژیم درس عبرت شود و از لشکرکشی و کشیدن سلاح برای مردم این منطقه و مناطق دیگر کشور دست کشد. در آخر ما حمایت خود را از طلبات مردم بدخشان از حکومت اعلان میکنیم و بار دیگر تاکید میکنیم که ما در کنار مردم شریف جسور بدخشان در این روزهای دشوار قرار داریم. تظاهرگران تاجیک در کشور آلمان. شعارها
پیش از اونه که این تیکتمون رو به خاتمه برسانیم، جمعیت تاجیکان آلمان در شهر دارتموند یک خیر خدای برای گذشتگان مردم بدخشان، این کسایی که کشته شدن، یک معرکه کردگان. از همه برادران خواهش میکنیم که بعد از اینجا میتوانند به مسجد تقوا، مسجد تاجیکان در اینجا بروند و یک غذا هم بخورند، در حق گذشتگان یک دعا هم داشته باشند. اما پیش از اینه که همه سرشب انشاءالله از برادرایی که نوار رو صرف میکنند در اون طرف باشند، همه یک بارانه، بلکه اوستا در اونجا رد میشوند و با یک سطح میروند. بله، من موسیقی را میمونم و همین طرف برادران همون طرفتر میکنم، برادران ثبت کردن و همون طرفتر میکنم. اینک تماشابینان محترم، تظاهرات آلمان به پایان میرسد و آنها راهپیمایی دیگر را انجام میدهند که ما در نوار دیده ایستادیم و بنده میخواستم در همین تنفسی که در بیرون از افیر قرار داشتم، من یک خبر خیلی نگران کننده را شنیدم، بلکه نه خبر، بلکه یک جزئیاتی از قتل برادرمان گلبدین را شنیدم که بسیار مرا بسیار برای احساسات استعفا واسه ظلم. خب صدای آلمان را چک کنید. بعد بینید به نظر می رسد که اینها قصاصگیری رفتند به خانه، به سراغ گلبدین محض قصاصگیری رفتند، یگان نیت دیگری به جوابگری کشیدن یا یگان چیز دیگر نداشتند. اینا رفتند قصاصگیری و اینها گلبدین را صحت سلامت به ماشین سوار کردند و خیلی که ما و شما شاهد بودیم ما خارج بشیم از شکنجه و علی بیدکی عیناً همین خیلی شکنجه را نسبت گلبدین روا دیدند و او را نمیدونم چند ساعت شکنجه کردند و در تنش 7 تیر است. از آن تیرها 3 تاش در پا، 2 تاش در شکم، 1 تاش در سلک، خیلی که کیلرها میگن کنترل نویسته، 1 تاش در دل. 7 تیر خورده است این جوان مرد و شکنجه های بیشتر هم شده است و مردهش را از مردخانه بیمارستان شهر خروخ پیدا میکنند. تا این لحظه نزدیکان از احوال او درک نداشتند، چون او را کارمندان به نام حفظ حقوق گویا با خود برده باشند، ولی خیلی که بعدتر معلوم می شود این گروه جنایتکار ماشین بدون رقم بوده است، با ماشینی که او را سوار کردن رقم دولتی نداشته است و این جنایت متاسفانه این جنایت رو میخوان روپوش کنند و خیلی باعث
نگرانی است که من خیلی خوشبین بودم تا این لحظه از اون که گفت و شنید شروع شد، ولی تو جای به نظر می رسد که اینها نیت خیلی بد دارن و گفت و شنید می ترسم که بر ضرر ما خاتمه می یابد و خدا خودش مردم بدخشان و جوانان بدخشان را در پناهش نگاه دارد و من از شما، از تمام شهروندان جمهوری تاجیکستان احترامانه خواهش دارم که در چنین حالتها کنار خود را نگیریم. ما باید در داخل جمهوری تاجیکستان، در داخل کشورمان قادر به آن شویم که از حقوق خود دفاع نماییم و نگذاریم که یک هموطن ما را به چنین مظلومی به قتل رسانند و می ترسم که این لعنتی ها این شکنجه این برادرمون را نیز رنگ شکنجه علی بیدکی در نوار ثبت کردند و می ترسم که بعد چند این نوار را در شبکه ها پخش خواهند کرد. علاوه بر آن باز میخواهند در احساسات جوانان بدخشان باز چنگ زنند و این جوانان را مجبور به واکنش کنند و باز به چنین حالت امنیتی بیاریم. خب در اینجا یک نوار را از تماشا کردم که یک خواهر به زبان شغلی صحبت میکند و در قطار دیگر مراجعت ها از مردم میگوید که میدان را ترک کنید تا که خونریزی نشود. یعنی چی؟ یعنی از حق خود دفاع کردن باید با خونریزی انجامد. من برعکس میگویم به تمام شهروندان تاجیکستان و هنوز هنگام در تاجیکستان بودنم هم چه در جلسه های حکومت چه در جلسه های مخالفی من همیشه همین هشدار میدونم. ببینید من برعکس همین خواهر گفتنی صدایتون را بلند کنید هنگامی که حقوقهای شما، حقوقهای شهروند همسایه شما، حقوقهای نزدیکان شما پایمال میشوند، صدا بلند کنید تا که ضرورت به تظاهرات پیدا نشود. صدا در جایش بلند کنید. جامعه مدنی محترم، داملاها، خلیفه ها، امام خطیبان، همه اون لیدران غیر رسمی جامعه، شما در ابتدا هنگام پایمال شدن حقوق شهروند، حقوق انسان، شما آواز بلند کنید تا ضرورت به یگان اعتراض نشود، تظاهرات نشود، تا ضرور نشود که تظاهرات. ولی اگر در این کار کوتاهی کردیم و راه دادیم که وضعیت بورانی تر شود، وضعیت وزنین تر شود و باعث قتل و کشتار رنگی که حاضر شد، به میدان برای تا که خونریزی نشود، برعکس به میدان برای تا که خونریزی نشود، به میدان برای که تا قصاص گیری نشود. این حالتی که حاضر دیدیم این قصاص گیری مقامات رسمی نسبت یک شهروند بود و تا جای درک دارم همان پرکرورچه هم در هیئت امین قصاصگیرها بوده است و تیر کنترلی رو همون خالی کرده است. یعنی بینید به میدان ریزید تا خونریزی نشود، به میدان ریزید تا خونریزی نشود. از طریق
راههای مشروع از حقوق خود دفاع کنید، از حقوق نزدیکان خود دفاع کنید، از حقوق فرزندانتان دفاع کنید که فرزندان شما مجبور به واکنش دیگری نشوند و اونها به قتل رسانده نشوند. و آخران اگر به میدانشینی هم موفق نشدید، اینجا باز یک آخران راه دارید که باز با تلفات کمترین از این بحران برای قیام کنید تا امان ظالمان را از تخت واژگون کنید تا کمترین ضرر به مردم رسد. و اگر به این هم موفق نشدید، انتظار باشید که شما را روحاً جسماً میکشند و شما را و عاقبت کار باز همان جنگ است. عاقبت همین کاری که شما ما را دعوت میکنید که خاموش باشیم، عاقبت این کار باز همان جنگ است. یعنی امروز اگر اون گفتنی ها رو نگفتیم، امروز اگر بر علیه ظلم آواز بلند نکردیم، محترم تماشابینان 900 چند نفر دیگر باقی مانده است. یک اعلان بعد چند دقیقه، ساعت 15:00 بعد 10 دقیقه بعد 10 دقیقه در همین در کانال یوتیوبی پیام تیوی سوال جواب با رئیس پیمان ملی تاجیکستان محیدین کبیری میشد که شما را هشدار دهم، هنوز در خط هستید، شما را هشدار دهم که سوال و جواب با کسی فورد با کانال یوتیوبی پیام تیوی وارد شوید و کانال ماهواره‌ای پیام تیوی که در تاجیکستان نیز امکانیت تماشاش است، در همون کانال هم مستقیما همین سوال و جواب رفتن میگیرد. ما و شما 10 دقیقه دیگر داریم همراه در همین استودیو قرار خواهیم داشت و همین خبر همین جزئیات رو که خیلی نگران کننده است. و ببینید برای مردم تاجیک، برای اونایی که مرا تماشا دارن، جزئیات یعنی آمدن به سر همین برادر گلبدین که برای بالای این 1 سال پیش، قریب 2 سال پیش پرونده بود کردن و اون روز ساعت دروغ همین خیلی موافقه که این روز کرده ایستادن موافقه کرده بودن، ولی اینها همان کینه را در دلشون داشتند و 25 نوامبر از طرف کارمندان محض پروکوراتورا با ماشینی که رقم دولتی نداشته است به طرف ناحیه رشتقلم می روند به خاطر دستگیر کردن و کشتنی به قتل رساندن. از پیش نقشه به قتل رساندن گلبدین را میکشند و دقت کنید همان باقی مانده زخمی ها به گلبدین ربطی ندارند. اینا میوایند گلبدین به ماشین سوار میکنند و بعد میبرند. عاقبت مردهش را در مردخانه مییابند. در تنش 7 تیر خالی شده است. باز تکرار میکنم 7 تیر، 2 تیر آخران به دل و به قفس سینه و به سرش. اینا را در همین چرا اینا را کنترل نویسرین میگن و پیش از آنه که او را کشند چند ساعت او را چی کردن؟ شکنجه کردن و این جزئیات قضیه رو تماما رنگ دیگر میتید. من از اون تظاهر کنندگان شهر خاروق احترامانه خواهش میکنم که خب مرده
گلبدین را اگر تفتیشات با نظارت جامعه مدنی باشد، لیکن اگر تفتیشات خود پروکراتور برد یگان فایده نیست، نه اکسگوماسیا فایده میکند، یگان کار فایده نمیکند، چون که پروکراتور خودش همین جنایت رو صادر کرده است و پروکراتور این رو تحقیق نمیکند. پروکراتور ایزی گذاشته شده در کجای باشد اون را پاک خواهد کرد. در تفتیشات علاوگی این پرونده پروکراتور یگانه کاری که میکند ایزهای باقی مانده جنایت هایش را پاک میکند. در این جنایت میرود در کدام کدام نشانه های از جنایتشون مانده باشند اونها را پاک میکند. دیگر پروکراتور جمهوری تاجیکستان یگان کار دیگر نمی کند. جناب عالی شما که شما ضیایان بدخشان امروز از ما دعوت میکنید و منت میگذارید که جناب عالی شما برای ما تئاتر ساخته است و نمیدانم کاخ جوانان ساخته است و کدام چیز دیگر ساخته است، او جناب شما هم در جریان است. این با سفارش به واسطه او جناب شما می شود و او جناب شما تا آخرین افریتر خود را زیر حمایه قرار می دهد. در با امان شیوهی که اینها مناسبت با مردم دارند این شیوه را شخصا رحمانوف دفاع می کند و امروز در حالتی که در خاروخ در همین حالت قرار دارد رحمانوف میخیزد ترکمنستان میرود. برای همین اینجا کسی گفت که خب رحمانوف با روسیه تسلیت اظهار میکند، با دیگر تسلیت اظهار میکند، در وطن خود مردم رو میکشد. من با شما یک مثال بیارم. در سال 94 به فکرم بود اگر خطا نکنم یا 93 یک طیاره یک چل از خاروخ با 81 سرنشین بالا شدن نتوانسته به صدمه و دچار می شود و از 81 نفر 80 نفرش به هلاکت می رسند و همان روز ساعت رحمانوف چیز اعلان نکرد، روز ماتم اعلان نکرد، تعزیه بیان نکرد به خویشاوندان قربانی ها. در آن صدمه از خانواده من هم 2 کودک جان سپردند و در آن روز ساعت که رحمانوف تعزیه بیان نکرد، شما در این جنایتی که به خاطر بقای قدرت رحمانوف این جنایت ها صادر میشن انتظار دارید که رحمانوف با شما همدرد خود را احساس میکنه؟ شما انتظار دارید که رحمانوف در اینجا یک موسیقی بیگناه است، این یتیموف گناهگار است، این رمضان رحیمزاده، این بزمخوف گناهگار است؟ نه، این یتیموف این باز مکتوب می نویسید به رحمانوف، باز مکتوب می نویسید به پسر رحمانوف، باز مکتوب می نویسید به دختر رحمانوف، امروز علاقه به نبیره رحمانوف مکتوب نویسی شروع شده است. شما باز دادتان را به رحمانوف گفتنیید؟ علی بابا و 40 رازن، شما به علی بابا از رازناش دادتان را گفتنیه؟ شما منطق دارید؟ شما معلمای محترم بدخشانی، ضیایان محترم بدخشانی، هنگامی که مراجعت به مردم میکنید بگذار شما رنگ ما نه، لیکن از اون طرف هم یک گپ‌های میانه، یک گپ‌های بی‌غرض یافتن ممکن است. حداقل در ابتدا اظهار تأسف میکردید از و شهادت رسیدن فرزندان خود. بعد خواستم همین چی روح داد، همین بچه را
یعنی از احساس قصاص، اینا که میگن از احساسات اوباشی، از احساسات قصاص گیری رفتن گلبدین رو گرفتن و او رو به قتل رسوندن، شکنجه کردن. و اون بچه هایی که بعداً با جنازه گلبدین به طرف قاروق را سپار شدند و در راه با کدام قدرتی ها رو یک دو مشت و لغت زدن، اونها احساسات اونها رو درک کنید. اونها دانستند، میدانستند الکی، حال در رسانه ها نیست، لیکن این جوانان الکی درک داشتند که گلبدین رو با شکنجه به قتل رسوندن مظلومان، یعنی قصاص گرفتن. اینها احساساتی بودن، بر اثر احساسات یک دو مشت و لغت کسی رو زدن که اونها را مقصر قتل برادرشون شناختن و اینا آمدن اونها رو تیرباران کردن، همون مردم رو در بینشون از 15 تا 20 نفر تا 15 نفر زخم برداشتن. از این میان یک نفر دیگر به هلاکت رسید، 3 نفر دیگر جراحت وزنی جسمانی برداشتن، اخیراً 3 هم فوتید و 2 نفر دیگر در حالت وزین قرار دارند. و همه این زخمی ها باز علاوه به زخمشون بالاشون پرونده جور کردن با بندهای خیلی گران وزنی و اگر اونها صحت هم شوند و تظاهرات به نتیجه نرسد، اونها رو زندان سالهای طولانی زندان انتظار است. همین بود خرانولوژی واقعی از 25 نوامبر تا به این روز. خیلی در همین جا سخن رو به شما رو به پیام تیوی دعوت میکنیم. همه کسا در پیام تیوی با رئیس پیمان ملی تاجیکستان سوالهای خود را پیشکش نمایید. خدا یار و مددگار ما و شما باشد.